أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. در آیات گذشته بعد از موضوع تحویل قبله و اینکه خدای عزوجل کعبه شریفه را، بیت الله الحرام را به عنوان قبله تعیین فرمودند و دستور تحویل آن را دادند، چند تا وظیفه برای رسول الله صلی الله علیه و سلم بیان شد. 4 تا که آن حضرت را خداوند مبعوث فرموده بود: یتلو علیکم آیاتنا و یزکیکم و یعلمکم الکتاب والحکمه. به طبع وظایف آن حضرت صلی الله علیه وسلم چند تا وظیفه برای ما امت هست که 2 تا را خواندیم، یکی ذکر یکی شکر. اما وظایفی که برای ما هستند هم 5 تا هستند: ذکر، شکر، صبر، دعا و تعظیم شعائر الله. وظایف زیادند، اینجا اینها به عنوان عمده بیان شدند. وقتی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم با تعلیمات الهی، با فرامین الهی برای اصلاح شما میاد: شما من پروردگار را یاد کنید و شاکر من باشید و سوم صابر باشید. یا ایها الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاة. حالا صلات را بعضی به معنی دعا کردند، بعضی به معنی نماز کردند. ای مؤمنین از خدا کمک بگیرید. استعینوا بالصبر والصلاة، بالصبر و دعا. صبر یکی از صفاتی هست که الله عزوجل اگر به بنده عنایت بفرماید، برای کاهش مصیبت، برای تحمل شدائد بسیار ممد هست، بسیار معاون هست. و علاوه از صبر دعا، یا اینکه مراد از صلات نماز هست، بیشتر متبادر نماز هست. الله تعالی در جاهای متعددی این 2 را ذکر میکنه. معلوم میشه که این 2 تا با هم دیگه مناسبت دارند. شما در اول همین سوره درباره بنی اسرائیل خواندین: واستعینوا بالصبر والصلاة و انها لکبیرة الا علی الخاشعین. این 2 ابزار را داشته باشید، یکی صبر در شدائد و یکی نماز خواندن. اما صبر را بعضی ها تعمیم کردن، به معنی عام کردن. صبر فقط عند المصائب نیست. یکی از صورتهای صبر، صبر عند المصائب هست. اما صورتهای دیگری که برای صبر وجود دارد، عرض به خدمت شما، صبر در مقابل معاصی هست، صبر بر ترک معاصی، بر ترک گناهان. و سوم صبر بر انجام طاعات، یعنی استقامت بر طاعات، استقامت بر عبادات، که این نوع صبر از همه مهمتر است، از همه افضلتر است، از همه اهمیتش بیشتر هست. لذا الله عزوجل می فرماید که شما کمک بگیرید به صبر و نماز. ان الله مع الصابرین، همانا الله عزوجل برای صابرین است. بعد از این یکی از صورتهای بسیار بزرگ صبر را بیان می فرماید. ببینید
صبر زیاد هست، صبر اقسام زیادی دارد، اما بالاترین صبر اینه که انسان در راه الله عزوجل استقامت بکند، بایستد، به اندازه صبر بکند که آخر کشته بشه، آخر شهید بشه. این بالاترین چی هست؟ نوع صبر هست. به این دلیل الله تعالی می فرماید پس این بدون مناسبت نیست، این یکی از افراد مهم صبر، از اقسام مهم صبر هست، شهادت در راه الله. ولا تقولوا لمن یقتل فی سبیل الله اموات، کسی که کشته میشه در راه خدا شما او را نگویید اونها را مرده های معمولی. اونها مرده های معمولی نیستند، اونها مرده گفته نمیشوند. بل احیاء ولکن لا تشعرون، بلکه آنها زنده هستند اما شما زندگی اونها را درک نمی کنید، شما متوجه نیستید. چرا ما متوجه نیستیم؟ چون که آثار حیات اونها و آثار زندگی اونها بر این جسد اونها، بر بدن اونها مشاهده نمیشه. ما وقتی که جسد اونها را میبینیم، بدن اونها را میبینیم، احساس میکنیم که اینها مرده هستند، چون هیچ نوع حرکتی، هیچ نوع تکانی، هیچ نوع عرض کنم رشدی در بدن نیست. اما شما چون که اینجا نمیبینید معنیش این نیست که اینها بالاخره مرده های معمولی هستند. این آیه اینجا هم آمده، در سوره آل عمران آمده ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله امواتا بل احیاء عند ربهم یرزقون. آنهایی که در راه خدا کشته میشوند شما اونها را مرده های معمولی نپندارید، اونها نزد پروردگار زنده هستند. بل احیاء عند ربهم یرزقون، رزق میخورند، روزی میخورند. خب باز هم رزق و روزی در این از کنم که جسدی که ما میبینیم اینجا نیست، رزق و روزی در اون عالم برزخ هست. این هر دو، اینجا هم حیات آمده اونجا هم حیات آمده، حیات برزخی مراد هست. تفصیلش اینا مربوط به عالم غیب هستند و ما تفصیلش را به صورت اجتهاد نمیتونیم بگیم. به اندازه‌ای که در احادیث برای ما عرض کنم توضیح داده شده و تفصیل بیان شده، به همون اندازه ما میتونیم اظهار نظر بکنیم. در احادیث درباره حیات شهدا این آمده، این حدیث در سنن ترمذی هست، در تفسیر جلالین هم این حدیث را نقل کردن بر همین آیه. نوشته وقتی که شهید فی سبیل الله و شهید به اذن الله وقتی که کشته میشه در راه خدا شهید میشه، روحش پرواز میکند و از بدنش جدا میشه، این روح در کالبد پرنده این ارواح در کالبد پرندگان سبز رنگ و خوشگل و زیبایی قرار میگیره و در زیر عرش رحمان قندیل هایی هستند. در اون قندیل ها و لانه های مخصوصی که بسیار جای راحتی هستند برای اینها، اونجا بالاخره در نظر گرفته شده و بعد هر وقتی که دلشون میخواهد از اون قندیل ها میروند تو بهشت سیر میکنند، تو بهشت میچرند و تو بهشت دور میزنند، از زیبایی های بهشت، از عرض کنم که اون سرسبزی و شادابی که در بهشت است استفاده میکنند. حتی که خدای عزوجل بعداً از اینها میپرسد که ای بندگان من شما دیگه آرزویی دارید، چیزی میخواهید؟ اونها میگن یا رب همه چیز فراهمه، هیچ چیزی کمبودی نیست که ما تمنا بکنیم، آرزو بکنیم. فقط یک آرزو هست، اینه که ما دوباره زنده بشیم، دوباره کشته بشیم، زنده بشیم، کشته بشیم. که الله عزوجل میفرماید وقتی که یک بار روح پرواز کرد دوباره دیگه زنده شدنی در دنیا نیست. حالا پس اون
زندگی که اینجا بیان شده در آیه شریفه، این زندگی در برزخ است، با زندگی بقیه مرده ها فرق میکنه. نسبت به زندگی بقیه مرده ها اعلا هست، بالاتر هست و بهتر هست، بیشتر هست. الله عزوجل اونطوری که مربوط به اون عالم غیب هست، در اونجا از این شهدا پذیرایی می فرماید و اونجا در ناز و نعمت پروردگار هستند. پس این نتیجه صبر هست. صبر که فرمود استعینوا بالصبر، این نتیجه صبر است. کسی که صبر می کند چنین عزتی، چنین تاج عزتی خدای عزوجل نصیبش می فرماید. لذا می فرماید ولا تقولوا لمن یقتل فی سبیل الله اموات، شما نگویید به اونهایی که کشته می شوند در راه الله مرده های معمولی نگویید، بل احیاء ولکن لا تشعرون، بلکه اینها زنده هستند اما شما زندگیشان را درک نمی کنید، شما مشاهده نمی کنید. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الاموال والانفس. خب این بالاترین حد صبر بود. خدای تعالی صورتهای دیگری از صبر هم بیان می فرماید. اینها اقسام دیگر صبر، پایین ترین صبر. همه این صورتهای صبر برای انسان مفیده. صبر یکی از شعب پنجگانه تهذیب اخلاق است که انسان اخلاقش اصلاح میشه، اخلاقش درست میشه. لذا الله تعالی می فرماید که به صورتهای دیگه هم برای شما مشکلاتی می آید که شما باید صبر کنید. ولنبلونکم، حتما ما شما را امتحان می کنیم بشیء من الخوف، به چیزی از ترس، والجوع و گرسنگی، و نقص من الاموال و کمبود در مالهای شما، والانفس در جانهای شما، و الثمرات در ثمرات و باغهای شما. لذا این کمبودها را میاریم. گاهی زراعت شما خراب میشه، گاهی باغ شما بی محصول میشه، گاهی مال شما از دست میره، ورشکستگی مالی پیدا میکنید، گاهی جانهای شما و عزیزان خودتون را از دست میدید. و بعضی این و ثمرات را تفسیر کردند و ثمرات میوه زندگی تفسیر کردند. میوه زندگی یعنی اولاد، یعنی خدای عزوجل برای شما خوف میارد، گرسنگی میاره، ورشکستگی مالی میاره و جانی میاره، آفتهای جانی و میوه های زندگی شما را که این بالاترین هست، عزیزان شما را از شما میگیره. لذا بشارت و مژده، خوشخبری برای چه کسانی هست؟ برای کسانی که در چنین مواقع صبر میکنند. و بشر الصابرین، ای رسول مکرم صلی الله علیه وسلم صابرین را مژده بده، کسانی که صبر میکنند، تحمل میکنند. این صبر عند المصائب است. صابرین علامتشون چی هست؟ الذین اذا اصابتهم مصیبه، هرگاه که مصیبت به اونها میرسد، هرگاه که تیر مصیبت قلبشان را هدف قرار میدهد، قالوا انا لله و انا الیه راجعون، آنها میگویند، این شعار را میدن، همانا ما برای اللهیم، یعنی ما از آن خدا هستیم، ما مال خدا هستیم، و انا الیه راجعون، همانا ما به سوی خدا برمیگردیم. یعنی اگر این مال از دست رفته، این عزیز از دست رفته، ما هم پیش خدا میریم. لذا به این شکل تحمل میکنن، صبر میکنن. اولئک علیهم، این نتیجه صبر هست. الله عزوجل سه تا نتیجه برای صبر بیان میفرماید. یک، اولئک علیهم صلوات من ربهم، این افراد بر آنها صلواتی از جانب رب هست. خب صلوات را اینجا به معنای رحمت نمی کنیم، چون و رحمتون بعد از این می آید. صلوات را بعضی ها به معنای تحسین می کنند، به معنای آفرین می کنند، یعنی از سوی رب تشویق میشن. به اصطلاح ما شاد باش، احسنت،
آفرین از جانب رب چنین مدال های و چنین تشویق های اینها دریافت می کنند. و دوم و رحمت از سوی پروردگار، رحمت ویژه‌ای بر اینها سرازیر میشه. کسانی که برای اونها مصیبت می آید و اونها در مقابل مصیبت ها صبر می کنند، الله عزوجل اونها را با یک رحمت خاصی، با رحمت ویژه‌ای تحت پوشش قرار می دهد. و سومین نتیجه، ثمره سوم، و اولئک هم المهتدون، این افراد هدایت یافته هستند. یعنی خداوند هدایت را نصیبشون میکنه، راه صلاح را، راه درست را نصیب این افراد میفرماید. پس این نتیجه صبر هست. کسانی که صبر میکنند، این شعبه مهم اخلاقی را رعایت میکنند، اونها را الله عزوجل با این مراتب فضیلت میده. ان الصفا والمروه من شعائر الله. ببینید این هم دستور پنجم هست. یعنی چه؟ تعظیم شعائر الله. گفتیم ذکر، شکر، صبر، صلات، تعظیم شعائر الله، 5 چیز. اما بعضی دیگر از علما و بعضی دیگر از اهل تفسیر را دیدم که ربط چیزی دیگه بیان کردن که خالی از لطف نیست. اونها میگویند که این هم نتیجه صبره، این هم نتیجه صبره. شما قبلا نتیجه صبر چی خواندید؟ اولئک علیهم صلوات من ربهم و رحمه و اولئک هم المهتدون. این نتیجه صبر هاجر علیه السلام و رضی الله تعالی عنها هست. صفا و مروه چرا شما امروز که تشریف میبرید اونجا سعی میکنید، امروز میدوید؟ به خاطر اینکه مادرمون هاجر اونجا به همین شکل عمل کرده. ببینید اون حرکاتش چون در راستای صبر بود، صبر کرد و اونجا بیتابی داشت، هی میرفت بر صفا میآمد بر مروه. چنان محبوب خدای عزوجل قرار گرفتند که رسمی و سنتی برای مسلمانان تا روزی که این زمین هست قرار دادند. پس ما وظیفه داریم تا روزی که حج هست و فریضه مبارکه حج هست، اونجا وقتی که مشرف شدیم، اونجا وقتی که رفتیم بین صفا و مروه سعی بکنیم. این نتیجه چی هست؟ صبر حضرت هاجر علیه السلام. لذا الله می فرماید ان الصفا والمروه من شعائر الله. صفا و مروه دو کوه هستند. الله تعالی اینها را از شعائر الله قرار داده. شعائر الله به چه چیزهای اطلاق میشه؟ شعائر الله به زمان و مکان و علائم عبادات اطلاق میشه. به زمان مثلا حج از شعائر الله هست، بیت الله از شعائر الله هست، صفا و مروه و مکان هستن که اونجا عبادت میکنیم، مسجد از شعائر الله هست. و همچنین علامت عبادت، هر علامتی که این علامت عبادت است. مثلا اذان که گفته میشه این از شعائر الله هست، علامتی هست که بعد از این چیه؟ عبادت. خود مسجد از علائم عبادت است و هم از اماکن عبادت است. بنابراین شعائر الله به زمان و مکان و علائم عبادت اطلاق میشه و گفته میشه. اون مکانی هست که اونجا شما میرید این عمل را انجام میدید، این عبادت را انجام میدید. لذا این از شعائر الله هست و تعظیم شعائر الله واجب است. تعظیم شعائر الله واجب است. تعظیم شعائر الله این نیست که برو اون کوه را سجده بکن. تعظیم شعائر الله اینه که همین عبادت را برو اونجا انجام بده. مثلا در این مکان چه عبادتی هست؟ سعی کردن، دویدن. لذا این را برو اونجا انجام بده. بنابراین الله عزوجل می فرماید ان الصفا والمروه من شعائر الله. همانا کوه صفا و کوه مروه
از شعائر الله هست، از شعائر الهی هست، تعظیم اونها واجب است. فمن حج البیت او اعتمر فلا جناح علیه ان یطوف بهما. هر کسی که حج کرد، حج بیت الله انجام داد یا عمره انجام داد، گناهی نیست بر او که طواف بکنه به آن دو، یعنی بین آن دو طواف بکنه. گناهی نیست که طواف بکنه، یعنی مباح است، فوقش مستحب است. در حالی که ما در فقهمون داریم که سعی بین صفا و مروه واجب است. اگر واجب هست باید چی میفرمود؟ فلیطوفوا بینهما. چرا امر نفرمود؟ چرا دستور نداد؟ چرا چنین صیغه و کلمه‌ای که از آن وجوب اثبات بشه نفرمود؟ جوابش اینه چون که ام المؤمنین عایشه رضی الله عنها میفرماید که سعی بین صفا و مروه لازم است. این که فلا جناح علیه ان یطوف بهما آمده، من از رسول الله صلی الله علیه وسلم پرسیدم، فرمود چون در زمان جاهلیت مردم دو تا بت گذاشته بودند. بر چی؟ بر صفا و مروه. آصاف و نائله را گذاشته بودند، دو تا بت. لذا وقتی که می آمدند اینجا طواف بکنند، سعی می کردند، اول می آمدند بر چی می آمدند؟ بر صفا می آمدند و این بت را راز و نیاز می کردند، دعا می کردند، حاجت می خواستند. بعد می رفتند بر مروه اون دو بت دوم را. لذا چون که یکی از شعائر بت پرستی شده بود، چون اینجا دو تا بت گذاشته شده بود، بعد از این که رسول الله صلی الله علیه وسلم آمد، خانه کعبه را و اطرافش را کلن از بتها پاک فرمودند. اما این ذهنیت بود که ما وقتی که سعی بکنیم بریم بر صفا، تداعی میشه همون بتی که قبل از فتح مکه بود، برای ما گناهی نیست. فرمودن نه الان پاکسازی شده، فلا جناح به اعتبار اون هست، نه به اعتبار حکم سعی. حکم سعی چیه؟ لازمه، واجبه. لذا الله می فرماید و من تطوع خیرا، هر کسی که تطوع کرد، بیشتر انجام داد، مازاد بر اون چیزی که واجب هست از هر خیری، هیچ اشکالی ندارد، به جای خود که فإن الله شاکر علیم، خداوند قدردان هست و دانا هست. یعنی کسانی که مازاد انجام میدن خدا از اونها قدردانی میکند، بهشون پاداش میده، پاداش مضاعف میده. علیم بذلک الخیر، شاکر یعنی مجاز علی الطاعه، بر این اضافه که انجام داده خدا چی میده؟ او را جزای نیک میده. ان الذين يكتمون ما انزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب. ببینید بسیاری از حقایق واضح شد. هم حقیقت رسالت رسول الله، بحث را برگردانه به اول برگردید، رسالت حضرت رسول صلی الله علیه و سلم خواندیم که این نتیجه دعای ابراهیم است. خداوند اون دعا را قبول کرد، در زمان شما این نبی را مبعوث کرد. دوم، شما در کتابهای خودتون علائمی که برای این پیغمبر هست، شما اون علائم را دیدید، شناختید. فلما جاءهم ما عرفوا الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون ابناهم، شناختید که پیغمبر خداست. سوم، اشکال و ایراد گرفتید برای قبله. خب قبله را هم شما میدونید که وان الذين اوتوا الكتاب لا يعلمون انه الحق من ربهم، اهل کتاب میدونن که این تحویل قبله حق است. قبله اصلی مسلمانان بیت الله الحرام هست. خب پس ببینید حق واضح، تمام چیز روشنه، هیچ خفا و پوشیدگی وجود نداره. با وجود این شما حقیقت را کتمان میکنید،
با وجود این واقعیت را شما بیان نمی کنید، پس منتظر لعنت و نفرین خدا باشید. پس این در واقع زجر و تخویف اخروی است برای کاتمین، کسانی که کتمان حق می کنند، کسانی که حق را می دونند و می پوشند. خیلی چیز خطرناکی هست که انسان کتمان بکند، واقعیت را بدوند، بعداً گرفتار تعصب بشه، دچار ضد و عناد بشه. ببینید الله عزوجل با چه کلمات این معاندین را و این متعصبین را توبیخ می فرماید، زجر می فرماید. ان الذين يكتمون ما انزلنا من البينات، همانا آنهایی که کتمان می کنند، مخفی می کنند آنچه که ما نازل کردیم از بینات، یعنی دلائلی که ما نازل کردیم، دلائل پیش اونهاست، واضحه. والهدى، و همچنین آنچه که از هدایت ما نازل کردیم، هدایت برای اونها روشنه. من بعد ما بیناه للناس فی الکتاب، بعد از این که ما بیان کردیم برای مردم در کتاب. مراد از کتاب جنسه، چه کتاب تورات باشه، انجیل باشه، قرآن باشه. لذا بعد از این که همه چیز در کتاب روشن است، واضحه، هیچ خفایی نیست، با وجود این بعضی تلبیس کنند، تلبیس حق بکنند و خلط مبحث بکنند، کتمانکاری بکنند. جزای این انسان ها چی باشد؟ اولئک یلعنهم الله و یلعنهم اللاعنون. این نتیجه هست، این ثمره کتمانه. این افراد، این گروه ها، الله اونها را نفرین می فرماید، اونها را لعنت می فرماید و اونها را لعنت می کنند. لعنت کنندگان اونها را لعنت می کنند. لعنت کنندگان اونایی که خدا بهشون دستور بده، فرشتگان، جن، انس، همه اینها را لعنت می کنند. الا الذين تابوا و اصلحوا و بینوا، مگر کسانی که صادقانه توبه بکنند از کتمان و اصلاح بکنند آنچه که فاسدش کردند و بیان کنند اون چیزی که کتمانش کردند. بگویم مردم ما تا به حال در مسیر کفر قرار داشتیم، شرک قرار داشتیم، الان بیان میکنیم برای شما. واقعیت اینه که این نبی خاتم حق، واقعیت اینه که توحید درسته. لذا بیان بکنن کتمان خودشون را و اصلاح بکنن فسادهای گذشتهشون را. اگر این کار را بکنند، الله می فرماید فاولئک اتوب علیهم و انا التواب الرحیم. این افراد، این گروه ها، من بر اونها رجوع میکنم. خدا رجوع میکنه با چی؟ با مغفرت و با رحمت. خدا اونها را مغفرت میکند، مورد رحمت خاصه خودش قرار میدهد و همچنین الله میفرمه و انا التواب الرحیم، من ذات پروردگار ذاتی هستم که خیلی بر بندگانم رجوع میکنم. خداوند منتظر است که کدوم بنده برمیگرده به سوی خدا. تا اینکه برگردد الرحیم، من مهربانم، بر او لطف میکنم. اما اگر کسی توبه نکند، با همون کتمان و کفر بمیرد، اون وقت لعنت لاعنون اینجا توضیح داده شده. چیه اون لعنت؟ الله می فرماید ان الذين كفروا، همانا آنهایی که کفر کردند، و ماتوا و مردند در حالی که و هم کفار، در حالت کفر مردند، اولئک علیهم لعنت الله والملائکة والناس اجمعین. این لعنهم اللاعنون اینه. اینا کسانی هستند که بر اونها لعنت الله، یعنی نفرین خداوند، دوری از رحمت، و بر آنها لعنت ملائکه هست به امر خدا. خدا دستور میده
خدا دستور میده به ملائکه شما یا دعای خیر بکنید برای بعضی یا دعای بد و لعنت بکنید و همچنین مردم همگی اونها را لعنت و نفرین میکنن. خالدین فیها، همیشه در اون لعنت میمانند، چون که با کفر مردند همیشه در اون شرایط میمانند. لا یخفف عنهم العذاب ولا هم ینظرون، عذاب از اونها تخفیف داده نمیشه، از اونها برداشته نمیشه و آنها مهلت داده نمیشوند، فرصت داده نمیشوند. خب این نتیجه کتمان هست. گویا به یهود گفته میشه، به علمای اهل کتاب گفته میشه ای بیچاره ها، هیچ نوع خفایی و پوشیدگی نه درباره قبله هست، نه درباره رسول الله هست، نه درباره قرآن هست، همه چیز را میدانید، اما باز هم اگر کتمان بکنید نتیجهش در دنیا و آخرت اینه. بعد از اینکه اثبات رسالت شد دوباره برمیگردیم به موضوع اول، توحید. عرض کردم موضوع این سوره توحید فی العبادت است. 3 بار ذکر شده یا ایها الناس اعبدوا ربکم. دوم اینجا و الهکم اله واحد. رسالت رسول الله صلی الله علیه و سلم وقتی که ثابت شد، خب این رسول الله چی را با خودش همراه آورده؟ توحید را. لذا این رسول اعلام میکنن مردم معبود شما معبود یگانه هست و الهکم اله واحد لا اله الا هو، هیچ الهی و هیچ معبود بجز او وجود ندارد. اون ذاتی هست که الرحمن نهایت بخشنده، الرحیم نهایت مهربان است. اون پروردگار مهربان است که بخششش، تفسیر رحمان الرحیم را خواندیم، بخششش هم برای اهل دنیا است هم برای بخشش در آخرت است. لا اله الا هو الرحمن الرحیم. لذا بجز او کسی را شما عبادت نکنید. ان فی خلق السماوات والارض، این دلیل این توحید است، دلیل عقلیه و این دلیل عقلی آفاقی هست. الله عزوجل در این دلیل 7 چیز را ذکر می کند که از آثار بزرگ قدرت پروردگار هستند. از اینها الله تعالی بر الوهیت، بر توحید فی الالوهیت خودش استدلال میگیرد. اگر این تصرفات را، این کارهای بزرگ را بغیر از خدا کسی دیگه دارد، کسی دیگه انجام میده، خب اونم لایق عبادته. ولی وقتی که کسی بغیر از خدا ندارد این تصرفات را، غیر خدا را عبادت نکنید. الله می فرماید ان فی خلق السماوات والارض، همانا در پیدایش آسمان ها و زمین. این دلیل اول. خداوند این آسمان و زمین را، شما 1 ماه و 1 سال بشینید فقط این را تماشا بکنید نمیتونید. چه عجایبی، چه مخلوقات عظامی باز در اینها پیدا کرده. این دلیل اول. دوم و اختلاف اللیل و النهار، همچنین اختلاف شب و روز. اختلاف شب و روز یعنی رفت و آمد شب و روز مختلف. الان روزه، شب نیست. باز چند ساعت دیگه این میره، شب میاد، دوباره شب میره، روز میاد. این اختلاف اینها برای چی هست؟ هزاران منافع برای شما انسان ها، هزاران فواید برای شما انسان ها. قبلا هم عرض کردم انسان راحت و سکونش در تاریکی شبه، کسب و کارش، درآمدش، فعالیتش در روشنی روزه. این بعضی از منافع درشترینی که ما میفهمیم. لذا این اختلاف لیل و نهار، این دومین چی هست؟ دومین دلیل بر اثبات توحید. سوم
والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس. کشتی، اون کشتی که جاری است در دریا، حکمت تجری چیه؟ بما بابای سببیه هست، به سبب نفع دادن به مردم. کشتی در دریا خداوند این کشتی های غول‌پیکر را که میلیون ها تن را اینها جابجا میکنند برای نفع ما انسان ها پیدا کرده. چقدر ما انسان ها از اینها نفع میبریم. کشتی که عرض کردم یک کشتی فقط آذوقه یک سال یک شهر را میتونه بیاره. کشتی هست که تا 6 ماه فقط بار میشه و تا 6 ماه تخلیه میشه. الله تعالی میفرماید اینها برای نفع شماست. فکر کردید که این خدای مهربان چقدر برای شما برنامه ریزی کرده؟ بقیه حیوانات را ببینید، اونا چنین برنامه ریزی دارن، چنین بندوبستی دارن. یک روز خوراکشون گیر میاد، یک روز گیر نمیاد، ولی مال شما همش مهیا، همش فراهم. و چهارمین دلیل، و ما انزل الله من السماء من ماء، آنچه که الله عزوجل نازل فرموده از آسمان آب را. اما این آب را برای چی خدا نازل فرموده؟ فاحیا به الارض بعد موتها، زنده کرد به وسیله اون آب زمین را بعد از مردن زمین، بعد از خشک شدن زمین. زمین خشک شده و بی آب و علف شده، الله تعالی این آب را نازل می فرماید. چه تغییراتی در زمین میاد، سبحان الله. زمین پر آب میشه، زمین یک چمن سرسبزی میشه، یک فرش سبزی میشه که تمامش انواع سبزیجات. اینها را کی کرد؟ لذا فکر نمی کنید چه ذات عظیمی هست که این برنامه ریزی را برای حیات شما، ادامه حیات شما انسان ها دارد. گاهی که باران تأخیر میشه چقدر انسان ها پریشانند، چشمشون به آسمان دوخته، تکه و لکه ابر میبینند، امیدوار میشند. لذا الله عزوجل میفرماید و اینا خود به خود نمیاند، یک قدرتی هست. این چهارمین دلیل. پنجمین، و بث فیها من کل دابه، و همچنین منتشر کرده در این زمین از هر موجود زنده، از هر دابه. در این زمین خدای عزوجل چه خلایقی دارد، چه مخلوقاتی دارد که هر یکی برای خودش یک حکومتی دارد، هر یکی بالاخره یک تشکیلاتی دارد. خیلی ها هستند که انسان ها به تشکیلات اونها پی بردند، بسیاری هستند که انسان ها به تشکیلات اونها پی نبردند. مثلا این مورچه ها بسیار تشکیلات پیچیده زیر زمین دارند. زنبور عسل هست، بسیاری از خلایق، این پرنده ها، این پرنده وقتی که لانهش را درست میکنه چنان مهندسی درستش میکنه که نه باد میتونه خرابش بکنه نه آب نفوذ میکنه. لذا الله تعالی به هر یکی به اندازه منافعش درک و شعور داده و چقدر متنوعند، چقدر زیبا هستند. انسان وقتی که میبیند تنوع را، زیبایی را، انسان بدون اختیار زبان شکر جاری میشه و زبان حمد و ثنا و غیر. اینها همه از سوی پروردگار هستند. اینها را وقتی که میبینید باید به قدرت الله عزوجل و به اینکه اون ذات لا یزال این همه را برای چه مقاصدی، بسیاری از اونها مقاصدشون را ما میدونیم، بسیاری ما نمیدونیم به چه مقصدی خلق شدند، الله بهتر میداند. و ششمی، و تصریف الریاح، گشتن بادها، یعنی وزش بادها میگرده، گاهی از شمال میوزد، گاهی از جنوب میوزد، گاهی از یک سمت، گاهی از یک سمت. هر بادی
پیام آور یک چیزی هست. بعضی بادها سختی را میارند، مشکلات میارند، بعضی بادها رحمت میارند. بالاخره وزش بادها هم خالی از حکمت نیست، منافع برای انسان داره. خیلی جاها هستند باد نوزد اصلا زندگی تیر و تار میشه، هوا حبس میشه، حشرات زیاد میشن، مشکلات زیاد میشه. تو دریا باد خیلی منفعت داره، البته نه شدیدش، آرامش. اینها بالاخره تمام از آثار قدرت پروردگار است. این ششمی هست. و هفتمی و السحاب المسخر بین السماء والارض، ابری که مسخر و معلق هست بین آسمان و زمین، اونجا وسطه، نه میفته نه میره بالا، تا اینکه وظیفه خودش را انجام میده، تخلیه میشه، خوب باران میریزد. این باران ها را که میریزد بعداً بالاخره میفته یه جایی و مأموریتش تمام میشه. عجیب و جالب اینجاست که وقتی که پر آب هست نمیفته، در حالی که میطلبد وقتی که سنگین است بیفته. وقتی که تخلیه میشه و سبک میشه بعداً میفته. اما اون زمانی که آب دارد و باران دارد مسخر است. و السحاب المسخر بین السماء والارض، اون وقت باید اونجا باشد. لذا 7 آیه و 7 قدرت از آثار قدرت رب العالمین در این آیه بیان شدند. بعد از و الهکم اله واحد، الله می فرماید در همه اینها لآیات لقوم یعقلون، نشانات است برای قومی که اون قوم عقل داشته باشد، درک داشته باشد. یعنی کسانی که از عقل سلیم استفاده بکنند، از خرد خودشون استفاده بکنند و از این آیات الهی در جهت توحید استدلال بگیرند، اونها قوم یعقلون هستند. انسان میبیند که بله غیر خدا، چه انسان باشه چه فرشته، کارش نیست، این تصرفات کار اونها نیست. وقتی قدرت نداره چطور میتونه معبود من بشه؟ نیست معبود من. معبود من اون ذاتی است که این قدرت ها را داره. لذا الله تعالی می فرماید در همه این 7 لآیات لقوم یعقلون، آیات هست برای قومی که عقل داشته باشد، خرد داشته باشد. اما بعد از اینکه خداوند عزوجل مدعا را بیان فرمود و الهکم اله واحد، و همچنین بعد از اینکه دلائل را ذکر فرمود، 7 دلیل عمده آفاقی را ذکر فرمود، حالا از بعضی از انسانها گلایه می فرماید، سرزنش میکنه که این انسانها بجای اینکه ببین این آثار قدرت خدا را میبینند، بجای اینکه خدای واحد را عبادت کنند، فقط جلوی او کرنش بکنند، فقط از او استعانت بطلبند، فقط او را تعظیم بکنند، اون تعظیمی که مخصوص عبادت است، اونها غیر الله را تعظیم می کنند. واقعا این انسانهای ناسپاسی هستند، ناشاکری هستند. الله می فرماید و من الناس من یتخذ من دون الله اندادا، اما با وجود این همه دلائل بعضی از مردم هستند، و من الناس بعضی از مردم هستند، من یتخذ اونهایی که میگیرن بغیر از الله دیگران را شریک در عبادت، اندادا یعنی شرکا فی العباده، شریک خدا در عبادت میگیرن، جلوی اونها خم میشن، برای اونها طواف میکنن، از اونها کمک میخواهند، در حالی که همه ما خواندیم ایاک نعبد و ایاک نستعین، فقط عبادت برای تو، استعانت هم فقط از. اما اینها غیر خدا را یحبونهم کحب الله، آنها را دوست میدارن مثل محبت خدا. بعضی از اهل تفسیر گفتند یحبونهم یعنی یعظمونهم کتعظیم الله، کسی را وقتی که دوست داشته باشی عظمتش در دلت هست، اون تعظیمی که باید برای خدا داشته باشیم، اون ادای احترامی
و کرنشی که باید برای خدا باشد اون را برای اونها انجام میدهند. چقدر این انسان ها نمک نشناس هستند. اما خداوند اینجا بندگان مؤمن خودش را، بندگان موحد را تعریف میکنه. اینا بعضی از مردم و من الناس من تبعیضیه هست، بعضی این طورند اما مؤمنین این طور نیستند. والذین آمنوا اشد حبا لله، آنهایی که ایمان آوردن به خدا آنها سخت‌تر است محبتشون برای الله. الله را دوست دارن، هر چیز را از خدا میخواهند، در هر لحظه خدا را یاد میکنن، تا کوچکترین ناگواری برایشون پیش میاد میگه الله، خوشحال میشه میگه الله. بالاخره مؤمن اینطور هست. اگر عرض کنم که تعجب میکنه هم میگه سبحان الله. اگر خدا را چیز عجیبی ببینه خدا را تعریف میکنه میگه الحمدلله. اشتباهی بکنه بعضا میگه استغفر الله. در هر چیز خدا را یاد میکنه. والذین آمنوا اشد حبا لله. اما اینجا خدای عزوجل وعید بیان میفرماید برای اون قشر اول، اونهایی که برای خدا شریک میگیرند، اونهایی که غیر الله را در عبادت خدا همراه میکنن، شریک میسازند. الله میفرماید اگر اینها اون عذاب را میدیدند هرگز این کار را نمیکردند. اگر اینها عذاب را میدیدند هرگز این کار را غیر خدا را عبادت نمیکردند. لذا الله میفرماید ولو یری الذین ظلموا اذ یرون العذاب، اگر ببینند آنهایی که ظلم کردن یعنی مشرکین، چی را ببینند؟ اذ یرون العذاب، وقتی که میبینند عذاب را، و به این نتیجه میرسند که ان القوة لله جمیعا، اینکه تمام قدرت و قوت برای الله است همگی. و وقتی که ببینند که و ان الله شدید العذاب، و اینکه الله سخت عذاب دهنده هست. اگر این صحنه های عذاب را ببینند، صحنه های شکنجه و محاکمه مشرکان را ببینند، جزا مقدر. لما فعلوا، هیچ وقت شرک نمی کنند، لما فعلوا. ولی خداوند این صحنه ها را نشان نداده. چرا؟ چون ایمان بالغیب یعنی همین، ندیدیم، خدا گفته بیان فرموده قبول داریم، تسلیم. پس الله تعالی می فرماید اگر این مشرکان، خدمت شما عرض کردم یکی از حکمت ها همینه، اگر ببیند، اگر در همین دنیا قرار باشه خدا یک صفحه از جهنم بذاره که ما تماشا بکنیم، همه از ترس ایمان میارند، اون وقت این ایمان به درد میخوره؟ ایمان از ترس، ایمان اجباری. به این خاطر خدا نشان نمیده. همینطور دلایل را ذکر کرده، میگه هر کی ایمان میاره ایمان بیاره، نمیاره نیاره. الله میفرماید که اذ تبرأ الذین اتبعوا من الذین اتبعوا، این بدل است از اذ یرون العذاب، وقتی که عذاب را ببینن اون کار را نمی کنن. چه زمانی؟ خداوند عزوجل بخش کوچکی از اون صحنه را اینجا بیان می فرماید. وقتی که اعلام براءت می کنند از همدیگه در دنیا، بالاخره محافل شرک به وسیله رؤسای شرک و تابعان اونها گرمه. شما میدونید این دو قشر همدیگر را کمک میکنند، برای همدیگر وفادار هستند و همدیگر را حمایت میکنه، حمایت مالی، حمایت معنوی خودشون. اما اونجا خدای تعالی میفرماید اینهایی که شما را حمایت میکنه احیانا به شما وعده میدهند
که ما دست شما را میگیریم، ما دستگیر شما هستیم، ما مشکل شما را حل میکنیم، اونجا از همدیگه اعلام براءت میکنید. اونجا این رابطه دنیوی که با همدیگه داشتید این رابطه قطع میشه. اذ تبرأ الذین اتبعوا من الذین اتبعوا، زمانی که اعلام براءت میکند آنهایی که متبوع شدند، یعنی رؤسای کفر و شرک، صنادید کفر و شرک، آنها اعلام براءت میکنند من الذین اتبعوا، از مریدان خودشان، از تابعین خودشان، از پیروان خودشان. میگن خدا میدونند که اینها الان یقه ما را میگیرند. و رأوا العذاب، و هر دو گروه عذاب را میبینند. اونجا دیگه پرده غیب برداشته میشه. فکشفنا عنک غطاءک فبصرک اليوم حدید. اینجا در دنیا ما یه پرده بر چشم داریم، اونجا برداشته میشه، انسان عذاب را میبینه، جهنم را میبینه. و رأوا العذاب، همگی عذاب را میبینند، تابع و متبوع همه میبینند. و تقطعت بهم الاسباب، الله میفرماید تمام اسباب و ارتباطات دنیا قطع میشه. اون رابطه، اون تعلق، اون رابطه پیری و مریدی، اون رابطه که برای همدیگه اینجا جان میدادن، مال میدادند، اون دیگه اونجا قطع میشه. اونجا دشمن همدیگه میشند. و اونجا تنها آرزویی که تابعان دارند، پیروان دارند، به اصطلاح مریدان دارند، اینه که یک بار دیگه ما به دنیا برگردیم، ما از اینهایی که ما را به شرک گرفتار کردند از اینها بیزار میشیم، اعلام براءت میکنیم. وقال الذين اتبعوا لو ان لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا، میگویند آنهایی که تابعداری کردند، پیروی کردند، میگویند لو ان لنا كرة، اگر برای ما بازگشتی باشد، کرة یعنی رجعة فی الدنیا، یک بار بازگشت به دنیا، فنتبرأ منهم، پس ما اعلام براءت میکنیم. از کی؟ از اینها، از اینهایی که اربابان ما بودند. کما تبرؤوا منا، همان گونه که امروز اونها از ما اعلام براءت کردند. ما در دنیا دیگه اصلا خط اینها را نمیخونیم، ولی خب این تمنا هیچ فایده نداره، هیچ سودی نداره، خداوند دوباره به دنیا بر نمیگردانه. كذلك يريهم الله اعمالهم حسرات عليهم، این گونه خدای عزوجل به اونها نشان میده اعمالشان را. اعمال شرکیه اونجا باعث حسرت برای انسان میشه. اینجا در دنیا انسان مال خرج کرده، شتر کشته، گوسفند کشته، اما در راه غیر الله، در راه نذر و نیاز برای غیر الله، اونجا حسرت میخوره. الله میفرماید این گونه خدا نشان میده به آنها اعمالشان را حسرات علیهم، در حالی که حسرت کننده هستن بر اون اعمالشان. خب این که پشیمان شد بیچاره، حسرت میخوره، از اون رئیس کفر و شرک اعلام براءت میکنه، اینها برایش سودی هم داره؟ الله میفرمه نه، و ما هم بخارجین من النار، آنها از آتش جهنم خارج نمیشوند. با این پشیمانی و اظهار ندامت و اظهار براءت، و گویا این وقتی که از اونها اظهار براءت میکنه از شرک اظهار براءت میکنه، چون اونها راه شرک را نشان داده. اونجا فایده نداره. اگر انسان در دنیا اظهار ندامت بکنه، در دنیا اظهار براءت بکنه، در دنیا توبه صادقانه بکنه، چرا؟ اما اونجا بیسود هست. لذا و ما هم بخارجین من النار. یا ایها الناس کلوا مما فی الارض حلالا طیبا. الله عزوجل از این آیه شریفه تا رکوع بعد تقریبا بیان می فرماید
و تردید میفرماید شرک فعلی را. ببینید اون چیزی که ما تا به حال خواندیم شرک اعتقادی بود. شرک اعتقادی اینه که انسان به کسی اعتقاد داشته باشد، عقیده داشته باشد که این مثل خدا قدرت داره، میتونه به من مشکل منو حل کنه، به من مال بده، به من برکت بده، به من اولاد بده، مریض منو شفا بده. لذا بر اساس این او را عبادت میکنه. چطور عبادت میکنه؟ یا برای سجده میکنه، یا برای خوشنودیش گوسفند میکشه، یا او را فریاد میزنه. فریاد زدن و دعا کردن خودش عبادتیه. خب اینو میگه شرک اعتقادی. یک صورت دیگری شرک فعلی هست که این هم خدای تعالی در این آیات رد میفرماید. این را هم انسان ها باید از این هم دوری کنند. شرک فعلی را بنده در مقدمه در مسئله اله توضیح دادم و مجدد عرض می کنم برای کسانی که از ذهول شده از اونها و فراموش کردن. ببینید ما اول چند تا اصطلاح هستند بگیم اونها را، بعداً شرک فعلی را در قالب این اصطلاحات توضیح میدیم. اصطلاح اول تحریمات الله یا محرمات الهی. محرمات الهی یعنی چه؟ یعنی اون چیزهایی که خدا حرام کرده باید اعتقاد داشت اونها حرام هستند. همین انشاءالله میخوانیم انما حرم علیکم المیتة والدم، اینا رو خدا حرام قرار داده. حیوان خود مرده حرام است، خون حرام است، لحم خنزیر حرام است الی آخره. دوم تحریمات لغیر الله، اون چیزهایی که خدا حرام نکرده انسان برای خوشنودی غیر خدا حرام بداند. انسان برای خوشنودی غیر خدا حرام بداند. مثلا در زمان قدیم رسم بود، الان هم بعضی جاها هست که برای اون آستانه، برای مزار، برای قبری چیزی یک گوسفند را چی میکردن؟ وقف میکردند. یک شتر را وقف میکردند. وقتی که وقفش میکردن میگفتند این مال این آستانه هست، کسی حق نداره سوار بشه. این سواری شتر را خدا جایز قرار داده، این حرامش میکنه. چرا حرامش کنه؟ برای خوشنودی غیر خدا. کسی اجازه نداره از شیرش بخوره، کسی اجازه نداره از گوشتش استفاده بکنه، این ماله اینه. لذا این را میگن تحریمات غیر الله. در سوره مبارکه انعام می آید ما جعل الله من بحیرة ولا صائبة ولا وصیلة ولا حام. 4 نوع شترها را خدا ذکر کرده که خدا اینا مشروع نکرده، شما مشروع کرده. بعضی ها سواریشون را حرام میکردن، بعضی ها شیرشون را، بعضی ها شیر و گوشتشون را، همه چیز را حرام میکردند. پس این دومی هست تحریمات لغیر الله. سومی نذر، نذر لله یا منذورات الله، چیزی که شما نذر میکنی برای خدا. خدایا اگر من توفیق دادی به حج برم، اگر حج نصیبم کردی، یک شتر برای رضای تو میکشم. این میگن چی؟ منذورات الله، نذر برای خدا. و چهارمی هست منذورات لغیر الله، نذر میکنه برای غیر الله. میگه این خیرات و نذر مال سلطان است، مال آستانه هست، مال پیر سوران است. لذا حالا این 4 اصطلاح را که فهمیدید، شرک فعلی چیه؟ شرک فعلی اینه که اونهایی که خدا، اون چیزهایی که خدا اونها را چی کرده؟ حرام قرار داده، اونها را برای خوشنودی غیر خدا چی قرار بدیم؟ حلال قرار بدیم. برای رضایت غیر خدا اونها را چی قرار داده؟ حرام. یا اونهایی که خدا حلال قرار داده اونها را کسی چیکار بکند؟ برای خوشنودی غیر خدا حرام بکنه، اونها را بر خود تحریم بکنه.
مثل همین بهیره و صائم. یا نظری که باید برای خدا انجام بگیرد، یه انسان بیاد این نظر را برای غیر خدا انجام بده، برای خوشی روح فلان که روح شاد بشه که من به نام او کشتم، به نام او تقسیم کردم، به نام او عطا کردم. این میشه شرک فعلی. لذا در این آیات الله عزوجل به بعضی از اقسام ذکر می فرماید. اول الله تعالی می فرماید یا ایها الناس کلوا مما فی الارض حلالا طیبا، ای مردم بخورید آنچه که در زمین خداست، حلال و پاکیزه بخورید، یعنی حرام نخورید. ولا تتبعوا خطوات الشیطان، شما دنبال نکنید نقوش شیطان را، آثار قدم شیطان را. یعنی چه؟ یعنی این راهایی که شیطان برای شما نشان میده، چیزی که خدا حلال کرده شما بیاید حرامش بکنید، این اتباع از خطوات شیطان است. یا چیزی که خدا حرام قرار داده شما بیاید حلالش بکنید. ولا تتبعوا خطوات الشیطان انه لکم عدو مبین، همانا اون شیطان برای شما دشمن آشکاری هست. اون دشمن آشکاری هست، از هیچ فسادی در وجود شما دریغ نمی کند، نه از فساد عملی، نه از فساد اخلاقی، نه از فساد اعتقادی. هم شما را به شرک گرفتار میکنه، هم به فساد اخلاقی، هم به فساد عملی، ترک نماز، ترک فرامین پروردگار. لذا مواظب باشید. اثر عداوت شیطان انما یأمرکم بالسوء والفحشاء، جز این نیست که شیطان شما را امر میکند به بدی اعمال و همچنین فحشا در اخلاق، مفاسد اخلاقی. و یکی دیگر از اون چیزهایی که شیطان همواره تلقین میکنه، ان تقولوا علی الله ما لا تعلمون، بر خدا بگویید اون چیزی که نمیدانید. از نظر عقاید، از نظر رسوم، خیلی چیزها هستند که مردم به خدا نسبت میدن نمیدانند، از خود درست کرده. اینا رو شیطان تلقین میکند، شیطان یاد میدهد. حال الله عزوجل سرزنش میفرماید مشرکین را که همین مشرکین به اونها گفته میشد که شما از کلام خدا تبعیت کنید، از کلام خدا پیروی بکنید. اونها به جای این چی میگفتن؟ نه، ببینیم پدران ما چه راه و رسمی داشتند. و اذا قیل لهم اتبعوا ما انزل الله، هر وقتی که انسان این اعتقاد را داشته باشد، اون انسان دوچار خرافات میشه، اون انسان دوچار شرک و کفر میشه. به جای اینکه از کلام خدا و ما انزل الله پیروی بکند، چی میگه؟ قالوا بل نتبع ما الفینا علیه آباءنا، آنان میگفتن بلکه ما پیروی میکنیم آنچه که یافتیم بر آن پدرانمان را، پدرانمان را، من التحلیل و التحریم، هرچی که پدران حلال میکردن اون میخوریم، هرچی که اونها حرام میگفتن اون نمیخوریم، در حالی که تحلیل و تحریم اونها ملاک نیست، هرچی خدا بگه ملاک است. لذا الله عزوجل می فرماید اولو کان آباؤهم لا یعقلون شیئا ولا یهتدون. قبلا این آیه را خواندیم، همزه استفهام هست، بعد از این فعل مقدره، یعنی ایتبعونهم، آیا اینها میاند و از اون پدران پیروی میکنن، در حالی که اون پدران مثلا بی سواد باشن، هر چی باشن، بازم از اونها ولو کانوا آباؤهم لا یعقلون شیئا ولا یهتدون، گرچه پدرانشان باشند که نمیفهمیدن چیزی را، لا یعقلون شیئا فی الدین، درباره امور دین اونها آگاه نبودند، اونها کارشناس نبودند، ولا یهتدون، و اونها بر هدایت نبودند، لا یهتدون الی کتاب سماوی،
کتابهای آسمانی خدا را اونا چیزی نمیدونستند. اون پدران، اون آبا و اجداد در مسیر چی بودند؟ در مسیر جهالت بودند. آیا از اون پدران اینها تبعیت میکنند، تقلید میکنند؟ و مثل الذین کفروا کمثل الذی ینعق بما لا یسمع الا دعاء و نداء. از این آیه قرآن کریم معلوم میشه بدترین چیز در مسیر حق و در مسیر زندگی اینه که انسان به جای اینکه دنبال دلائل باشه، دنبال استدلالات قوی باشه، بالخصوص دلائل قرآنی، استدلالات قرآنی، انسان دنبال رسومات باشه. ببینی که پدران چه کار میکردند. خب پدران بر اشتباه بودند، قرآن میفرماید. پدران مفسر قرآن نبودند، از قرآن هیچی نمیفهمیدند. لذا نباید نگاه بکنیم اونها چگونه عمل میکردند، ببینید کتاب خدا چی میگه. اولو کان ایتبعونهم ولو کان آباؤهم لا یعقلون شیئا ولا یهتدون. اینجا خدای عزوجل برای سوء فهم مشرکین یه مثال بیان میفرماید، برای کسانی که از نظر فهم مسائل دچار انحرافند. خداوند میفرماید مثال اینها مثل اون انسانی هست که حیوانات را صدا میزنه. یه چوپانی دنبال حیوانات هست، دنبال گوسفندان هست. حالا این حیوانات صدای چوپان را میشنوند اما هیچ چیزی درک نمی کنند، چیزی نمی فهمند. این مثال مال اینه. علامه ابن جریر در تفسیرش نوشته، از مجاهد نقل کرده که عن مجاهد کمثل الذی ینعق مثل ضربه الله لمن یسمع ما یقال له. این مثال مال کسی هست که چیزی که بهش گفته میشه میشنود ولی ولا یعقل، نمیفهمد چی داره میگه. این پیغمبر، این داعی الی الخیر، این ناصح، این خیرخواه چی داره میگه؟ نمیفهمه. کمثل البهیمه تسمع النعیق ولا تعقل. مثل همون چارپایی حیوانی که صدا را میشنود اما هیچی از صدا نمیفهمه. لذا الله عزوجل برای اهل شرک این مثال را فرموده از نظر سوء فهم. و مثل الذین کفروا کمثل الذی ینعق. مثال آنهایی که کفر کردند مثل کسی هست که ینعق. نعق میگویند اون صدای مخصوصی که پشت سر حیوانات باشه. مثل اون کسی که حیوانات را صدا میزنه، بعد حیوانات از اون صدا چی میفهمند؟ بما لا یسمع الا دعاء و نداء، که او نمیشنود مگر صدا و فریاد، بس فقط فریاد میشنود. لذا اینهایی که تقلید آبا میکنند و تقلید قرآن ندارند، اینهایی که میگویند هرچه پدران ما بگویند، الله میفرماید صم بکم عمی فهم لا یعقلون. اینها کرند، اینها لالند، اینها چشمشون را از دست دادن، کورم به اصطلاح، نابینا هستند. فهم لا یعقلون، اینها درک نمی کنند. چرا؟ چون حقیقت را نمی فهمند، واقعیت را متوجه نمی شوند. لذا اینها مثالشون مثل کسی هست که کره، هرچی باش صحبت کنی نمی شنود. لال هست، نمیتونه صحبت کنه. کور هست، هیچی نمی بینه. لذا اینها نه حق را می بینن، نه به حق اقرار می کنن و نه حق را می شنوند. یا ایها الذین آمنوا کلوا من طیبات ما رزقناکم واشکروا لله ان کنتم ایاه تعبدون. اقسام شرک فعلی بود. اینجا خدای عزوجل مجدد بیان می فرماید مبحث تحریمات لغیر الله را، یعنی برای غیر خدا هیچ چیزی را حرام قرار ندهید که بعداً از خوردن اونها امتناع بورزید. الله می فرماید ای مرد و ای مؤمنین کلوا من طیبات ما رزقناکم، بخورید
از مالهای پاکیزه‌ای که ما به شما رزق دادیم. این مال پاکیزه این را برای غیر خدا ناپاکش نکنید. و همچنین این مال پاکیزه را وقتی که شما تحریم بکنید تحریم نمیشه. شما حرام بکنید با تحریم شما حرام نمیشه. بخورید واشکروا لله، برای خداوند شاکر و سپاسگزار باشید. ان کنتم ایاه تعبدون، اگر فقط خدا را عبادت میکنید، اگر فقط شما خدا را پرستش میکنید پس عابد خدا باشید. هرچی خدا حرام قرار داده حرام بدانید، نه اینکه از سوی خود چیزهایی را حرام بکنید. انما حرم علیکم المیتة، خداوند اینجا محرمات را، اون چی که در آیه گذشته خواندیم تحریمات غیر الله، در این آیه تحریمات الهی را میخوانه، اون چیزی که خدا حرام قرار داده. و همچنین اون چیزی که انسان برای غیر خدا نذرش میکنه، انسان برای غیر خدا اون را صدقه میکنه برای خوشنودی غیر خدا. الله عزوجل اون را بیان میفرماید اینا همه حرام هستند. چند چیز هستند. انما حرم علیکم المیتة، جز این نیست حرام قرار گرفته بر شما میته. میته اون حیوان خود مرده، حیوانی که ذبیحه نشده، خون نجسش بیرون ریخته نشده. و دم، و همچنین خود خون دم مسفوح هم حرام است. و لحم الخنزیر، گوشت خنزیر با تمام اجزایش هم حرام است. و همچنین یکی دیگر از محرمات و ما اهل به لغیر الله، آن چیزی که اون نامگذاری بشه برای غیر خدا، آن چیزی که اون نامزد بشه برای غیر خدا. ببینید رزق را خدا داده، خداوند از بندگان انتظار داره که هرچی که نذر و نیاز میکنند، هرچی صدقه میکنند به نام من بکنند، برای رضای من بکنند، برای خوشنودی من. لذا کسی میاد حیوانی را نذر فلان میکنه، نذر برای بنده ای از بندگان خدا، چه برای انسانی، چه برای جنی، چه برای فرشته‌ای، چه برای بتی، برای هر چی بکنه غیر الله است، غیر خدا. لذا نذر کردن و اختصاص دادن برای او این چی میشه؟ این باعث حرمت اون میشه. الله میفرماید و ما اهل، احلال به معنی نامزدی هست، صدا زدن هست. اون چیزی که شما نامگذاری بکنید آن را برای غیر خدا، نخورید اینها را، اینا حرامند. فمن اضطر غیر باغ ولا عاد فلا اثم علیه. اما الله میفرماید هر کسی اگر مجبور شد، ببینی در یه شرایطی گاهی انسان واقع میشه در چنین شرایطی. چند سال بعضی از گرسنگان بودن در بعضی از کشورها، حتی فتوا دادن که میتونید از اون گوشتهایی که مربوط به انسانهایی که مرده بودن استفاده، چون چیزی برای خوردن نبود. حالت اضطرار است. در حالت اضطرار خداوند میفرماید اگر کسی میخواد بخوره چیزی دیگه نیست، همین میته هست، همین حیوانی که خودش از گرسنگی مرده. در اون حالت خب شرایط ایجاب میکنه انسان باید از مرگ نجات بیابد، نباید انسان هلاک بشه. خدا اجازه داده، اما به چه اندازه‌ای؟ به اندازه‌ای که انسان فقط حیاتش ادامه داشته باشه. الله میفرماید فمن اضطر، هر کسی که مجبور شد، غیر باغ ولا عاد. باغ و عاد را دو تفسیر کردند. یکی این که بغیر از این که برای لذت بخورد، بغاوت اینه که انسان برای چی بخورد؟ برای لذت، برای خوشگذرانی، یعنی نیاز نداری، گرسنه نیستی، برای لذت اجازه نداری از این میته بخوری، از گوشت خوک بخوری، از فلان بخوری. عاد اینه که انسان از حد چی بکند؟
از حد بگذارد، یعنی به اندازه قوت لا یموت، به اندازه سد رمق، به اندازه که فقط زنده بماند بخورد، بیشتر از اون حد بخورد، این میشه عاد، متعدی، از حد گذشتن، تجاوز کردن. لذا الله می فرماید هر کسی که مجبور بشه و غیر باغ، یعنی غیر آکل بلا حاجه، بعضی نوشتن باغی نباشد به منظور لذات نباشد، ولا عاد، و همچنین متعدی نباشد، یعنی از مقدار حاجت بیشتر نخورد. این تفسیری هست که امام ابو حنیفه و امام مالک رحمهم الله این تفسیر را می کنند. اما تفسیری که امام شافعی رحمه الله داره، ایشون می فرماید باغی حکومت است، دولت است. کسی که از کنم و عاد کسی هست که در سفر خلاف است، در مسیر خلاف است، مثلا مسیرش مسیر دزدی هست، راهزنی هست، ضرر رسوندن به مسلمانان است، در چنین مسیر خلافی یا باغی حکومت اگر باشد، این استثناء و این اجازه برای او نیست. امام شافعی نمی فرماید این استثناء و این اجازه برای او نیست، برای کسی است که سفرش سفر جایزیه، برای کسی است که مسیرش مسیر خلاف نیست. والله اعلم. ان الله غفور رحیم، همانا خداوند عزوجل بخشاینده و مهربان است. ان الذين يكتمون ما انزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا. خداوند عزوجل بعد از اینکه بعضی از صورتهای شرک فعلی را بیان فرمود و بیان تحریمات الله، تحریمات غیر الله و نظر لغیر الله شد، خب اینا مسائل روشن و واضحی هستند، اما بعضی متاسفانه اینها را میدونند و کتمان میکنند، اینها را میدونند و حق را میپوشند. خدای عزوجل بر کسانی که کتمان حق میکنند اینجا زجر و سرزنش میفرماید. الله میفرماید ان الذين يكتمون ما انزل الله من الكتاب، همانا آنهایی که کتمان میکنند آن چیزی را که خدا نازل فرموده از کتاب، یعنی احکامی که در کتاب نازل شده، و این را به مردم نمیگویند. منظور علماء دین فروش، علماء باغی. چرا کتمان میکنند؟ میخوان از مردم پول بگیرند. و یشترون به ثمنا قلیلا، و در مقابل این میخرن پول اندکی، میگیرن پول اندکی، پول کلانی میگیرن، ولی در مقابل نعمتهای اخروی هیچی نیست. خداوند میفرماید این انسان ها، این نکته را خوب توجه بفرمایید. واقعا در این آیه علماء دین فروش، علمایی که فقط به خاطر منافع خودشون حق و حقیقت را به مردم نمیگویند، واقعیت را به مردم نمیگویند، خداوند با چه کلمات تندی و با چه کلمات تهدیدآمیزی اونها را مورد خطاب قرار داده. خداوند میفرماید اینهایی که از مردم میگیرند و بالا میکشند به عناوین مختلف، اولئک ما یأکلون فی بطونهم الا النار، اینها نمیخورند در شکمهای خودشان مگر آتش میخورند. اون چیزی که نصیب اینها میشه آتشه. ولا یکلمهم الله، و خداوند عزوجل در روز قیامت با اینها کلام نمیفرماید. کلام لطف مراده، کلام تند، کلام خشن با اینها میشه، کلام لطف، کلام نرمی، کلام مهربانانه با اینها نمیشه. ولا یزکیهم، خدا اینها را از گناهانشون و از اون جنایت هایی که مرتکب شدن از اونها پاک نمیگرداند. ولهم عذاب علیم، برای این افراد، این چهارمین نتیجه، برای این افراد عذاب دردناک است.
که یعنی واقعا دنیا اینقدر ارزش داره که انسان دین را کتمان بکند، واقعیت را نگوید، واقعیت را بپوشد؟ پس این انسان باید منتظر عذاب دردناک الهی باشه. و نتیجه دیگر، نتیجه پنجم، اولئک الذین اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفره. این افراد کسانی هستند که خریداری کردند یعنی انتخاب کردند. شما قبلا خواندید اینها انتخاب کردند گمراهی را در مقابل هدایت، بجای اینکه هدایت را انتخاب بکنند، دین را، توحید را، یکتاپرستی را، در عوض او چی؟ گمراهی را خریداری کردند. والعذاب بالمغفره، و عذاب را در مقابل مغفرت خریداری کردند. بجای مغفرت، بخشش، بهشت خدا، اینها عذاب جهنم را خریدند. خداوند میفرماید فما اصبرهم علی النار. این فما اصبر مثل ما احسنه صیغه تعجب است. چه چیزی اینها را صبور کرده بر آتش؟ یعنی واقعا جرأت داره؟ چه جرأتی داره بر اینکه بر آتش جهنم میخواد صبر کنه؟ اینا میدونن، اینا کسانی نیستن که نمیدونن، مثل اون جهلای مکه و امیین قریش. اینا میدونند، اینا علمای یهودند، علمایی که دین را فروختند. اینها میدونند و میدونند که آتش در انتظارشون است. پس معلوم میشه خیلی صبورند. فما اصبرهم علی النار. خب حالا چرا این وعید و این تهدید برای اینها؟ خداوند میفرماید ذلك بان الله نزل الكتاب بالحق. این به دلیل این هست که خداوند تعالی کتاب را به حق نازل فرموده. کتاب یعنی قرآن را، بالحق یعنی بالصدق، بالحجه یا لاظهار الحق. خداوند این قرآن را فرستاده که حق ظاهر بشه، حق آشکار بشه. اما اینها میان با کتاب مبارزه میکنند، اینها میخوان حق را کتمان کنند. گویا اینها فعالیتشون در راستای مخالفت با قرآنه. و ان الذین اختلفوا فی الكتاب لفی شقاق بعید. همانا آنهایی که اختلاف کردند در کتاب خدا، در قرآن، در مخالفت بدور از حق هستند. نباید با قرآن مخالف بود، نباید مطالب قرآن را پس پشت انداخت. خب حالا ببینید، تا اینجا ما شبهات یهود را پاسخ دادیم، علمایشون را، درباریانشون را، ملاهایشون را. اون شبهاتی که درباره رسالت، درباره قبله، درباره قرآن اونها داشتند، الله عزوجل اونها را جواب دادند. حالا خدای تعالی به یهودی ها خطاب می فرماید که این که شما همیشه اعتراض می کنید چرا به این رخ نماز خواند، چرا به اون قبله نخواند، چرا به این قبله خواند، این در واقع کمال نیست، هنر نیست، این توفیق نیست، نیکی نیست. این که شما وارد بحثای جزئی افتادید. انسان وقتی که واقعا بی توفیق باشه، انسان وقتی که محروم باشه، محروم از فضل پروردگار باشه، انسان خودش را گرفتار میکنه با یک سری مسائل پیش پا افتاده و از حقایق فاصله میگیره. خیلی ها هستند. حالا ببینید، در عرض کنم خدمت شما، همین بلاد اسلامی، مجامع اسلامی، گاهی یک سری مسائل جزئی و اختلافاتی مردم اینقدر بهشون اهمیت میدند، اینقدر بهشون اهمیت میدند که نیازی به این همه اهمیت نیست و مسائل و اصلی را فراموش کردند. و وقتی یه جایی سر ما افتاد، یک ملکی، کشوری
که اونجا مفاسد خیلی زیاد بود. اما علما به جای اینکه با مفاسد، بالخصوص مفاسد اخلاقی، بیبندوباری، با اونها مبارزه بکنند، گرفتار یک سری مسائل بسیار جزئی که تو حاشیه کتاب ها هست، گرفتار این مسائل شده بودند. برای یک مسئله جزئی فقهی، مثلا کتاب زخیمی قطوری 400 صفحه نوشته، خدا میدونه 4 سال وقتش را صرف کرده که این کتاب را بنویسد و اون مسائل درشت، مسائل عمده، اونها به جای خود مونده، به اونها نمی پردازه. این محرومیت از توفیق است. لذا خداوند به علماء یهود میگه شما اگر میخواهید در مسیر نیکی قدم بردارید، در مسیر بر قدم بردارید، این کمال نیست که شما بگید چهره را به مشرق بکنید یا مغرب، وقت نماز این طرف یا اون طرف، هر طرفی خدا دستور داد، اما شما بیاید ابواب بر را انجام بدید، بیا این کارها را انجام بدید، اینقدر محکم نچسبید به دنیا و اینقدر محکم به این مسائل خودتون را گرفتار نکنید. لیس البر ان تولوا وجوهکم قبل المشرق والمغرب. الله می فرماید این نیکی نیست، یعنی این از علائم بر و نیکی نیست، ان تولوا، این که برگردانی چهرهایتون را به طرف مشرق و مغرب، ولکن البر من آمن بالله، اما نیکی و انسان نیک اون انسانی هست که آمن بالله، اول اعتقادش خوب باشه، بعدن عملش، بعدن اخلاقش، همه را خدا ذکر کرده. من آمن بالله والیوم الاخر، آن کسی است انسان نیک که ایمان به خدا داشته باشه، به روز آخرت داشته باشه، والملائکت، و ایمان به ملائکه داشته باشه، والکتاب و به کتب، والنبیین، به همه انبیاء ایمان داشته باشه. این بحث چی هست؟ ایمان. بعد از بحث ایمان بحث اعمال هست، عبادات هم مالی هم جانی. مالی را مقدم کرده چون دادن مال سخته. و آت المال علی حبه، و نیکی و از ابواب نیکی و از ابواب بر این است که مال خودش را بدهد علی حبه، بر اساس محبت الله، به خاطر خدا بده. چرا مال را صرف میکنه؟ چون خدا را دوست داره. البته این نکته را خدمت شما قبلا عرض کردم که این دو تفسیر داره، علی حبه، علی حب المال، یا علی حبه علی حب الله. علی حبه، این هر دو تفسیر درسته. علی حبه، چرا مال را میده؟ چون خدا را دوست داره. خدا را دوست داره، خدا گفته مال بده، اینا میگه چشم، مال خودش را در راه خدا برای رضای خدا میده. تفسیر دیگر علی حبه که مال را با وجودی که دوست داره، یعنی به مال دلچسپی داره، بعضی وقتا انسان مالی را میده که از دل رفته، دوست نداره خودش. یک کاپشنی هست، پالتویی هست، کتی هست که 3 سال پوشیده، الان کهنه شده، الان دلش نمیخواد، الان این میده. این بالاخره شاید بی اجر نباشه از این که بندازه فقیری، ولی نه، اونی که خود دوست داری بده. غذایی که بالاخره مونده میخواد تو سطل اشغال بریزه یا نه، بدم به فقیر، نه، غذای تازه بده. غذایی که خود دوست داری بخوری اونو بده. یا بعضی ها حتی در زکات اموال مالهایی میدن که از رده خارج هستند. گاهی بعضی لباس ها، بعضی کفش ها بنجلند، کسی نمیخرند، از مدل افتادند، اینها را به عنوان زکات میدند. این نشد. مالی بده که خودت اون مال را دوست داری، به اون مال نیاز داری. و آت المال علی حبه، ای علی حب المال، با وجودی که خودش اون مال را دوست دارد، میده. به مال را به کی میده؟ ببینید ترتیبی که قرآن بیان کرده خیلی مهم است. به اصطلاح مردم محلی ما میگه اول خیش بعدن
درویش. اول به فقرایی که از خویشاوندان خودت هستند. ذوی القربا خویشاوندان، والیتاما یتیمها اونهایی که سایه پدر را یا پدر و مادر را از دست دادند، والمساکین و مساکین اونهایی که مسکینند هیچ مالی ندارند، و ابن السبیل اونهایی که مسافرند در سفر مونده کرایه برگشت ندارد، و السائلین و همچنین مال را میدهند به سائلین، میده به کسانی که سوال میکنند از اون میخواهند، و فی الرقاب و همچنین مال خودش را در آزاد کردن گردنها. آزاد کردن گردنها یعنی چه؟ یعنی غلامی هست میخواد بدل کتابت را بپردازد آزاد بشه، یا امروزه به زندانی که به خاطر دیه به خاطر جریمه به زندان افتاده بده تا آزاد بشه بیاد پیش زن و بچهش، چقدر ثوابه. لذا و فی الرقاب و اقام الصلاة و آت الزکات، اون عبادت مالی بود، این عبادت جانی هست. و برپا میدارن نماز را و میدهن زکات را. معلوم میشه اون مالی که میدادیم غیر از زکات، زکات اینه. خب این بعد از ایمان اعمال بود، بعد از اعمال اخلاق. اخلاق هم خیلی مهمه، اخلاقیات را. انسان دروغ نگه، انسان زبانش زبان بدی نباشه، وعده خلاف نباشد، تهمت نزنه به کسی، غیبت کسی نکنه. والموفون بعهدهم اذا عاهدوا، و نسبت به عهدی که میبندن نسبت به اون عهد وفا بکنند. این از اخلاقیات. وقتی که عهد میکنند چه با مردم چه با خدا، یک عهدی با خدا میبندی نظر میکنی، اونم به اونم عمل بکن، وفا بکن. یک عهدی با مردم داری. والصابرین فی البأساء والضراء وحین البأس، این هم جز اخلاقیات است. صابرین، ای امدح الصابرین، من مورد ستایش قرار میدم صبر کنندگان را، اونایی که صبر میکنن فی البأساء والضراء، در حالات سخت مالی، فقر منظور است، و الضراء حالات سخت جانی یعنی مریضی. هم وقتی که فقر به اونها دست میده اونها صبر میکنند، داد و فریاد نمی کنند، با خدای خودشون راز و نیاز می کنند. یا ضراء وقتی که حالات سخت جانی مریض میشند و ملول میشند، از نظر جسمی برایشون مشکلات پیش میاد، صبر می کنند و همیشه یاد خدا می کنند. این صابرین. و همچنین صابرین گروه سوم و حین البعث، اون صابرینی که به وقت جنگ صبر می کنند، یعنی به وقت جهاد، وقت مبارزه با دشمن پشت نمیده، فرار نمیکنه و بدنام نمیکنه مجاهدین را. اینها را الله عزوجل میفرماید کسانی که صبر میکنند، کسانی که مال خرج میکنند، کسانی که به نزدیکان خودشون میرسند، کسانی که ایمان به خدا و روز آخرت دارند، همه اینها اولئک الذین صدقوا، اینها کسانی هستند که صادقند در عقاید، در اخلاق، در اعمال. و اولئک هم المتقون، اینها کسانی هستند که اینها هستند متقین. اینها هستند متقین. در وجود اینها تقوا هست، خدا ترسی هست. تقوا و خدا ترسی هست که اونها را وادار کرده به این شکل در همه این میادین موفق باشند. از اول سوره مبارکه بقره تا اینجا بخش اول سوره هست که در بخش اول سوره ملاحظه فرمودید بیشترین مبحث توحید و رسالت بود. هم دلایل توحید را خواندیم و بعد از مباحث توحیدی و دلایل توحیدی دلائل رسالت آن حضرت صلی الله علیه و سلم و همچنین جواب شبهات
و اشکالاتی که در رابطه با توحید بود و در رابطه با رسالت بود، اینها خوانده شد. از این آیه شریفه یا ایها الذین آمنوا کتب علیکم القصاص فی القتلی، بخش دوم سوره هست. در بخش دوم سوره به صورت عمده بحث جهاد و انفاق می آید. در این بخش بیشتر موضوع جهاد هست و موضوع انفاق هست. اما قبل از مسئله جهاد و در لابلای مسائل جهاد بعضی از امور انتظامی بیان میشه. امور انتظامی به اون اموری گفته میشه که با رعایت اون امور و با رعایت اون ضوابط نظم در جامعه حاکم میشه. میدونیم که لازمه جهاد نظم هست. باید مجاهدین یه نظمی داشته باشند، یه نسقی داشته باشند، یه ترتیب خوبی داشته باشند. لذا امور انتظامیه اون اموری را میگویند که با رعایت اونها در زندگی نظم می آید، در زندگی انسان ضابطه مند میشه، قانونمند میشه. لذا این امور که در رابطه با مثلا قصاص هست، درباره طلاق هست، درباره انفاق هست، حقوق همدیگه هستند، میراث هست، اینها را میگویند امور انتظامیه. و در کنار امور انتظامیه گاهی امور مصلحه هم بیان میشه که ابتدای سوره هم عرض کردم در این سوره هم امور انتظامیه هست هم امور مصلحه. امور مصلحه به چی اموری گفته میشه؟ اون اموری که در انسان اصلاح به وجود میاره، اون اموری که انجام اون امور باعث میشه که در امور انتظامیه موفق بشیم. یعنی برای انجام امور انتظامیه اونها چی هستند؟ معین هستند، معاون هستند، کمک میکنن انسان را. اموری که در وجود انسان تقوا میاره، خشیت میاره و نزدیکی به خدا میاره، مثل نماز، مثل روزه، مثل حج، اونهایی که عبادات محض هستند. لذا اگر در لابلای امور انتظامیه ما قبل و ما بعد امور انتظامیه بحث امور مصلحه می آید، یهو بحث نماز می آید، بحث روزه می آید، این بی ربط نیست. انجام اینها باعث چی میشه؟ باعث تقویت در انجام اونها میشه. اینها معین هستند، کمک میکنند. بنابراین الله عزوجل آغاز میفرماد با این امر انتظامی این بخش دوم را با مسئله قصاص. الله میفرماید یا ایها الذین آمنوا کتب علیکم القصاص فی القتل. مسئله قصاص و حکم قصاص که در اسلام مشروع شده، وقتی که انسان نگاه مختصری به مذاهب دیگه و ادیان دیگه میکنه میفهمه که واقعا اعتدال رعایت شده. اون چیزی که اهل تفسیر نوشتند اینه که در دین یهود جزای قتل فقط قتل و قصاص بود، دیگه چیزی نبود. کسی میکشت حتما باید کشته میشد، لازم بود. در دین نصارا عفو گذشت بود، چیزی دیگه نبود. در میان عرب ها الان قصاص هم بود، عفو هم بود، اما عملا افراط و تفریط میشد. اگر کسی کشته میشد و از قشر مظلوم بود، از قشر پایین بود، خب حتما قاتل را عفو می کردن. اونجا دیگه بغیر عفو چاره ای نبود، زورشون نمی رسید. اگر کسی کشته می شد و از سطح بالاتر بود،
از کسانی بود که وضع حالشون خوب بود، پس آنها در قصاص افراط میکردن، به جای یکی 2 تا میکشتن، 3 تا میکشتن. پس در میان عرب ها افراط و تفریط بود. حالا احکامی که اسلام نازل فرمود در این احکام اعتدال هست. الله عزوجل 2 چیز را بیان می فرماید در قصاص. اول برابری، اول خود قصاص، فرضیت خود قصاص. دوم برابری. اما فرضیت قصاص به این معنا نیست که راه دیگری وجود نداره. الله تعالی 2 راه دیگه هم گذاشته، یعنی اختیار داده که اگر کسی خواست قصاص نکنه دیه بگیره هم میتونه، کسی خواست که قصاص هم نکنه دیه هم نگیره عفو بکنه هم برایش جایزه، ولی اختیار داشته باشه. اگر کسی خواست قصاص بکنه برابری بکنه، از اون حدی که مظلوم واقع شده بیشتر و فراتر نرود. اگر یکی کشته شده بالاخره 1 نفر کشته بشه در عوضش، بیشتر از این نه. لذا این نظم هست. الله تعالی می فرماید یا ایها الذین آمنو، ای مؤمنین، کتب علیکم القصاص فی القتل. فرض شده، کتب فرضه، فرض شده که این فرض را باید حاکمان انجام بدهند، کسانی که حکومت به دستشون هست. بر شما قصاص. قصاص اصل قصاص هم به معنی مساوات، برابری هست و هو عبارت عن المساوات. تفسیر مدارک. بر شما لازم شده و فرض شده برابری در مقتولین. قتلا یعنی مقتولین. الحر بالحر. عرض کنم که آزاد در مقابل آزاد کشته بشه. غلام، العبد بالعبد، غلام در مقابل غلام. والانثى بالانثى، زن در مقابل زن. معنیش چیه؟ معنیش این قید، عرض کنم این قید احترازی نیست که بگیم دیگه مرد در مقابل زن کشته نشه، غلام در مقابل آزاد کشته نشه. نه، اینطور نیست. بلکه منظور اینه، این اشاره به رد رسومات جاهلیت است که اونها این گونه میگفته. ابتدا عرض کردم افراط و تفریط داشتن. اونها اگر غلامی کشته میشد از اونها دیگه نگاه نمیکردن قاتل کیه، میگفتن در عوضش چون قلدر بودند میگفتن در عوضش باید یه غلامی کشته نشه، فرد آزادی کشته بشه. اگر زنی کشته میشد نگاه نمیکردن قاتل کیه، میگفتن دیگه زن نباید در مقابل این زن کشته بشه، در مقابل این زن از قبیله ما، از اون قبیله باید مردی کشته بشه. در حالی که قصاص لازمه. قصاص یعنی برابری. برابری اینه که هر کسی کشته، اگر سرداری را کشته، کی کشته این سردار را؟ اون طرف غلامی کشته، برده کشته، همون برده کشته بشه. اگر مردی را زنی کشته، همون زن کشته بشه. قصاص یعنی خود قاتل کشته بشه، کسان دیگه به ناحق کشته نشوند. این حکم اول هست. حکم دوم، فمن عفی له من اخیه شیء، هر کسی که برای او عفو شد، معاف شد از سوی برادرش چیزی، یعنی اون قاتلی که برادرش او را بخشید. برادرش یعنی کی؟ یعنی ولی دم، ولی مقتول. اینجا که برادرش را کشته شدن دشمن، چطور خداوند عزوجل او را برادر میگه؟ به 2 دلیل. یک دلیلش اینه که با این قتل دشمنی ایجاد نشده، اون اخوت اسلامی و برادری از بین نرفته، اون به جای خودش باقی هست.
اون قاتل جنایتکاره، بقیه اعضای حتی خانوادهش هم دشمن نیستند، برادران و خواهران طرف مقتول هستند. و دیگه این که این آیه که کلمه برادر را استفاده کرده، این استعطاف است. استعطاف یعنی چه؟ یعنی عاطفه را تحریک کردن، گویا تشویقی هست به بخشیدن، تشویقی هست به عفو. علامه آلوسی نوشته سماه اخا استعطافا به تذکیر اخوت البشریت و الدین، اون را برادر گفته، در حالی که قاتل کاری که کرده جای برادری نگذاشته، جای دوستی و محبتی نگذاشته، دشمنی ایجاد کرده، بغض و عداوت ایجاد کرده. ولی باز هم قرآن برادری را عنوان میکنه به تذکیر اخوت البشریت و الدین، یادآوری میکنه که بین شما چی هست؟ برادری هست، هم بر اساس انسانی، از نظر انسانی با هم برادرید، از نظر دینی هم با هم برادرید. به این خاطر به اون قاتل میگه که ای قاتل، اگر برادرت تو را بخشید، یعنی ولی دم، ولی مقتول تو را بخشید، اون وقت تو دستور شرعی را اجرا کن. بخشید و از تو دیه خواست، همون دیه را به احسان، به خوبی، به نحو احسن پرداخت کن. لذا می فرماید فاتباع بالمعروف و اداء الیه به احسان. پس پیروی کردن از چی؟ از دستور شرع. فاتباع بالمعروف، پیروی کردن طبق دستور شرع، و ادا کردن به سوی اون ولی دم، به سوی وارث، به احسان، با احسان، با خوبی. اینجا دیگه کم و کسر نگذار، اینجا دیگه کوتاهی نکن. و ببینید این دستور که مقداری تسهیل توش هست، هم دستور قصاص هست، هم اجازه دیه هست، هم اجازه عفو هست. این همه اختیارات را گذاشته، رب گذاشته. ذالک تخفیف من ربکم و رحمه، این تخفیفی است. ذالک مشار الیه، ذالک چیه؟ دیه و عفو. این که قصاص نشه دیه بشه، دیه نشه عفو بشه. این دیه و عفو تخفیفی هست از جانب رب شما، و رحمتون، این ترحم شاهانه پروردگاره، بس شما بندگان ترحم فرمود. لذا این رحمت او می طلبد، شما هم در مقابل این رحمان متمرد نباشید، متجاوز نباشید، از حدتون نگذرید، نافرمانی و سرکشی نکنی. اگر کردید فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب علیم، هر کسی تعدی کرد بعد از این، برای اوست عذاب دردناک. کسانی که تعدی بکنن، زیاده روی بکنن، عذاب دردناکی هست. ولکم فی القصاص حیات، برای شما در قصاص زندگی هست، برای شما در قصاص زندگی هست. یعنی اگر میخواهید حیات در دنیا باقی بماند، قصاص را اجرا بکنید، قصاص را اجرا بکنید، زنده میمانید. یا اولی الالباب، ای عقلمندان. حالا سوال اینجاست، بعضی ایراد میگیرند، اعتراض میکنند روی این دستور
که در قصاص زندگی نیست، در قصاص قتله، در قصاص کشتنه. چرا قصاص یعنی چه؟ یعنی این که قاتل یکی را کشته، حالا قاتل را هم بکشید، یکی دیگر را شما بکشید. بسیاری از این مجامع دنیا همین ایراد را میگیرن، همین اعتراض را میکنند که قصاص قتل هست، قصاص حیات نیست. ولی از همون اصطلاحات و از اون واژه‌هایی هست که واقعیت اگر سطحی نگاه بکنی متوجه نمیشیم، اگر عمیق نگاه بکنی متوجه میشیم که در قصاص قتل نیست، حیات است. چگونه؟ اولا خود حکم قصاص بازدارنده هست. حکم قصاصیه بازدارنده هست، یعنی وقتی که قصاص اجرا بشه، عرض کنم که کسی اقدام به قتل نمی کنه، کسی نمی کشه، چون کسی اگر بدونه که واقعا کشته میشم، اگر بکشم کشته میشم، نمی کشه، بازدارنده هست. در جاهایی که حقها پایمال میشه، قصاص پایمال میشه و قاتلین آزاد میگردن، لذا جرأتشون بر قتل بیشتر میشه. پس همین که خطر باشد، همین خطر خودش بازدارنده میشه، جلوی قتل را میگیره. حضرت علامه سید احمد پالنپوری رحمت الله علیه که تفسیر هدایت القرآن را نوشته، ایشون نوشته در همون سالهای گذشته، می‌فرماید یکی از افراد تحصیل کرده هندوستان همین سوال را مطرح کرده بود، اعتراضی که این حکم قصاص باعث یک قتل دیگه میشه، چگونه قرآن این را حیات گفته؟ پیش من آورد، گفت که شما زحمت بکشید جوابش را بنویسید. من گفتم ایشون را که شما یک زحمتی بکش، قبل از اینکه من جواب بنویسم شما برو یه آماری را تهیه بکن از بالاخره اخبار، جراید، روزنامه ها، مجلات، آمار قتل و کشتن مردم را، یک آماری از آمار یک سال گذشته را از کشور آمریکا و یک آماری از سعودی که اون زمان سعودی قصاص درست اجرا می شد، الان هم قصاص هست، فوراً قاتل را گردنش را می زنند. گفتم شما یک آماری بگیر. اون برای من آمار 10 سال را آورد، آمار 10 سال آمریکا را آورد که در آمریکا در 10 سال گذشته طوری بوده که هر 10 دقیقه یک نفر کشته می شده. وقتی که بالاخره قتل ها را تقسیم بر زمان کردند، هر 10 دقیقه در کل کشور یک نفر کشته می شده. اما در سعودی در 10 سال گذشته 15 نفر قاتل به عنوان قاتل سر زده شدند، سرشون زده شده. معنیش اینه که 15 نفر کشته شده کلن. گفتم جوابش همینه که بالاخره قصاص وقتی که هست حیات هست، کسی کسی را نمی کشد، می ترسد. و همچنین مسئله زنا گفتن که در 10 سال گذشته فقط یک مورد سنگسار داشتند در سعودی، یک مورد رجم داشتند. حالا شاید مخفیانه چیزهای دیگه هم بوده، ولی اون چیزی که اجرا شده یک مورد بوده، ولی اونجا هر لحظه هر ثانیه صدها بیبندواری هست. لذا میفرماید که بهش گفتم جوابت همینه، اینکه قصاص حیات داره، یعنی اینکه وقتی که مردم احساس خطر میکنند، این رعب بر سرشون سایه افکنده، خود به خود قتل انجام نمیگیره.
این حکم خودش بازدارنده هست. وقتی که احساس بشه در این ملک، در این کشور درست اجرا میشه، قاتل واقعا تعقیب میشه، قاتل امان نداره، قاتل در هیچ سوراخی نمیتونه مخفی بشه، وقتی که این کما حقه اجرا بشه، اعمال بشه، خود به خود جلوی قتل و آمار قتل میاد پایین. این یک معنا هست، ولکم فی القصاص حیاتون. و معنای دوم اینه که قصاص وقتی که اجرا بشه بعداً اون قتلهای بیمورد دیگه جلوشون گرفته میشه. در گذشته همین بود، الان هم در بعضی جاهایی که هنوز به جاهلیت و به عصبیت عمل میشه همینه که یک نفر که کشته میشه چون قاتل قصاص نمیشه، چون قاتل آزاد میگرده، بعدن برادرش، پسرعمویش، فامیلش، بزرگش، کوچکش، چند نفر دیگه کشته میشه. این قتلهای بیمورد و قتلهای بناحق که بعدن انجام میگیرد به دلیل چی هست؟ عدم قصاص است. پس از این جهت قصاص اولا و آخرا چی هست؟ در اون حیات هست. ولکم فی القصاص حیات یا اولی الالباب، ای عقل مندان لعلکم تتقون، تا که شما بپرهیزید از قتل ناحق و مرتکب قتل نشوید. خب این از امور انتظامیه شد اولین امر. این وقتی که در جامعه اسلامی اعمال بشه، اجرا بشه، نظم حاکم میشه، مردم همدیگر را به ناحق نمی کشند، کسی به کسی تعرض نمی کنه. اینا تمام مقدمات جهاد هستند. عداوت درست نمیشه، دشمنی درست نمیشه، دوستی حاکم میشه، محبت حاکم میشه. برای جهاد این خیلی لازم است. حکم دوم، کتب علیکم اذا حضر احدکم الموت ان ترک خیرا الوصیة للوالدین والاقربین. لازم شده بر شما هر وقتی که حاضر شد یکی از شما را مرگ و آثار مرگ، علائم مرگ، یعنی وقتی که میخواست بمیره، ان ترک خیرا، اگر مالی گذاشت، مراد از خیر مال هست، خیرا ای مالا، اگر مالی گذاشت لازم است که الوصیة للوالدین والاقربین، وصیت بکنه در حق والدین و در حق اقربین، خویشاوندان، بالمعروف. بالمعروف یعنی بعدل و انصاف، طبق دستور شرعی. حقا علی المتقین، این یک حقی هست که لازم بر متقیان، بر اهل تقوا. وقتی که بحث نسخ آمد در دو درس گذشته، بعضی از عزیزان سوال کردن که اون آیات کدوم هستن که میگویم منسوخ هستن. یکی از اون آیات طبق گفته بعضی از اهل تفسیر این آیه هست. بعضی از آیات دیگه هم میاد که همونجا انشاءالله توضیحشون میدیم، تشریحشون میکنیم. میگوین این آیه هم حکمش منسوخه. چرا؟ چون که در زمان جاهلیت رسم این بود که مالی که از کسی از میت میماند به عنوان ارث میماند، ترکه را، ارث را بین فرزندانش فقط تقسیم میکردن، به خانومش میدادن، به فرزندان میدادن، به بقیه خویشاوندان مثل پدر، مادر، بقیه چیزی نمیدادند. لذا ابتدا گفته شد که وقتی که میخواید بمیرید برای پدر و مادرتون وصیت بکنید، به اونها هم چیزی بدند، برای بقیه خویشاوندان هم وصیت بکنید چیزی بدند. اما بعداً آیه میراث نازل شد. آیه میراث سهم پدر و مادر را مشخص کرد، سهم همه خویشاوندانی که ارث میبرن مشخص کرد. لذا این آیه بعد از اون منسوخ است. این آیه بعد از اون منسوخه. اون گروهی که میگن منسوخ است این گونه تفسیر میکنن، این گونه توضیح میدهند. اما بسیاری از
علما و بزرگان ما که سعیشون بر این هست که آیات را منسوخ ندانند، میگویند که نه، این منسوخ نیست. حضرت امام ولی الله دهلوی رحمه الله که ایشون در کتاب الفوز الکبیر می نویسند که آیات منسوخه بر اساس اون تفسیر متأخرین که نسخ را تفسیر می کنند و توضیح می دهند 21 آیه هستند و بعد خود ایشون این آیات را توجیه می کنند و میگویند این آیات فقط 3 تا باقی می ماند. این آیه را جز آیات منسوخه می دانند ایشون، می فرمایند ایشون منسوخ است. اما بعضی گفتند که این منسوخ نیست، قیل غیر منسوخه لانها نزلت في حق من ليس بوارث بسبب الكفر. این منسوخ نیست به خاطر اینکه درباره اون پدر و مادری هست که اونها به سبب کفر ارث نمیبرند، یعنی این در حق پدر و مادر کافر است. ببین انسان وقتی که میمیرد پدر و مادر از او سهم میبرند، وقتی که اولاد داشته باشد خب 1/6 را پدر میبرد، 1/6 را مادر میبرد. اما اگر العیاذ بالله کفر باشد، یعنی فرزند مسلمان باشه پدر و مادر کافر باشند، مشرک باشند، خب به سبب اختلاف الدین اونها از ارث محروم میشوند. وقتی که از ارث محروم بشوند باز هم چون حق قرابت، خویشاوندی، پدر و مادری مستحب است که این متوفا، این محتضر، کسی که میخواد بمیره، این وصیت بکنه، بگه که پدر و مادر من ارث نمیبرن ولی شما یه بخشی بهشون بده، این مقدار بدید. این در حق اون فرد است. درباره چه کسی که پدر و مادرش یا بقیه خویشاوندان به خاطر اختلاف دین ارث نمیبرند. این یک توجیه هست که بعضی گفتن. اما یکی از اون افرادی که تقریبا آیات را توجیه میکنند و میگویند از این آیاتی که خوانده میشه هیچ کدام از این آیات منسوخ نیستند، شیخ بزرگوار ما شیخ حسین علی رحمه الله است. ایشون توجیهی که بر این آیه دارند که توجیهات ایشون بنده معتقدم خیلی دلنشین هستند، ایشون میفرمایند که این حکم هنوز هم اجرا میشه. درباره پدر و مادر غیر مسلمان نیست، درباره پدر و مادر مسلمانه. وصیت به چیه؟ وصیت به دادن مال نیست به اونها مال بدید. خب شریعت خودش به اونها مال داده. این وصیت بالمعروف است. وصیت به چیه؟ بالمعروف است. یعنی چه وصیت بالمعروف؟ یعنی وقتی که میمیرد، چون بعضی وقتا اینطور میشه که بچه ها همه ارث را برای خودشون بر میدارن، به اون پدر و مادر ضعیف هیچی نمیدهند، به پدر بزرگ و مادر بزرگ ضعیف چیزی نمیدهند. لذا این آقا وقتی که میخواد از دنیا بره به همه ورثهش توصیه بکنه که مال من را طبق دستور شرعی بالمعروف تقسیم بکنید. ببینید پدر و مادر، بالخصوص پدر و مادر را چیزی از ارث محروم نکنید، حق اونها را ضایع نکنید، به اونها بدید. لذا بخشی از مال را نه، مال را خود شریعت مشخص کرده. این وصیت بکند. وصیت به چی بکند؟ وصیت بالمعروف بکند، وصیت به عدل و انصاف بکند، وصیت به این که حق هر ذی حق به او داده بشه. و در حق بقیه اقربین هم، خب خیلی از اقربین که ارث نمیبرند تا امروز هم وصیت در حق اونها خوبه. مثلا کسی هست که میمیرد، فرزندی دارد، باز یک فرزند دیگه داره که اون فرزند قبل از پدر مرده،
اما اون فرزندش چی دارد؟ فرزندی داره، یعنی این کسی که میخواد بمیره نوهی دارد که پدر اون نوه فوت کرده. خب اون نوه از پدر بزرگ ارث نمیبرد. چرا؟ چون که این پدر خودش چی دارد؟ فرزند داره. وقتی که فرزند داشته باشد نوه دیگه ارث نمیبرد. حالا خوب است که برای اون نوه خودش چی بکند؟ وصیت بکند. چون پدرش مرده به این ارثی نمیرسد از طرف من، چون من خودم فرزند دارم، به این ارثی نمیرسد از طرف من و اونم یتیمه، اونم چیزی ندارن، لذا تا حد 1/3 مال میتونه وصیت بکنه که به اندازه 1/3 مال، کمتر از 1/3 مال به اون نوه، به بقیه اقربین، خویشاوندان، برادر فقیری دارد، خواهر بالاخره بیوهی دارد که اونا ارث نمیبرن با وجود فرزند، میتونه از 1/3 مال برای اونها چی بکند؟ وصیت بکند. لذا میفرماید این حکم منسوخ نیست، صورتهای مختلفی برای اجرای این حکم وجود دارد. لذا الله میفرماید کتب علیکم، لازم هست بر شما، اذا حضر احدکم الموت، هرگاه حاضر شد یکی از شما را مرگ، یعنی آثار مرگ، ان ترک خیرا، اگر مالی گذاشته، الوصیت للوالدین والاقربین، وصیت بکند در حق پدر و مادر و همچنین بقیه خویشاوندان، برادر و خواهر، نوه و برادرزاده و غیره، بالمعروف، وصیت بکند طبق دستور شرعی، وصیت بکنه به عدل و انصاف. حقا علی المتقین، این حقی هست، لازم هست بر متقین. متقین اینجا نگفت حقا علیهم، بلکه حقا علی المتقین، بجای ضمیر این اسم ظاهر آورد تا دلالت بکنه کسی که وصیت را بر وصیت عمل میکنند، محافظت میکند، او متقی هست. این از علائم اهل تقوا هست. بله، وضع المظهر موضع المضمر للدلالة على ان المحافظة على الوصية والقيام بها من شعائر المتقين الخائفين من الله. کسی این را اجرا میکند که از خدا بترسد. فمن بدله بعد ما سمعه، حالا اون وصیت بالمعروف بکند، وصیت به عدل و انصاف بکند، وصیت به این که حق هیچ زی حقی ضایع نشه. بعداً اگر کسی تغییر داد، گناه به گردن تغییر دهنده هست. بعداً اگر کسی تجاوز کرد، گناه بر همون متجاوز است، بر اون وصیت کننده، بر اون کسی که از این دنیا رخصت میشه نیست. فمن بدله بعد ما سمعه، هر کسی تبدیل کرد بعد از آنچه که آن را شنید، فانما اثمه علی الذین یبدلون، جزی نیست که گناهش بر اونهایی که تبدیل میکنند، اونهایی که وصیت را تغییر میدهند، گناه بر اونهاست. ان الله سمیع علیم، همانا الله عزوجل شنوا هست قول کسی را که وصیت می کند و اون کسی که این وصیت را تغییر میده. خیلی هستن خیانت می کنند، خیلی هستن، دیدیم در همین بحثای اختلافی مردم که وصیت میکنه به یک چیز، بعدا کسی شنیده برعکس میگه، تغییر میده، به نفع کسی دیگه گواهی میده. لذا الله تعالی صدای اون وصیت کننده را هم میشنود، صدای این کسی که تغییر میدهد هم میشنود. علیم، حال هر دو را میدوند. لذا سمیع قول من یوصی و من یبدل، اونی که وصیت میکند و اون که وصیت را تغییر میده، و اون کسی که حال هر دو را هم الله عزوجل میداند. فمن خاف من موص جنفا او اثما، اما هر کسی ترسید از وصیت کننده، ترسید چی را؟ کجروی را، خطا را. جنف انحراف را میگویند، خطا را میگویند. یعنی این کسی که داره وصیت میکنه خیلی داره ظلم میکنه، وصیتش بدجوری هست، داره به نفع
یک گروه وصیت میکنه، یک گروه دیگر را داره محروم میکنه، یک گروه دیگر داره حقشون را ضایع میکنه. خب این کسی که وصی هست، یعنی به او وصیت شده، این چیکار میکند؟ اصلاح میکند. اصلاح چطوره؟ چند صورت داره اصلاح. یکی همینه که اون طرف هنوز نمرده، باش صحبت بشه، قانع بشه این کاری که تو میکنی درست نیست، داری در حق یک گروه ظلم میکنی، لذا اصلاح کن، بیا تغییر بده، بیا این زمین هایی که تقسیم کردی، چون بعضی ها هستن پیشاپیش زمین ها را تقسیم میکنن، بیا اینها را دوباره چیکار کن؟ جابجا کن. او دوباره اصلاح میکند. این تغییر وصیت اشکالی ندارد در حیات همون وصیت کننده. یک صورت دیگه بعد از وفات است. ورثه با تقوایی هستند، خدا ترسی هستند. اونها با هم مینشینن، وقت میبینن که این وصیت را اگر عمل بکنیم در حق بعضی ظلم شده، اونها با هم توافق میکنند، وصیت را چی میکنند؟ جابجا میکنند، تغییر میدهند، طوری اصلاحش میکنند که در حق کسی ستمی نشه. این تغییر هم اشکال نداره. اون تغییر اشکال داره که در اون تغییر ظلم صورت بگیره. اما در تغییری که ظلم رفع بشه، ظلم دور بشه، هیچ اشکالی نداره. لذا الله می فرماید فمن خاف من موص جنفا، هر کسی می ترسد از وصیت کننده انحراف را، جنفا ای میلا عن الحق، از حق تمایل به سمت دیگه داره، او اثما، یا گناهی را از سوی وصیت کننده احساس می کند، فاصلح بینهم، بین اونها صلح می کند، فلا اثم علیه، گناهی نیست بر این وصی، ان الله غفور رحیم، همان خدا هم بخشنده و مهربان است، اگر کمی کسری بشه الله عزوجل می بخشد. یا ایها الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. دو تا از امور مصلحه خواندید، انتظامیه خواندید، باز هم از این امور انتظامیه میخوانی، اما در وسط امر مصلحی هست، بحث روزه هست. ببینید مناسبتش با امور انتظامیه قبلا هم بیان شد که این امور مصلحه انسان را اصلاح میکنه، در انسان چنان تغییر و دگرگونی ایجاد میکنه که انسان اون احکامی که خدای تعالی برای نظم و نسق زندگی خود ما دستور داده، اونها را به نحو احسنتری اجرا میکنه. حالا قبل از این حکم روزه چه دستوری بود؟ بحث مال بود و ارث بود و وصیت بود. بعد از این هم وقتی که این حکم روزه تمام بشه، باز هم میاد ولا تأکلوا اموالکم بینکم بالباطل، مالهای خودتون را از طریق باطل نخورید، مالهای یک دیگر را، یعنی حرام خوار نباشید. خب برای اینکه حرام خوار نباشیم و مال دیگری را چشم به مال دیگری ندوزیم، برای این لازم هست که روزه بگیرید. روزه عبادتی هست، از احکامی هست که این اصلاح را و این صلاحیت را در وجود انسان پیدا می کند. چطور؟ در روزه به ما تعلیم داده میشه که مال خودتون را نخورید، چون خدا گفته نخورید در روز. وقتی که کسی مال خودش را نخورد، مال دیگری را هم نمیخوره، وقتی دستور خدا باشد. دستور خداست مال خودت را نخور، تشنه نخور، گرسنه نخور، نیازداری نکن. وقتی که برای خودت، چون دستور خداست، قطعا در انسان این صلاحیت را ایجاد میکنه مال دیگری را نخور. این پس ربطش است. اینجا الله عزوجل فرضیت روزه را بیان میفرماید. روزه خودش تمرین اجتناب و امساک از ممنوعات است. یا ایها الذین آمنوا، ای مؤمنین، کتب علیکم الصیام، بر شما روزه فرض شده،
کما کتب علی الذین من قبلکم، همان گونه که فرض شده بر آنهایی که قبل از شما بودند. همان گونه که فرض شده بر اونها. اینجا خدای تعالی برای فرضیت روزه چند چیز بیان می فرماید. البته واژه ها و کلماتی که این فرض را آسان می گردن. اولا کلمه کتبه به معنی فرض هست، اما کما کتبه این بیان میکنه که این فرضیت تنها بر شما نیست، بر امتهای گذشته هم هست. این مقداری چی میکنه؟ سبک میکنه که تنها مال این امت نیست. و سومین واژه لعلکم تتقون، سومین جمله حکمت روزه هست که در وجود شما تقوا ایجاد میکنه، تا شما متقی بشید، تا شما خدا ترس بشید. واقعا روزه وقتی که شرایطش درست رعایت بشه، در وجود انسان خدا ترسی پیدا میکنه، انسان را خدا ترس میکنه. انسان عرض کردم تمرینی هست. تمرین چی؟ تمرین دوری از ممنوعات. آقا خوردن نوشیدن ممنوعه، نزدیک زن ممنوعه، اونم ممنوعاتی که در اصل و فی ذاته برای انسان مباح هستند، اما اینجا بنابر دستور خدا. پس تقوا یعنی همین. تقوا یعنی هر چی که خدا گفته نکن انجام نده. پس این روزه تمرین تقوا است و بعدا در درون انسان تقوا را ایجاد میکنه. چیز سومی که چهارمی که این حکم را آسان میکنه، ایام معدودات. این ایام معدودات مفعول فی هست برای کتبه. کتبه ایام معدودات. این روزه فرض شده در تمام سال نیست، در تمام روزها نیست، ایام معدودی هستند. از این 360 روز 29 روز یا 30 روز ایام معدودی هستند. و بعد همیشه انسان ضمن فرضیت روزه یسر و آسانی را میبینه از سوی خدای عزوجل. کلماتی هستند، جملاتی هستند که آسان میکنه. عرض کردم کتبه کما کتب علی الذین لعلکم تتقون، ایام معدودات، همه اینها را وقتی انسان نگاه میکنه روزه گرفتن چی میشه؟ آسان میشه. و بعد عذری پیش میاد، مشکلاتی، باز هم تخفیف. فمن کان منکم مریضا او علی سفر، هر کسی باشد از شما مریض یا بر سفر باشد، فعدت من ایام اخر. پس عرض کنم که تعدادی از ایام دیگر، یعنی به همین تعداد که روزه نگرفته، از ایام دیگر قضا به جا بیاورد. پس این یسر دیگر، آسانی دیگر. الله در ایام دیگه اجازه داد که شما انجام بدید. و علی الذین یطیقونه فدیه طعام مسکین. الله عزوجل یسر دیگری را ذکر می فرماید بر کسانی که توانایی دارند، فدیه طعام مسکین. البته این را هم به دو نوع یا چند نوع تفسیر می کنیم بر اساس تفسیر که مفسرین ذکر کردن. بعضی معتقدن این آیه هم منسوخ است. ابتدا روزه اختیاری بود، یا روزه بگیر یا فدیه بده. میفرماید کسانی که توانایی دارند بر اونها هست، وقتی میخوان نگیرند فدیه هست بر اونها. فدیه چی بده؟ طعام مسکین، طعام یک مسکین بده، غذا یک مسکین. یک مسکین در روز چی میخورد؟ چه مقداری؟ همون اندازه شام و نهار بهش بده، یا به اندازه بهش پول بده که شام و نهارش بشه. الان 1 سا جو یا خرما یا نیم سا گندم، همون فدیه. خب حالا میگویند این ابتداءً بود، بعداً ادامه همین آیه بعد
که میفرماید شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن، بعدش میاد فمن شهد منكم الشهر فلیصم. هر کسی که این ماه در این ماه حاضر شد یا این ماه برای او حاضر شد، یعنی ماه رمضان آمد، باید روزه بگیرد. این آیه اون قسمت را منسوخ کرده. بعضی این را میگند. پس و علی الذین یطیقونه میگویند ابتداءً بود فمن شهد منکم الشهر فلیصم، چیکارش کرد؟ منسوخش کرد. اما بعضی میگن نه، نیازی به نسخ نیست، نیازی به نسخ نیست. این و علی الذین یطیقونه، هر کس از سیاق میدانه که اینجا لا مقدر است. و علی الذین لا یطیقونه، کسانی که نمیتوانند فدیه بدن. الان هم همین حکم است، هر کسی نمیتواند. این لا را از کجا آوردیم؟ خب از سیاق. خیلی جا است که لا مقدر، خیلی جا است که لا زائده است. لا اقسم بهذا البلد، اینجا لا چی هست؟ زائد است. یبین الله لكم ان تضلوا، خدا برای شما این دستورات را بیان میکنه. ان تضلوا، تا گمراه بشید، یا ان لا تضلوا هست. الله اصل لا مقدره، هر که میدان اینجا لا مقدره. پس اینجا هم و علی الذین لا یطیقونه، بعضی این میگند. متوجه شدید؟ اما شاه ولی الله رحمه الله که در الفوز الکبیر بر این آیه تشریحی داره، ایشون میفرماید این آیه درباره روزه نیست. حکم روزه اونه که فمن شهد منکم الشهر هست. حکم روزه همونه. اما این آیه درباره صدقه فطر است. این آیه درباره چی است؟ صدقه فطر. ما قبل و ما بعد، چون ببینید آیه بعدی هست فمن شهد منکم الشهر فلیصم، هر کسی که ماه رمضان آمد روزه بگیرد. بعد از رمضان الله میفرماید ولتکملوا العده، عده رمضان را تکمیل بکنید، 30 روز را. ولتکبروا الله، بعد از این تکبیرات را بگویید. تکبیرات چی هستند؟ عید هستند، یعنی نماز عید بخوانید. خب حالا قبل از نماز عید هر انسانی که توانایی مالی دارد چی میده؟ صدقه فطر. بنابراین ایشون میفرماید و علی الذین یطیقونه، بر آنهایی که یطیقون الطعام، یعنی توانایی طعام دارند، توانایی فدیه دادن دارند، بر اوناس فدیه تو طعام و مسکین، هر راس یک فدیه طعام مسکین بده. هر انسان یک مسکین را باید فدیه بده، همون صدقه فطر، همون سرسایه به اصطلاح. ایشون میفرماد اینجا همه ذکر شده در این آیات، از اینجا گرفته از کتب علیکم الصیام، هم حکم روزه هست، هم حکم عرض کنم تکمیل روزه است، هم حکم تکبیرات عیدین است، هم صدقه فطر است. پس این آیه میفرمایم با چی ارتباطی نداره با روزه، اما مقداری حرج هست و مقداری تکلف هست. ازمار قبل از ذکر یک سری قیل و قال های سوالات جواباتی که اونها را اینجا جایش نیست عرض بکنم. بالاخره این نظر حضرت شاه ولی الله رحمه الله است. اما یک نظری علامه زمخشری در کشاف ذکر کردن که بسیاری از علما این را من جمله حضرت علامه جاجروی رحمت الله علیه همین نظر را میپسندیدن. ایشون میفرمایند این یطیقونه از باب افعال است. اطاق یطیقو، اطاق یطیقو باب افعال استعمال میشه برای موردی که اونجا انجام گرفتن با تعذر است، با مشقت است، با زحمت است. لذا معنای آیه این است و علی الذین یطیقونه، بر آنانی که با زحمت میتوانند روزه بگیرند، با مشقت میتوانند روزه بگیرند. چون روزه گرفتن بر اونها چیه؟ سخته.
چرا؟ چون پیر شدند، ضعیف شدند، یا مریضی زمینه‌ای دارند، نمیتوانند، قند داره، قلبش مشکل داره، لذا بر اینها هست طعام مسکین، فدیت و طعام مسکین. پس این آیه درباره چه کسانی هست؟ درباره کسانی که روزه میتونه بگیره اما با مشقت، با فشار مضاعف. لذا میفرمه منظورش این شیخ فانی هست، مریض زمینه‌ای هست. ببینید عبارت علامه زمخشری را، قال زمخشری ما حاصله ان فعل الاطاقة بمادته لا يستعمل الا فيما يتعذر. فعل اطاقه با مادهش، همین طاقت که به وقتی باب افعال باشه، اطاق یطیق، استعمال نمیشه مگر در موردی که یتعذر، خیلی مشکل باشه، او یتعذر، بالاخره اون فرد. لذا اگر اینطور ترجمه بکنیم وعلى الذين يطيقون، بر آنانی که با مشقت میتوانند روزه بگیرند، فدیت و طعام مسکین، فدیه یک طعام یک مسکین هست در مقابل هر روزه. فمن تطوع، هر کسی مازاد مصرف کرد، بیشتر از یک فدیه داد، یک و نیم فدیه داد، 2 فدیه داد در مقابل یک روزه، فهو خیر الله، این برایش بهتره. اما بازم اگر بتونه روزه بگیرید، از فدیه دادن روزه گرفتن بهتره. و ان تصوموا خیر لکم ان کنتم تعلمون، این که روزه بگیرید برای شما بهتر است اگر بدانید. شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن، این که فرمود ایام معدودات، در ایام معدودی هست، ایام معدود را مشخص میکنه. اون ایام معدود چیه؟ شهر رمضان، در ماه رمضان، آن ماهی که الذی انزل فیه القرآن، در آن ماه قرآن نازل شده، اون قرآنی که هدی للناس، برای مردم موجب هدایت است، و بینات من الهدی والفرقان، و همچنین دلائل روشنی از هدایت و راهنمایی هست، و همچنین فرقان هست، بین حق و باطل تفریق میکنه، حق و باطل را از هم دیگه مشخص میکنه. لذا این ماه وقتی که آمد، فمن شهد منکم الشهر، هر کسی که حاضر شد از شما در این ماه، فلیصمه، باید چکار کند؟ روزه بگیرد. و من کان مریضا او علی سفر، اما هر کسی که مریض بود یا در سفر بود، فعدت من ایام اخر، از تأخیر از ایام دیگر، یعنی به همون تعداد در ایام دیگر روزه بگیرد. حالا این دستورات را که خدا میده، همه اینها یسر شما و آسانی شما در نظر گرفته شده. یرید الله بكم اليسر ولا یرید بكم العسر، الله اراده می دارد برای شما آسانی را و اراده ندارد برای شما سختی را. ولتکملوا العدة ولتکبروا الله على ما هداكم، برای این هست این روزه که ولتکملوا العدة، تاکه شما عدت را، همون وقت، همون ایام را که تعیین شده، ایام رمضان 30 روز را تکمیل بکنید، و بعد از این که تکمیل کردید، ولتکبروا الله علی ما هداکم، بزرگی خدا را بیان کنید بر اساس اون چیزی که شما را راهنمایی فرموده، ولعلکم تشکرون، تا بندگان سپاسگزار و شاکری باشید. همه این دستورات، این فرامین برای این هست. و اذا سألك عبادی عنی فإني قریب، این جمله معترضه هست در وسط مباحث روزه، درباره دعا هست و بی ربط هم نیست که بالاخره یکی از مواقع دعا در ایام رمضان، در حین روزه گرفتن، اول و آخر روزه، وقت سحر، وقت افطار، از مواقع دعا هست. اما دعا به چه صورت بشه، آداب دعا هم بیان شده. صحابه پرسیدند که یا رسول الله
ما پروردگار را چگونه صدا بکنیم؟ آیا دور هست یا نزدیک؟ ما میتونیم با او آهسته سخن بگوییم یا اینکه بلند بلند دعا بکنیم؟ الله تعالی فرمود: و اذا سألك عبادی عنی فانی قریب. هرگاه از تو سؤال کنند بندگان من از من قریب هستم. قبلا هم خدمت شما عرض کردم که قریب بودن الله عزوجل به اعتبار علم هست، به اعتبار قدرت هست، به اعتبار مکان نیست. الله تعالی از قرار گرفتن در زمان و مکان پاکه، چون زمان و مکان مخلوق خدا هستند و قرار گرفتن در زمان و مکان احتیاج را میرساند. الله محتاج نیست. من و تو محتاج هستیم، باید در این مکان قرار بگیریم، در این زمان قرار بگیریم، اما الله از اینها پاک است. پس وقتی که این آیات می آید، مفهوم اینها این هست که من از نظر علم، از نظر قدرت، از هر جهت نزدیک هستم. اجیب دعوت الداعی اذا دعان، من اجابت میکنم دعای دعا کننده را وقتی که مرا میخواند. اجابت میکنم، ان شئت را میتونید مقدر بکنید با توجه به آیات گذشته، اگر خدا بخواهد. پس فلیستجیبوا لی. اما برای اجابت دعا شرط های دیگری هم هست. بندگان اجابت کنن برای من، یعنی فرامین من را لبیک بگویند، دستورات من را اجرا کنند. مثلا خدای عزوجل دستور میده ایمان بیاورید، ایمان بیاورند. ولیؤمنوا بی، این امر به ثبات است، استقامت است. ایمان به من بیاورند یعنی بر ایمان خودشون استقامت بکنند. تفسیر مدارک نوشته فلیستجیبوا لی اذا دعوتهم للایمان والطاعه، وقتی من به سوی ایمان و طاعت و بندگی فرا میخوانم اونها اجابت کنند. کما انی اجیبهم اذا دعونی لحوائجهم، همان گونه که وقتی مرا برای حوائج خودشون میخوانند من اجابت میکنم، اونها هم اجابت بکنند. لعلهم یرشدون. این از کنم که حکمت است تا اینکه اونها بر مسیر هدایت قرار بگیرند، بر مسیر رشد و صلاح، مسیر هدایت هست، قرار بگیرند. احل لكم لیلة الصیام الرفث الى نسائکم. در اینجا الله تعالی این جمله معترضه بود، ادامه دستورات روزه را بیان می فرماید. الله تعالی اجازه داده که در شبهای رمضان حلال است، رفث حلال است، یعنی همخوابی و نزدیکی کردن با همسر حلال است. ابتداءً به وسیله وحی غیر مطلوب حرام بود، جایز نبود. و نه تنها رفث جایز نبود، بلکه بعد از اینکه انسان خواب میرفت، شب خواب میرفت، بعد از اون خوردنوش هم درست نبود. یعنی وقتی که یک بار آدم میخوابید دیگه از خواب بلند میشد، ولو اینکه شب بود، خوردن نوشیدن هم درست نبود. واقعی یکی از صحابه میگن قیس بن صرمه انصاری بود که از کار برگشته بود، روزه بود، چیزی در خانه نبود، همسرش رفت که تهیه بکنه از جای دیگه، این خواب رفت. وقتی که آمد دیگه خواب رفته بود، غذای آورد نتونست بخوره تا روز دیگه، بالاخره روز دیگه از حال رفت افتاد، بعد از ظهر روز دیگه، تا اینکه الله تعالی این احکام را نازل فرمود. لذا الله می فرمه حلال قرار داده شده برای شما در شبهای صیام الرفث. رفث اصل میگویند از نظر لغت اون سخنان که مربوط به زناشویی هستند، بین مرد و زن رد و بدل میشند. خب اون سخنان مقدمه هستند برای مجامعت، برای همخوابی. لذا مراد خود همون عمل هست، خود همون همخوابی هست.
حلال است الی نسائکم، مجامعت به زنهایتان، هن لباس لکم و انتم لباس. این علت است، آنها لباس هستند برای شما و شما لباس هستی برای اونها. لباس اینجا به معنی سکون هست، به معنی راحت هست. همونطور که انسان بدون لباس راحت نداره، وقتی لباس می پوشد راحت میشه، آرامش میگیرد. لذا هن سکن لکم و انتم سکن لهن، از ابن عباس روایت شده. اونا باعث سکون شما و شما سکون اونها. لذا خداوند عزوجل میفرماید این دستور را من صادر کردم به دلیل اینکه خدا میدونه شما نمیتونید بدون این تاب بیارید. شما نمیتونید یک ماه کامل از زنهایتون فاصله بگیرید، از شما ارتکاب خیانت میشه. ارتکاب خیانت یعنی حکم خدا را چی؟ نادیده گرفتن و شکستن. به این خاطر الله عزوجل در شبها برای شما چی داد؟ اجازه. الله تعالی بسیار ذات مهربانی هست. از این آیه و خیلی از آیات دیگه معلوم میشه که احکام خداوندی به قدر توان و طاقت ما هست، از توان و طاقت ما فراتر نیست. اینجا خود رب میفرماید شما نمیتونید، به همین خاطر من تخفیف دادم. علم الله انکم کنتم تختانون انفسکم، الله میدانه که همانا شما خیانت میکردید بر خودتان. خیانت یعنی چه؟ المراد الخیانه عبارت عن عدم الوفاء بما یجب علیه، چیزی که بر کسی واجب بشه بر اون واجب وفا نکردن را خیانت میگویند. خب چطور آیا در گذشته خیانت شد؟ خیانت از همه نشد، یک مورد یا دو مورد اتفاق افتاد، ولی خدا میدونه که اگر این حکم تا ابد بماند شما تاب نمیارید، شما تحمل ندارید. المراد، تفسیر کبیر امام رازی میگوید المراد علم الله انکم کنتم تختانون انفسکم لو دامت تلک الحرمه، یعنی خدا میدوند اگر این حرمت، این حرام بودن همخوابی در شبهای ماه رمضان اگر این ادامه بیابد شما بالاخره خیانت میکنید، یعنی شما این حکم را میشکنید. معناه ان الله یعلم لو دام ذلك التکلیف الشاق، معنای آیه اینه که خدا میدونه اگر این تکلیف مشکل ادامه بیابد لوقعوا فی الخیانه، مردم در خیانت واقع میشوند، نه اینکه شدند. پس و علی هذا التفسیر ما وقعت الخیانه، بنابر این تفسیر هیچ خیانتی انجام نگرفت. لذا الله می فرماید علم الله انکم کنتم تختانون انفسکم، الله میداند شما بودید خیانت میکردید بر خودتان اگر این حکم ادامه میافت. لذا فتاب علیکم، بر شما رجوع کرد و عفا عنکم، شما را معاف کرد. رجوع خدا چیه؟ اینه فالآن باشروهن، الان با اونها مباشرت بکنید در شبها، یعنی مقاربت، مجامعت. وابتغوا ما كتب الله لكم، و بطلبید اون چیزی که خدا برای شما مقدر کرده، یعنی از اولاد. هدف اصلی مقاربت باید ادامه نسل باشه، فرزند باشه. و کلوا واشربوا، این اضطرار اولی بود که خدا تخفیف داد. اضطرار دوم چی بود؟ که تا اینکه کسی خواب بره اجازه داشته نباشه، الان اجازه داد. و کلوا واشربوا حتی یتبین لکم الخیط الابیض من الخیط الاسود، بخورید و بنوشید حتی آشکار بشه، ظاهر بشه برای شما اون خیط و اون نخ سفید از نخ سیاه. یعنی چه؟
ای من الفجر. تفسیرش آمده متصلا، ابتدا نازل نشده بود، بعدا تفسیرش آمد بعد از این که برای بعضی سوء تفاهم شد من الفجر نازل شد. نه، اونی که شما فکر میکنید نخی حقیقی، نه، این کنایه هست از فجر صادق. لذا فجر که آمد چیکار کنید؟ ثم اتم الصیام الی اللیل، بعدا روزه را تکمیل کنید تا شب ببرید. الی اللیل یعنی اول شب. ظاهر الآیه ان الصوم ينتهي عند دخول الليل. دخول الليل با غروب آفتاب چی میشه؟ تمام میشه. ولا تباشروهن وانتم عاکفون، این که در شبها اجازه دادند ولی برای معتکف نه. ولا تباشروهن، با زنها مباشرت نکنید در حالی که شما معتکف هستید در مساجد. بله، معلوم میشه که محل اعتکاف کجاست؟ مسجد، غیر مسجد جای دیگه نیست. تلک حدود الله فلا تقربوها. بعد از این دستورات الله میفرماید اینها حدود الهی هستند، دستورات پروردگار هستند که برای شما صادر فرمود. فلا تقربوها، نزدیک حدود الله نروید. یعنی چه؟ یعنی اینها را نشکنید، اینها را نادیده نگیرید. كذلك يبين الله آیاته للناس لعلهم يتقون. این گونه الله بیان میفرماید آیات خودش را برای مردم. حکمت تبیین چیه؟ تا بترسند، تا تقوا را پیشه بگیرند، پرهیزگار بشن، عمل کنند. پس این امر مصلحه بود. در این امر مصلحه که حکم روزه هست، در وجود انسان تقوا پیدا میشه، خدا ترسی پیدا میشه، انسان آمادگی پیدا میکند برای اینکه مرتکب منکر نشود. یکی از اون منکرات حیف و میل مال همدیگه هست. لذا بعد از این خدا میفرماید ولا تأکلوا اموالکم بینکم بالباطل. شما نخورید. برای نظم و نسق یک عرض کنم که جامعه منظم لازم هست که هیچ کسی طمع مال دیگری را داشته نباشد از هیچ طریقی، نه از طریق چپاول، نه از طریق خیانت، نه از طریق فریبکاری و خدعه. ولا تأکلوا اموالکم بینکم بالباطل. نخورید مالهای خودتون را در میان خودتون از طریق باطل. طریق باطل عام هست، شامل همه صورت ها میشه. چه کسی غصب بکند، چه کسی به صورت خداع و فریب، کلاهبرداری، چه به صورت سرقت، چه به صورت مال ارث، بالاخره مال صغیر را، مال خواهر را، همه اینها را شامل میشه. ولا تأکلوا اموالکم بینکم بالباطل و تدلوا بها الى الحکام. بعضی وقتا میشه که مظلوم شکایت میکنه، اما ظالم چیکار میکنه؟ یه مقداری مال میندازه برای قاضی، برای اون کسی که حکومت داره، برای اون کسی که فیصله میکنه، تا که اون بالاخره هم به نفع همین ظالم فیصله بکنه. بالاخره و تدلوا بها الى الحکام، تا اینکه دست به دست، ادلا میگن دست به دست، از این دست به اون دست، تا که دست به دست بکنید آن مال را به حکام، تا که لتأکلوا فریقا من اموال الناس، از این طریق بخورید بخشی از مال مردم را بالاسم، با گناه، از راه گناه، و انتم تعلمون، در حالی که خودتون میدونید که شما دارید چه خیانتی میکنید، چه حرام خواری میکنید. لذا الله میفرماید این کار را نکنید. پس این حکم سوم هست از امور انتظامیه. در این حکم سوم آمد که مال خواری نکنید، حرام خواری نکنید. هر کسی به مال خودش کم یا زیاد قانع بشه، به حق خودش قانع بشه، به حق دیگران چشم ندوزد. یسألونک عن الاهله. ای پیامبر، شما را سوال میکنن از ماها.
این سوال از چی بود؟ بعضی میگویند یه سوال نامناسبی بود، اما جواب چیز دیگه داده شد. بعضی سوال کردند که چرا ماه اضافه کم میشه، ماه بسیار ضعیفه، باز بزرگتر میشه کامل میشه دوباره کم میشه. اما در جواب به اون سوال دقت نشد، فلسفه ماه بیان شد. بعضی میگویند که نه، سوال چیزی دیگه بود، چون بحث روزه گذشت، بعداً بحث حج میاد. سوال از این بود که خب روزه وقتی که موجب قرب خدای عزوجل هست، چه نیازی هست که حتما در همون روزهای خاص بگیریم؟ هر وقتی میتونیم بگیریم. خداوند اینجا جواب داد که نه، هر چیزی میقاتش وقتش تعیین، باید در همون روزها بشه. حج هم اینطور نیست که هر وقتی که دلمون بخواد در هر ماهی، بلکه در همون میقات خاص. اما از یک جهت اگر موضوع اول را نگاه بکنیم، گرچه ربط با ما قبل و ما بعد بی ربط معلوم میشه، اما سوال و جواب با هم دیگه تطبیق دارند. چون که عرب ها بیشتر سفر میکردند، روزها خیلی گرم بود، سرزمین حجاز بالاخره یک ریگستانی بود، بسیار گرم، قابل تحمل نبود روزهاش. سفرهای خودشون را در شبها انجام میدادند. شبها هم امکاناتی نبود، وقتی که میرفتند شبهایی که مهتاب بود خیلی راحت میرفتند، اما بعضی شبها که مهتاب نبود، ماه نبود، اذیت میشدن، خیلی تاریک بود، لذا دلشون میخواست که همیشه مهتاب باشه. این بود که سوال کرده یا رسول الله چرا گاهی ماه نور داره گاهی نداره؟ الله عزوجل جواب داد که این بزرگی و کوچکی ماه به خاطر چی هست؟ به خاطر حساب شما هست، حساب قمری. دو نوع حساب داریم، یکی حساب شمسی هست و یکی حساب قمری هست. حساب شمسی بالاخره ظاهر نیست، اون را علما میتونند بفهمند، کسانی که دنبال بکنند و رصد بکنند خورشید را، اونها میتونند از حساب شمسی درک بکنند، اما عامه نمیفهمند. حساب قمری حسابی است که عامه متوجه میشند. شب اول متوجه میشه که امشب شب اول است، فردا اولین روز ماه است، پس فردا دومین روز تا 30 روز، بعدا دوباره. پس از ظاهر ماه متوجه میشوند. بنابراین نیاز هست که ماه کوچک و بزرگ بشه. و بعد این ماه وقتی که تعیین میشه، ببین اصل حساب، هر دو حساب درسته، ولی اصل قمری است برای مسلمانان، به دلیل اینکه ماهای عبادت بر اساس همین ماه تعیین شده. مثلا ما یک ماه روزه میگیریم بر اساس حساب شمسی، نه حساب قمری. ماه رمضان وقتی بیاد، ما در ماه حج وقتی که حج میکنیم بر اساس همین. اشهر حرم که ماهای حرام هستن بر اساس همین. پس این از کنم اون چه در اسلام داریم بر اساس همین ماهای قمری. یسألونک عن الاهله، شما را از ماها میپرسند، قل هی مواقیت للناس، این بر میقات هستند، یعنی ایام تعیین شده برای مردم و بالخصوص برای حج. خب در عوض خدای عزوجل که دیگر از رسومات اونها را که رسم جاهلیت و باطل بود رد میکنه. اونها وقتی که احرام میبستند به خانه، وقتی برمیگشتند، خانه در مکه بود، از در نمی آمدن، از دیوار می آمدن، از پشت می آمدن، می گفتن دیگه از این در برای ما تردد جایز نیست. الله می فرماید ولیس البر بان تأتوا البیوت من ظهورها، این بر نیست، این نیکی نیست که خانه بیای از پشت، ولکن البر من اتقى، اما نیکی این است که انسان تقوا را پیش بگیرد، از حرام بپرهیزد، از محرمات. واتوا البیوت من ابوابها، خانه هایتون بیایید از درها. واتقوا الله، اصل الاصول اینه، از خدا بترسید، تقوا را پیشه کنید. لعلکم تفلحون، تا اینکه شما رستگار بشید.
کامیاب بشید فی الدارین. این لعلکم تفلحون نتیجه تقوا و ثمره تقوا است که انسان اگر تقوا داشته باشه در هر دو دنیا انسان سربلند عزتمند و کامیاب است. وقاتلوا فی سبیل الله الذین یقاتلونکم ولا تعتدوا. خدمت شما عرض کردم که امور انتظامی برای چی هست؟ برای نظم زندگی هست، برای ترتیب زندگی هست، برای تشکیل یک جامعه ایدئال هست. این نظم و این ترتیب یه مقدمه هست برای جهاد. در بخش دوم سوره عرض کردم دو موضوع عمده میاد، یکی جهاد یکی انفاق. حالا این امور انتظامی هنوز ادامه دارد و امور مصلحه هم در لابلای که عرض کردم معین و معاون هستن برای امور انتظامیه، اونا هم هستن. اما اینجا بحث جهاد می آید که موضوع اصلی بخش دوم سوره ما هست. یادتون هست که عرض کردم در سوره بقره 6 موضوع برجسته هستند: توحید، قیامت، رسالت، که اینها بیشتر در بخش اول بودند، و 6 موضوع دیگه: جهاد، انفاق و هم چنین امور انتظامیه. لذا اینجا بحث جهاد است. الله تعالی می فرماید وقاتلوا فی سبیل الله الذین یقاتلونکم ولا تعتدوا. شما بجنگید در راه الله با آنهایی که با شما می جنگند و در جنگیدن تعدی نکنید. من در عرض کنم که بحث گذشته جهاد خدمت شما عرض کردم جهاد بر دو قسم است. یکی هست جهاد اقدامی و یکی هست جهاد دفاعی. جهاد اقدامی این هست که بنابر مصلحتی، بنابر دفع فسادی، بنابر خاموش کردن فتنه‌ای مسلمانان مصلحت بدانند اقدام بکنند. دوم جهاد دفاعی. جهاد دفاعی اینه که در راستای دفاع هست. بیشتر جهادهایی که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم انجام داده جهاد دفاعی هست. آن حضرت صلی الله علیه و سلم جنگ بدر را کردند، هم دفاع بود، به خاطر اینکه هر روز شیطنت می کردند، هر روز تهدید بود. کاروانهای تجاری را انداختند برای اینکه وضع مالیشون و وضع اقتصادیشون خوب بشه و تا اینکه با مسلمانان راحت بجنگند، اسلحه آماده بکنند. به همین دلیل رسول الله دستور جلوی کاروانشون را بگیرند. هر گروهی از مسلمانان را گیر می آوردن، یک جای چند بار چند نفر را در راهها در مسیرها کشتن قبل از بدر. لذا آن حضرت صلی الله علیه وسلم دفاع کردند. احد دفاعی بود، خندق دفاعی بود، همه جهادها دفاعی بود. اما فتح مکه اقدامی بود. این چطور اقدامی بود؟ اونم به دلیل اینکه در حدیبیه عهد کرده بودند تا 10 سال جنگ نکنند، با هم پیمانان هم دیگه هم کاری داشته نباشیم، تعرض نکنیم. اینها تعرض کردند با اون قبیله‌ای که با رسول الله صلی الله علیه و سلم بنو خزاعه هم پیمان بود، بر اون تعرض کردند. اونها هم گفتن یا رسول الله بالاخره ما با شما هم پیمان هستیم. اونها مسلمان نشده بود هنوز، اینا ما را کشتند. آن حضرت حرکت کردند. بعد از اینکه مشرکین متوجه شدند آمدند گفتن اشتباه کردیم، دوباره نقض عهد نمی کنیم. دیگه رسول الله فرمود دیگه تمام شد. پس جهاد اقدامی هم برای مصلحتی هست که وقتی که امیر صلاح بداند، و این را هم شما بدونید که جهاد برای این نیست که مردم بالاجبار مسلمان بشند. این را بارها گفتیم. اون ایمانی که
زیر سایه شمشیر باشد به درد نمیخوره. لا اکراه فی الدین. پس جهاد برای دفاع هست یا برای دفع فتنه هست، برای دفع فساد است، برای جلوگیری از ظلم و نابرابری هست. به این خاطر جهاد شرایطی دارد. در همین آیه شریفه که اولین آیه هست در سوره بقره در رابطه با جهاد، الله تعالی می فرماید وقاتلوا فی سبیل الله، بجنگی در راه الله، یعنی در راه دین خدا و توحید خدا. الذین یقاتلونکم، آنهایی که با شما می جنگند، آنهایی که با شما می جنگند. بعضی میگویند آنهایی که با شما می جنگند منظور اونه که اون افرادی که توانایی جنگ را ندارند یا اصلا در جنگ نیستند و نمیخواهند بجنگند، با اونها نجنگید. چه کسانی هستند؟ حضرت عمر ابن عبدالعزیز رحمه الله در تفسیر این آیه از ایشون منقول هست، علامه ابن جریر در تفسیر خودش آورده، میفرماید وقاتلوا فی سبیل الله الذین یقاتلونکم، ای لا تقاتل من لا یقاتلک، اونی که در جبهه با تو نمی جنگد تو با او نجنگ، او را نکش. کیا هستن؟ یعنی النساء و الصبیان و الرهبان، زنها، بچه ها و اون علما و دراویشی که سروکاری با جنگ ندارند، جای خودشون نشستند، تو همون صومعهشان، تو همون کلیسایشون دارند عبادت خودشون را میکنند. پیرمردهایی که بالاخره نشست، اینها را کشتن اینها درست نیست، با اینها نجنگید. ولا تعتدوا، تعدی نکنید. بسیاری از اهل تفسیر میگویند تعدی همین هست که به اینهایی که با ما نمی جنگند با اینها را نکشیم. اگر اینها را بکشیم طوری آتش جنگ را گرم بکنیم که همه اینها از بین برند، این تعدی هست. البته در بعضی صورتها که جنگ به بنبست میرسه و نیاز میشه چنان حمله هایی بشه که تو اون حمله ها امکان داره تر خشک بشه، امیر مصلحت بدون اون استثناء هست. ان الله لا يحب المعتدین، همانا الله عزوجل متجاوزین از حدود را دوست ندارد. واقتلوهم حيث ثقفتموهم واخرجوهم من حيث اخرجوكم والفتنة اشد من القتل. وقتی که جنگ هست و طرف ما محارب هست، هر جا که یافتی را بکش. واقتلوهم، بکشید هر جا که اونها را یافتید. و اخرجوهم من حيث اخرجوكم، اونها را بیرون کنید. من حيث اخرجوكم، حيث را بعضی میگن تعلیلیه هست، اونها را از خانه و کاشانهشون بیرون کنید به دلیل اینکه اونها شما را بیرون کردن، به علت اینکه اونها شما را بیرون کردن. من حیث، بعضی میگن ظرفیت هست، اونها را بیرون کنید از همان جایی که شما را بیرون کردند، یعنی بری مکه را فتح کنید. بعضی میگن تشبیه هست، حیث همان گونی که آنها شما را بیرون کردن، هر جا هست از خانه و کاشانهشون بدرشون کنید. لذا معلوم میشه که جهاد برای این نوع متجاوزین هست که بر ما ظلم کردند، ما را آواره کردند، بی خانمان کردند. والفتنة اشد من القتل. حالا بحث اینه که اگر کسی را اگر جهاد بکنیم آیا افرادی کشته نمی شوند؟ خونهای ریخته نمیشه؟ کشتن انسانها درسته؟ الله عزوجل می فرماید فتنه از قتل شدیدتر است. اون حالا منظور از فتنه چیه؟ بسیاری معتقدند که
مراد از فتنه فساد هست، فتنه انگیزی اونها هست، ناامنی که اونها درست میکنن. اما شیخ ما رحمه الله معتقد است مراد از فتنه غلبه شرک است. نباید همون فساد میشه، چون وقتی که غلبه شرک باشه و غلبه اهل شرک باشه فساد غالب میشه، ناامنی غالب میشه، بی‌عدالتی غالب میشه. حالا این آیه را بعضی معتقدن که در رابطه با یه شخصی نازل شد، عمرو ابن حضرمی، میگوین این فرد در اولین شب رجب کشته شد. مسلمانان فکر کردن که هنوز جمادا هست، آخرین شب جمادی الثانی جمادی الاخرى هست، ولی بعدا معلوم شد که ماه حلول کرده و اولین شب رجب هست. اونا هم عار زدند و طعنه زدند که شما چه دینی دارید که شما برای ماه حرام هم پروا ندارید. لذا الله تعالی می فرماید والفتنة اشد من القتل، والفتنة اشد من القتل. تفسیر بحر المحیط اینجا چه نوشته؟ نوشته ای شرکهم بالله، غلبه شرک تفسیر کردیم، شرکهم بالله اشد حراما من القتل الذي عیروکم به فی شأن الحضرمی. این شرکی که اونها میکنند اون از این قتلی که شما را طعنه میزنند خیلی بدتر است، خطرناکتر است. لذا الله تعالی میفرماید حدود را، حریم را رعایت کنید. ببین جهاد واقعا شرایطی دارد و شرایط در جهاد باید بیشتر رعایت بشه، شرایط حرمت ها باید رعایت بشه. مثلا ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه، شما با اونها نجنگید نزد مسجد حرام، یعنی در حرم، حتی که اونها با شما بجنگند، یعنی میتونید دفاع بکنید از خودتون. بسیاری معتقدند که این در رابطه با اون حدیبیه هست، جریان حدیبیه که سال ششم نگذاشتن عمره بکنن، سال هفتم. سال هفتم هم ما یکی از شرایط این بود که اسلحه با خود نیاورند، بغیر از یک شمشیری میتونن با خودشون داشته باشن. مسلمانان میگن در سال هفتم سلاح برداشتند، اما در خارج حرم دور یک جایی گفت اگر یه وقت اتفاقی افتاد، بالاخره به تعهد عمل میکنن، بعدا اینها را میخوان، هرچی که زره بود و نیزه بود و تیر بود و تیر کمان بود، اینها را یه جایی گذاشتند و هر یکی به وسیله یک همون سلاحی که همیشه با انسان همراه هست با یک شمشیر رفتند. ولی این دغدغه را داشتند که اگر با ما جنگیدند، اونجا حرم امن الهی هست، در اون حرم چیکار بکنیم؟ الله عزوجل فرمود که شما نجنگید، اما اگر جنگیدم با شما اجازه دارید. خداوند مجوز صادر فرمود. اما در فتح مکه اون استثنایی هست، رسول الله صلی الله علیه و سلم وقتی که حرمت حرم شریف را بیان فرمودند، استثنایی که خدای عزوجل برای ایشون فرمودند در حدیث آمده، اون استثناء را بیان فرمودند. چون در فتح مکه آن حضرت فاتحانه وارد شدند، گرچه جنگ آنچنانی نشد، ولی همین تعرضی که آن حضرت کردند این استثنایی بود که برای رسول الله صلی الله علیه وسلم خداوند عزوجل داده بود که هر وقتی که شما مصلحت دیدید شما استثناء هستید. لذا الله می فرماید ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم، اگر آنها با شما جنگیدند در آن حرم شریف، فاقتلوهم، با آنها بجنگید دفاعا، كذلك جزاء الكافرین، جزای کافرین این گونه هست. فإن انتهوا، اما اگر آنها باز آمدند، باز آمدند از جنگیدن با شما یا از شرک باز آمدند، و قاتلوهم حتی لا تکون فتنه،
از فتنه باز آمدند، شما هم باز بیایید. فإن الله غفور رحیم، همانا الله عزوجل بخشاینده و مهربان است، برای این باز آمدن اونها را مورد مغفرت و رحمت خودش قرار میدهد. و قاتلوهم حتی لا تکون فتنه، اما تا زمانی که باز نیامدن با اونها بجنگید تا غلبه شرک نباشد. لا تکون فتنه ای لا تبقى فتنه، فتنه نماند، شرک و غلبه شرک نماند. و یکون الدین لله، و دین یعنی غلبه دین خدا باشد، دین خدا باشد، غلبه دین خدا باشد. اما اگر باز آمدن بازم تفسیر جلالینش عن الشرک. فإن انتهوا فلا عدوان الا على الظالمین، تعدی نیست مگر بر کسانی که ظلم میکنند، ستم میکنند، زیاده روی میکنند. اصل جهاد عرض کردم برای چی هست؟ برای دفع ظلم هست، برای جلوگیری ظلم هست. الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص. عرض کنم خدمت شما که یک مطلبی باقی ماند اینجا در جهاد. شما خواندید وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا. اینجا سه تا شرط گویا در همین آیه هست. اولین این که وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم، آنها با شما جنگیدن. منظور اینه، شرط اول اینه و بحث اول اینه که در جنگ شما آغازگر نباشید، در جنگ شما آغازگر نباشید، بلکه اونها وقتی که آغازگر بودن شما هم بعد از اون برای اونها هیچ نگاه نکنید. دوم، با کسانی بجنگید که با شما می جنگن، یعنی در میدان برای نبرد آمدند، یا اون کسانی که اینها را پشتیبانی میکنه. اینها هر دو شرط در همین قاتلوا فی سبیل الله الذین یقاتلونکم دیده میشه. ولا تعتدوا شرط سوم هست، یعنی زنان، بچه ها، شیوخ، علما، رهبان، اینها را نکشید، اینها را بالاخره زنده بگذارید. این مسائل را رعایت کنید. لذا الله تعالی می فرماید که الشهر الحرام بالشهر الحرام، حرمت ما هم باید از دو طرف بشه. نمیشه که اونها به شما تعرض بکنه شما دست ببندی که ما ماه حرام است، یا شما در حرم الهی هستید. خب اون میزنه تو گوش، این میگه اگر حرم نبود من هم میدونستم باید چی کار بکنم. نه، بالاخره حرمت ها را دو طرف اگر رعایت کردن رعایت بشه. الشهر الحرام، ماهای حرام چی هستن؟ محرم، ذیقعده هست، ذیحجه هست، محرم هست، رجب هست. ماه حرام در مقابل ماه حرام. والحرمات قصاص، در حرمت ها برابری لازم است، یعنی حرمت ها باید برابر بشند، از دو طرف رعایت بشند، از دو طرف لحاظ بشند. لذا کسی که تعدی کرد شما هم کوتاهی نکنید. فمن اعتدى فاعتدوا عليه، فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم. کسی بر شما تعدی کرد پس شما هم تعدی کنید بمثل ما اعتدى عليكم. ببین این اقدام شما تعدی نیست، اما اینجا مشاکلتا و مماثلتا به خاطر جوار به این هم تعدی گفته شده. این تعدی نیست، شما انتقامت را میگیری. واتقوا الله، اما این چیز خیلی لازم هست، تقوا، خدا ترسی. سبحان الله، چه رب مهربان و عادلی هست که درباره دشمنان هم میفرماید تقوا داشته باشید. خیلی نکته مهمی هست. واقعا این دین اصلاحی هست، دین انسان سازی هست.
اونجایی که فکر نمی کنیم اونجا باید رعایت بشه، اونجا هم میفرماید نه، اونجا هم دشمنت هست، ولی تو در حق او تقوا را پیشه کن. واتقوا الله، از خدا درباره اون هم بترس. اگر او تعدی کرد تو بکن، اگر نکرد نکن، چون دشمن خداست، نکن این کار را. واعلموا ان الله مع المتقین، این نسخه تقواست، تشویقی هست که انسان راه تقوا را پیش بگیرد. معیت پروردگار، معیت خدا با هر کس نیست، معیت خدا با متقین و مخلصین است. ان الله مع الذین اتقوا والذین هم محسنون. لذا خداوند عزوجل با متقین است. یعنی معیت اینجا منظور چیه؟ قبلا هم عرض کردم این معیت مکانی مراد نیست. این معیت به اعتبار چی هست؟ به اعتبار نصرت، به اعتبار قدرت، به اعتبار رتبه دادن هست، به اعتبار درجه دادن هست، به اعتبار عرض به خدمت شما علم هست. الله عزوجل با متقین هست، ای بالنصر والاعانه. خداوند یاری می کند، نصرت می فرماید و همراهی می کند متقین را. و انفقوا فی سبیل الله، عرض کردم بحث جهاد و انفاق است. لازمه جهاد انفاق، بدون مادیت که نمیشه، بدون پول نمیشه. پول از کجا بیاری؟ این وظیفه مسلمانان است. یکی از مسائل مهمی که مسلمانان باید اونجا خرج بکنن در راه اعلاء کلمت الله هست، در راه پیشبرد اهداف دینی هست، در مسیر جهاد هست. لذا الله می فرماید و انفقوا فی سبیل الله، خرج کنید در راه الله، ولا تلقوا بایدیکم الی التهلکه، خودتان را نیندازید به هلاکت. یعنی خرج نکردن در چنین مسائلی و چنین میادینی برابر است با خودکشی. چون اگر اینجا خرج نکنیم جهاد متوقف میشه، جهاد تعطیل میشه. جهاد که تعطیل بشه غلبه کفر میشه، غلبه شرک میشه، غلبه ظلم میشه. غلبه ظلم یعنی خودکشی، غلبه ظلم یعنی از بین رفتن دین و عدل و عدالت و هر چی که از معروفات هست. پس باید در راه چی؟ در راه جهاد و در راه اعلاء کلمت الله مال خرج بشه. و انفقوا فی سبیل الله ولا تلقوا بایدیکم الی التهلکه. همه الان راه خدا هستن. شما به فقیر بدید هم فی سبیل الله است، چون خدا گفته. شما به بیوه میدید، شما به ذوی القربا میدید مال خودتون را، هم فی سبیل الله هست. اما این مسیر جهاد بدون تأویل فی سبیل الله است، بلا واسطه فی سبیل الله است، مستقیما فی سبیل الله است. هم این مسیر و هم مسیرهایی که مردم مالشون را خرج می کنند که اونجا صرفا منافع دینی مد نظر هست ولا غیر. یعنی اونجا وقتی که مال را خرج می کنیم دین داره پیشرفت میکنه، مثل خرج کردن در مدارس دینی برای طلابی که بی بضاعت هستند، اینهایی که در واقع از این میراث فرهنگی داره محافظت میکنند، از دین حفاظت میکنند، دین را به وسیله تعلیم و تعلم به پیش میبرند، به آیندگان نسلهای آینده تحویل میدهند. اگر خرج نشه این هلاکت است، خودکشی است. چرا؟ چون این مسیر متوقف میشه، دین تعطیل میشه، درس بالاخره تعطیل میشه، این نقل و انتقال متوقف میشه. پس اینها فی سبیل الله هستند مستقیما بلا واسطه، و توقف اینها هم مساوی است با مرگ.
لذا الله می فرماید و انفقوا فی سبیل الله ولا تلقوا بایدیکم الی التهلکه، و خودتون را نیندازید بایدیکم یعنی بانفسکم، به ترک الغزو والانفاق فیه، آلوسی گفته به هلاکت. و احسنوا ان الله یحب المحسنین، احسان داشته باشید. این خیلی مهم است در خرج کردن. احسان به معنی اخلاص برای خدا باشد. خداوند هم مخلصین را دوست دارد، اونایی که خالصتا برای الله خرج می کنند، چیزی دیگه مد نظر نیست. بعضی وقتا مردم خرج می کنند منافع دیگری در یه جایی می بینیم که یک شخصیتی هست مدرسه دینی داره، یک کمک خوبی به مدرسه دینیش میکنه، ولی بعداً از او انتظار یه سفارش هم داره که یک امتیازی میخواد مثلا بگیره. خب به نوعی العیاذ بالله رشوهی هم آورده، در حالی که برای طلاب آورده، ولی بعداً میگه که این دیگه اخلاص نشد. میگه شما این پول را بگیر برای مدرسه، ولی زنگ به استاندار بزن یه پمپ بنزین امتیازی میخوام بگیرم. این دیگه اخلاص نشد. هر انتظاری انسان داشته باشه، هر منفعت مادی که مد نظر باشه، این در اخلاص انسان چی میکنه؟ خلل ایجاد میکنه. لذا و احسنوا معنیش اینه که فقط برای خدا باشد. اون وقت با توجه به اینکه ان الله علیم بذات الصدور، الله عزوجل از رگ و ریشه همه انسان ها باخبر هست. الله تعالی اون وقتی میبیند در این قلب بغیر از رضای من چیز دیگه نیست، الله او را دوست دارد. ان الله یحب المحسنین. خب این بود از کنم که بحث جهاد و انفاق که هنوز ادامه دارد، اما در میان می آید یک امر مصلح دیگر. این امر مصلح چیه؟ حج هست. در میان امور انتظامیه یک امر مصلح دیگر که در رابطه با حج هست بیان میشه. حج فریضه‌ای هست که در آن مظهر وحدت، مظهر اتحاد بین مسلمانان هست. همه مسلمانان از هر رنگی، نژادی، زبانی، ملکی اونجا جمع می شوند. لذا در امر جهاد این بسیار مؤثر هست. و همچنین وقتی که این فریضه بزرگ الهی را با هم هماهنگ انجام می دهند، همه یک صدا میشند، هر زبانی دارد، اونجا بغیر از لبیک اللهم لبیک چیزی نمیگوید. هم لباس میشوند، همه یک نوع لباس، چه عربه، چه عجمه، چه فارسیه، چه کردیه، بالاخره لباس های خودشون را جمع می کنند، همه لباس مخصوصی می پوشند. پس حج در واقع یکی از مظاهر مهم وحدت بین همه مسلمانان هست. و بعد اونجا همه دعا می کنند، نیایش می کنند. این دعا هم برای موفقیت مسلمانان و برای موفقیت در میادین جنگ بسیار مؤثر. از این جهت مناسبت حج با جهاد هست و مناسبت حج با همه امور انتظامیه هست. لذا الله تعالی می فرماید و اتم الحج والعمره لله، حج و عمره را تمام بکنید برای خدا، تکمیل بکنید. اتمو به معنی چی هست؟ تفسیر علامه نصفی که تفسیر مدارک باشه میگوید ادوهما تامین بشرائطهما و فرائضهما، هر دو را ادا بکنید به صورت کمال، به صورت تمام، با شرائط و فرائضشان لوجه الله،
بلا توان و نقصان، بدون کوچکترین نقص و کمیه اونها را کامل ادا بکنید. مسئله در میان احناف هست که اگر یه عبادتی را، عبادت نفلی که بر شما لازم نیست، مثلا عمره سنت هست واجب نیست، حج برای کسانی که استطاعت دارند فرضه اما ندارند نفله، و حالا کسی استطاعت ندارد یا کسی فریضه حج را یک بار انجام داده، خب برای اون هم بار دوم نفله. کسی نفل را آغاز بکند، احناف معتقدم وقتی که آغاز کرد تکمیلش واجبه، تمام کردنش. همین 2 رکعت نفلی که شما میخوانید تکبیر میگوید، نفل لازم نبود بر شما ولی شروع که کردی واجب شد. در وسط شکستی، احناف میگن باید این 2 رکعت را چکار بکنی بعدم بجا بیاری. نفل چی شد؟ واجب شد، با آغاز واجب میشه. اینجا هم یکی از استدلالات همینه، و اتم الحج والعمره، حج عمره را تمام کنید دیگه، یعنی به صورت تمام ادایش بکنی برای الله، یعنی برای رضای خدا باشد، در اون ریا نباشد. در عبادات ریا کردن واقعا بعید هست. اما اگر مانعی پیش آمد، احصار، ممانعت در حج را میگویند، این ممانعت چه از طریق دشمن باشه، دشمنی مانع میشه، دشمن نمیگذارد، از نظر فقهای دیگه تنها همین یک صورت احصار است. اما احناف معتقدن صورتهای احصار زیاد هستند، چه دشمن مانع بشه، چه مریضی مانع بشه، چه تصادفی مانع بشه، چه خطرات دیگه مانع بشه، بالاخره مانعی آمد. فإن احصرتم فما استیسر من الهدی، اون چیزی که از هدی برای شما میسر است، یعنی باید برای اینکه از احرام بدراییم باید قربانی بکشیم. باز هم احناف معتقدن این قربانی باید در حرم کشته بشه، بقیه میگن هر جا که احصار پیش آمد همون جا. ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله، سرهایتون را نتراشید حتی که این هدی به محلش، جایی که باید این کشته بشه که همون محل و منحرش هست، جایی که حلال میشه، جایی که کشته میشه، به اونجا برسد. خب باز وقتی که شما برای حج یا عمره احرام میبندید، احرام ممنوعاتی داره. اگر ممنوعات احرام را شما نتونستید ادا بکنید، مثلا یکی از ممنوعات اینه که موهای سر نباید تراشیده بشه، اما کسی اگر سرش چنان مشکلی داشت که باید موها را بتراشه، بعضی ها زخمی میشن، خب دکتر برای باندپیچی و برای پانسمان کردن چکار میکنه؟ سرش را میتراشه. خب این مو تراشیده شد به خاطر ضرورت. بعضی ها مشکل دیگری، حشره چیزی در سر است، مجبور بتراشه. اگر کسی از ممنوعات احرام چیزی را زیر پا گذاشت، اون وقت فدیه دیگه داره. فمن کان منکم مریضا او به اذى من رأسه، کسی از شما مریض بود یا در وجود او عزایی بود، آزاری بود در سرش، ففدیه من صیام، پس فدیه چیه؟ بیان اون فدیه من صیام، روزه گرفتن هست. من صیام چه روزه باشد، او صدقت یا صدقه باشد که بر مساکین 3 روز روزه یا 6 تا عرض کنم که مسکین را طعام دادن، او صدقت او نسک، یا اینکه قربانی، بالاخره خونی بریزد، قربانی بکشد. فاذا امنتم، وقتی که شما ایمن شدید، جلوی شما را نگرفت کسی، راحت تونستید به سفر حج و عمره برید، فمن تمتع بالعمره الى الحج. باز حج چند صورت داره، یک صورت اینه که
در کنار حج توفیق عمره هم میشه، البته به دو صورته. یک صورتش اینه که عمره انسان میبنده، بعدن از عمره را انجام میده، حلال میشه، از عمره بیرون میاد، از احرام بیرون میاد، بعدن روز هشتم مجدد برای حج احرام میبنده. این را میگه تمتع. یک صورت دیگه اینه که از همین ابتدا که عمره میکنه احرامش را برای حج و عمره میبنده، میره عمره را انجام میده، بعد از عمره خودش را حلال نمیکنه، از احرام خارج نمیشه، در همون احرام میماند تا اینکه میره روزهای حج را با همون احرام، یعنی احرام یکی هست هر دو را انجام داد. این را میگن قران. لذا کسی که در این سفر حج بهره بگیرد و در کنارش عمره هم بکند، چه اون عمره را جداگانه بکند و بعداً برای حج احرام ببندد، چه این عمره را با همون احرام حج انجام بده، یعنی در یک احرام هر دو را انجام بده، بر این انسان چی هست؟ بر این انسان دم هست، دم شکرانه بهش میگند، خونی بریزد که خدای تعالی دو تا توفیق بهش داد، یکی حج یکی عمره. لذا می فرماید فمن تمتع بالعمره الى الحج، کسی بهره گرفت از عمره به حج، یعنی از حج در واقع بهره گرفت از سفر حج برای عمره کردن، فما استیسر من الهدی، پس اون چیزی که برایش میسر باشد از قربانی هدیه که میبرد. فمن لم یجد، اما کسی این هدیه را نداشت، اون جایگزین این حج خدای تعالی برایش مشروع فرموده، فصیام 3 ایام فی الحج، روزه 3 روز در ایام حج، و 7 اذا رجعتم، 7 روز دیگه وقتی که برگشتن به خانه لازم نیست، بعد از حج، شاید بعد از حج کسی همونجا بماند. تلک 10 کامله، اینها 10 روز کامل هستند. ذلك لمن لم يكن اهله حاضر المسجد الحرام، این دو نوع حج که عرض کردم، هم حج قران و حج تمتع، یعنی حجی که در کنار حج عمره هم به جا می آورید، این برای آفاقی هاست. آفاقی ها به چه کسانی گفته میشه؟ به کسانی که ساکنان مکه نباشند. به عرض کنم که کسانی که ساکن مکه هستند برای اونها فقط حج افراد است، برای اونها فقط حج افراد است، یعنی حج خالی، حج بدون عمره. ذالک، این جمع کردن بین حج و عمره، لمن لم یکن اهله حاضر المسجد الحرام، برای کسی است که اهلش در مسجد حرام حاضر نیست، یعنی اونجا سکونت نداره، در حرم نیست، خانهش در حرم نیست. واتقوا الله، باز هم نسخه عمل، برای هر کاری تقوا لازم است، برای معامله حق تقوا لازم است، برای حج تقوا لازم است، برای روزه، برای جهاد، برای نفقه زن و بچه. واتقوا الله واعلموا ان الله شدید العقاب، این نسخه تقواست. دانستن این که خدا سخت عذاب میده، این مطلب را هر کسی بداند، تقوا در وجودش جای میگیرد. اما وقت حج کی هست؟ همونطور که وقت رمضان مخصوص بود، وقت حج هم مخصوص است. الحج اشهر معلومات، حج در ماهای مشخصی هست. عرض کنم اون ایامی که انسان برای حج احرام ببندد، میتونه از شوال یا از ذیقعده یا از 10 روز اول ذی‌حجه، در این ایام میتونه که احرام ببندد. این 2 ماه و 10 روز اینها ایام حج هستن، ایام احرام. اما خود اعمال در ایام مخصوصی هست. در روز 9 عرض کنم که وقوف به عرفات هست، در روز 10 رمی جمرات، وقوف مزدلفه، رمی جمرات، و بعد از اون طواف زیارت. اصل حج
اینه. الله می فرماید الحج اشهر معلومات، حج ماهای معینی دارد. فمن فرض فیهن الحج، هر کسی بر خود لازم کرد، بر خود فرض کرد در آن ماها حج را، فلا رفث ولا فسوق، ممنوعاتی داره. اون ممنوعات، اولین ممنوع رفثی نباشد در حج. رفث خدمت شما صبح هم عرض کردم، اون سخنانی را میگویند که بین زن و مرد رد و بدل میشه، بین همسران رد و بدل میشوند، اون سخنانی که مربوط به زناشویی هست، مربوط به همخوابی هست، اون سخنان حتی هم نباشه تا برسد خود همخوابی، اونها هم ممنوع هست. ولا فسوق، و همچنین گناه نباشد. کسی که حج میره، فسوق هر چیزی که باعث معصیت بشه، بعضی تفسیر کردن ولا فسوق یعنی ولا معاصی، هر گناهی باشد در ایام حج باید انجام نگیره. انسان باید ترک گناه بکند، انسان باید گناه را از ممنوعات خودش قرار بدهد. سوم ولا جدال فی الحج، در حج جدال هم نباشد، درگیری، جنگ. ولا جدال مع الرفقاء والخدم والمکارین، کسی که شما را به کرایه میبرد، صاحب تاکسی، صاحب اتوبوس، صاحب شتر، اون هم کاروانی ها، هم اتاقی ها، هم هتلی ها، اونجا انسان احساس میکنه این توصیه ها بسیار لازم هستن، باید آویزه گوش بشن. چنان هجوم است، چنان شلوغ هست. یک لیوان آب میخوای بخوری، آب زمزم، چقدر تو صف میمانی. لذا اینجا امکان داره بعضی ها از کوره در برند. در جاهای دیگه امکان داره که ازدحام بشه، هر یکی میخواد مناسک خودش را اولا انجام بده. در طواف چه ازدحامی هست، در سعی بین صفا و مروه. لذا همین ها صبر میخواد، تحمل میخواد، متانت. پس جدال نباشد. کسی که میره از همین الان خودش را آماده بکنه برای تحمل بالا، برای صبر و شکیبایی. پس این دستورات و فرامین الله عزوجل حساب شده هستند. از همه گناهان بالخصوص اینها را خدا نام گرفتند. ولا جدال فی الحج. و تا میتونه انسان کار خیری انجام بده، و ما تفعلوا من خیر یعلمه الله، اونها فرایض سلبی بودن، اینا را نکن. فرایض ایجابی، اونایی که انجام میدی، هر خیری انجام میدی الله میدونه. صدقه بده، ذکر کن، امر به معروف، نهی از منکر، هر چیزی که انسان از کار خیر در حج انجام بده خدای عزوجل میداند، یعنی ازش قدردانی میکند. و تزودوا فإن خیر الزاد التقوى. به حج وقتی که تشریف میبرید، توشه را با خودتون همراه ببرید. یعنی انسان در سفر حج سعی کنه که باری برای دیگران نباشد، باری از دوش دیگران بردارد. باری برای دیگران نباشد. بعضی ها بودند که به سفر حج می رفتند، برای خودشون خوراکی آذوقه چیزی بر نمی داشتند، خرجی سفری بر نمی داشتند. بعد اونجا وقتی که گرسنه می گفتن ما توکل داریم، بیشتر در تفسیرها میاد اهل یمن اینطور بودند، می گفتن ما متوکلیم. اما اونجا وقتی گرسنه می شدند، می دیدن فلان حاجی مقدار خرما داره، فلان تکه نانی داره، می رفتن سوال می کردن یک تکه به ما هم بده. لذا الله عزوجل فرمودند که و تزودوا، شما خودتون برای خودتون زادی بردارید، توشه‌ای بردارید، توشه ببرید. و بهترین توشه در سفر حج چیه؟ تقواست. تقوا یعنی چه؟ یعنی پرهیز کردن از گدایی، از سؤال، از کسی چیزی نخواستن.
مستغنی بودن، خودکفا بودن. همین تعبیری که بنده عرض کردم، اگر نمیتوانه باری برای کسی باشه، باری از کسی برداره، نمیتونه به فقیری کمک بکنه، به مسکین کمک بکنه، به کسی غذا بده، حداقل از کسی کمک نخواد، غذای کسی دیگر را نخورد. لذا الله میفرماید و تزودوا فإن خیر الزاد التقوی. و اینها چطور حاصل میشه؟ اینها با تقوای حقیقی، با خدا ترسی. واتقون یا اولی الالباب، ای بندگان عقلمند من، ای بندگان اهل خرد من، فقط و فقط از من بترسید، از من پروا داشته باشید. حالا در سفرهای حج، این سفر یک سفر خالصتا عبادی هست، اما گاهی میشه که در همین سفر برای نیاز خودش انسان نیاز به درآمدی هم داره، ولی میره ضمن حج یک کار اقتصادی هم میکنه، تجاری هم میکنه. الله تعالی میفرماید این هم اشکالی ندارد، اما شرطش اینه که قصد تجارت نباشه. بگیم من برای تجارت میرم ضمناً حج میکنم، نه، قصد حج بشه. چون حج اصلا معناش از نظر لغوی به معنای قصد، حج البیت یعنی قصد البیت. فمن حج البیت یعنی چی؟ فمن قصد البیت. حج معناش قصده، اراده هست، اراده حج باشه. اما ضمناً با ماشینت رفتی اونجا، بالاخره میبینید که مردم نیاز دارند برای کرایه رفت و آمد، این مسیر اون مسیر، درآمدی هم خوبی داره گرچه قوانین اجازه نمیده. یا کسی مقداری وسایل با خودش میبره، چیزی که در اون کشور نیست از کشور خودش میبره، وسایل مجاز، مثلا از کشور ما بعضی زعفران میبرند. اینها ایرادی نداره، اشکالی نداره. در ضمن انسان برای بالاخره ما یحتاج خودش اونجا مقداری کار بکنه هم اشکالی نداره. لیس علیکم جناح ان تبتغوا فضلا من ربکم، بر شما گناهی نیست اینکه بطلبید در سفر حج، ای بالتجارت فی سفر الحج، فضلی از جانب رب. فضل یعنی چه؟ و هو الربح والنفع بالتجارت والکراء. سود ببرید، نفع ببرید به وسیله تجارت یا به وسیله کرایه کشی، اشکالی نداره. فاذا افضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم. الله عز وجل بعضی از احکام را، مناسک را و آداب را گوشزد میفرماید، یادآوری میفرماید. زمانی که شما برگشتید از عرفات، قبل از اینکه این آیات را ترجمه بکنم خدمت شما عرض بکنم که در محله هایی که حج انجام میگیرد، علاوه از خود بیت الله و صفا و مروه که اینها متصل هستند و حرم اصلی اینها هستند، بعضی اماکن دیگه که حاجیا انجام میدهند هم جزء حرم هستند. مثلا منا جزء حرم هست. حاجی میره اول وقتی که احرام میبنده میره به منا، از منا میره به مزدلفه، از مزدلفه میره به عرفات، باز از عرفات بر میگرده دوباره به مزدلفه میاد. خب منا جزء حرم هست، مزدلفه هم جزء حرم هست که مشعر الحرام بهش میگویند. مشعر اونجا کوی هست به نام مشعر الحرام. بعد از مزدلفه که عرفات است، عرفات جزء حرم نیست، خارج از حدود حرم هست. مشرکین مکه، کسانی که باشندگان مکه بودند و اهل مکه بودند، خودشون را حمص میگفتند این که به عرفات یعنی خارج از حدود حرم بریم، این برای ما نیست، برای آفاقی هاست،
برای کسانی که از دور دراز می آیند برای ما همینه که بریم تا کجا بریم؟ تا منا بریم، تا مشعر بریم، از مشعر از همین جا برگردیم، نریم به عرفات از اونجا برگردیم. در حالی که در اسلام هست که الحج عرفه، یعنی رکن اصلی حج چیه؟ عرفات هست. بقیه مناسک اگه کسی بماند با دم میشه جبران کرد، با گوسفند کشتن میشه جبران کرد، اما عرفات را نمیشه جبران کرد. دو تا رکن اصلی هستن، یکی عرفات، وقوف به عرفات، یکی طواف زیارت، اون طواف اصلی. اینها اگر فوت شدن دیگه حج نشد. خب حالا به عرفات اینا نمی رفتند، از همین مشعر حرام برمی گشتند. وقتی که رسول الله صلی الله علیه وسلم حج کردند، مشرکین نگاه میکردند، تعجب کردند، مگه این از قریش نیست؟ این چرا داره میره از حرم خارج میشه؟ این چرا داره به عرفات میره؟ الله عزوجل اینجا کل روش را بیان میفرماید. الله میفرماید وقتی از عرفات برگشتی، خب از عرفات که برگردیم شب میایم به مزدلفه یا به همون مشعر حرام میرسیم. اونجا که برسیم اونجا بیتوته میکنیم، یعنی شب را سپری میکنیم. شب را که سپری کردیم صبح زود اونجا وقوفی هست، وقوف به مزدلفه قبل از نماز صبح، که اونجا در اون وقوف خدا را باید یاد کرد، ذکر و یاد پروردگار، دعا، نیایش. بعدا نماز را در همون تاریکی انسان باید بخواند و بعدا حرکت کنه به طرف منا. لذا اینجا که می آمدند هم در مزدلفه هم کوتاهی می کردن، بعدا به منا که می آمدن، منا 3 روز باید بمانیم. در همین 3 روز بالخصوص شبها لازم هست، در همین 3 روز هر روز جمرات را هم رمی می کنند، جمرات را می زنند. بعد در یکی از این 3 روز باید حاجی بره و طواف زیارت هم انجام بده، برگرده دوباره به منا بیاد. در همین ایامی که در منا بودند بیکار بودند، ازا شروع میکردند مشرکین به تعریف از آبا و اجدادشون. اون میگفت پدر من این همه کشت، اون میگفت جد من اینطور قهرمان و پهلوان بود، اینطور شمشیر میزد، دیگری از خودش تعریف میکرد، همش از آبا و اجداد. متاسفانه الان حاجی های ما همونجا میرن صحبت ها، چون این 3 روز بیکاره، سری صحبت های لا یعنی بیجا بیهوده هم هست، چون فقط اونجا اعمالی که انجام میگیره همون رمی جمار و مناسک است، اون در ظرف 1-2 ساعت تمام میشه، بقیه روز بیکاره. الله میفرماید اینجا خدا را ذکر کنید، خدا را یاد کنید، بزرگی خدا، از پدرانتون دیگه چیزی نگویید. لذا میفرماید لیس علیکم جناح ان تبتغوا فضلا من ربکم فاذا افضتم من عرفات، زمانی که برگشتید از عرفات، فاذکروا الله عند المشعر الحرام، الله را یاد کنید نزد مشعر حرام، یعنی در مزدلفه. واذکروه کما هداکم، الله را به همان صورتی که شما را راهنمایی کرده شما خدا را یاد کنید. تعریف و تمجید پروردگار، ذکر و بزرگی پروردگار به همان صورتی که در قرآن و سنت آمده. و این کنتم من قبله لمن الضالین، گرچه بودید قبل از این از گمراهان، یعنی نمیدانستید، راه را بلد نبودید. المراد من الضلال الجهل بالایمان و مراسم الطاعات، نسبت به ایمان و مناسک نادان بودید. ثم افیضوا من حیث افاض الناس، سپس برگردید از همان جایی که بقیه مردم برمیگردند. شما خودتون را استثناء نکنید ما حمسیم، ما اهل مکه هستیم، ما قریشیم، نه، از همون جا واستغفر الله، از خدا معذرت خواهی بکنید برای کوتاهی های گذشته که خودتون را
کسی میدانستید. اگر معذرت خواهی از ته دل باشد، ان الله غفور رحیم، بدون شک خداوند بخشاینده و مهربان هست. اما وقتی که مناسک را انجام دادید و در منا توقف دارید، انتظار 3 روز رمی جمرات را دارید، اینجا هم به یاد خدا باشید، مشغول ذکر باشید، مشغول تلاوت، مشغول دعا، نیایش. فاذا قضیتم مناسککم فاذکروا الله، هرگاه تمام کردید مناسک خودتان را، یعنی اعمال حج را، اعمالی که در برای یک حاجی هست. مناسک چیه؟ عرض کردم اصلی وقوف به عرفات، بعد برگشتن وقوف به مزدلفه، بعدا اینجا رمی جمار کردن، رفتن طواف زیارت انجام دادن، دوباره بعد از طواف زیارت همینجا آمدن تا این 3 روز منتظر ماندن. فاذکروا الله، در این 3 روزی که منتظر میمانید یاد کنید خدا را، که ذکرکم آباءکم، همونطور که دیروز پدرانتون را با چه شوق و ذوقی، با چه تعریف و تمجید یاد می کردید، نعمتهای خدا را همونطور یاد کنید. او اشد ذکرا، یا از اون شدیدتر و قویتر. یعنی اونجا دور هم بشینیم، از خداوند، از عظمت او، از بزرگی او، از قدرت او تعریف کنیم. چه خدای مقتدری هست، چه خدای خالق، چه خدای رازق. تعریف خدا. و بعد اونجا محل دعا و اجابت دعاست. بسیاری از افراد هستند که دعا می کنند، فقط دعایشون مخصوص دنیایشون هست، مثل مشرکین. چون مشرکین اعتقادی به آخرت نداشتن، شما در آیات متعددی خواندید. اونا باور نداشتن آخرت را، میگفتن بمیریم دیگه زنده نمیشیم. پس هر چی میخواستن برای از خدا در همون زمان خودشون برای دنیا میخواستن، برای آخرت نمیخواستن. ابن عباس رضی الله عنهما روایت میفرماید که مشرکین اینجور دعا میکردن، میگوید ان المشرکین کانوا یقولون اذا وقفوا، وقتی که اینجا وقوف میکردن میگفتن اللهم ارزقنا ابلا و بقرة و غنما و عبیدا و اماء، خدایا شتر بده، گاو بده، گوسفند بده، برده بده، غلام بده، کنیز بده. این چیزهایی که ما یحتاج دنیایشون بود، اینها را میخواستند. مثل خیلی ها از ما که الان دعا میکنیم از خدا منزل میخوایم، ماشین میخوایم، باغ میخوایم، اونا همین ما یحتاج خودشون را میخواستند. و ما كانوا یطلبون التوبه والمغفرة، توبه و مغفرت و اینطور چیزا اصلا نمیخواستند. پس الله عزوجل میفرماید فمن الناس من یقول ربنا آتنا فی الدنیا وما له فی الآخرة من خلاق. بعضی از مردم هستند کسانی که میگویند بار الها بما عطا کن در همین دنیا، فی الدنیا، در دنیا این چیزها را میخواستن. گاهی ظفر و موفقیت بر دشمن میخواستند، خدایا ما را بر دشمن پیروز بگردان. اینم در بعضی روایت آمده. خدا میفرماید وقتی فقط در دنیا میخواستند و میخواهند و ما له فی الآخرة من خلاق، برای او در آخرت هیچ سهمی نیست. خلاق یعنی نصیب، سهم. چرا؟ چون اعتقاد ندارد و نمیخواد، باور ندارد و نمیخواد. کسی که باور دارد میخواهد، کسی که آخرت را اعتقاد دارد، خب او فقط برای آخرت نمیخواد، برای دنیا هم میخواد. خدا هر دو را بهش میده. خداوند عزوجل تو خزانش کم ندارد، زیاد دارد. لذا الله میفرماید و منهم من یقول ربنا آتنا فی الدنیا حسنا. بعضی از اینها هستن که میگوین بار الها بما عطا کن در دنیا هم حسنه بده. حسنه یعنی منفعت، خیر.
ببین در دنیا خیر چیه؟ هر چی که باشه، چه مادی، خدا به شما سرمایه بده، رزق حلال بده، منزل وسیع بده، باغ خوب بده، همسر خوب بده، اینا همه حسنه هستند. توفیق شکر بده، توفیق طاعت و بندگی بده، توفیق روزه گرفتن بده، اینم حسنه هست. همه خیری که در دنیا هستند. پس حسنه عام هست. ربنا آتنا فی الدنیا حسنه و فی الاخرة حسنه، و در آخرت هم حسنه بده. حسنه دنیا و آخرت. والذی علیه اکثر اهل العلم ان المراد بالحسنه نعم الدنیا والآخرة. مراد از حسنتین نعمت های دنیا و آخرت. از خدا نعمت دنیا هم بخواهیم، اونی که خوب هست، اونی که به نفع ماست. وقتی میگیم حسنه یعنی اونی که خیر ما هست. و قنا عذاب النار، اون اول جلب منفعت بود، این دفع مضرته. خدایا ما را از عذاب آتش نجات بده. لذا الله میفرماید بعضی اینگونه دعا میکنند. اینهایی که اینطور دعا میکنند نتیجه دعایشون چی میشه؟ اولئک لهم نصیب مما کسبوا، این افراد برایشون سهمی است از آنچه که کسب کردند، عمل کردند، دعا کردند، خواستند، سهمی که خدا برایشون مناسب بدانه میده بهشون. یه منظور اینه که دعایشون اجابت میشه، بخشی از آنچه که الله برایشون مقدر میکنه بهشون عطا میشه. والله سریع الحساب، خداوند زود حساب گیرنده هست، هر یکی را به پاداشش، به جزای عملش میرساند. واذکروا الله فی ایام معدودات، ما درباره مزدلفه خواندیم فاذکروا الله عند المشعر الحرام. اما تکمیل اون ذکر را در ایام معدود و مشخصی تکمیل بکنید. در منا واذکروا الله فی ایام معدودات. و باز خواندیم فاذکروا الله کذکرکم آباءکم، همونطور که دیروز پدرانتون را یاد کردید، تعریف می کردید، خدا را آنگونه تعریف کنید و بهتر و بیشتر از آن. اما در چند روز فی ایام معدودات، در ایام معدوده. ببین روز اول همین روز دهم هست که انسان میاد در منا قرار میگیره. علاوه از این روز دهم 2 روز دیگه هست، یعنی 11 و 12، با دهم میشه 3 روز. لذا میفرمه فمن تعجل فی یومین، هر کسی در ظرف 2 روز تعجیل کرد، یعنی 11 و 12 را اینجا ماند، مکس کرد و بعد رفت برای خودش، جمع شدن 3 روز، فلا اثم علیه. روز سوم یعنی روز 13 اختیاریه، گناهی بر این انسان نیست. اما و من تأخر هست، هر کسی تأخیر کرد، یعنی 2 روز ماند، 1 روز دیگه هم اضافه کرد، 3 روز ماند، میگه بره حاجیا برم تا خوب خلوت بشه من برم. روز سوم هم در کجا؟ در منا میماند و بیاد خدا مشغول میشه. این هم فلا اثم علیه، برای اون اسمی نیست، لمن اتقا، برای کسی که در وجود او تقوا باشد، خدا ترسی باشد، چون که متقی این نکات را مد نظر دارد. لذا الله بازم می فرماید واتقوا الله، از خدا بترسید، از خدا پروا داشته باشید. این نسخه عمل هست. واعلموا انکم الیه تحشرون، این نسخه تقوا است. بارها خدمت شما این مطلب یاد شده که یکی از نسخه های قوی تقوا فکر و یاد آخرت است. ما اگر بیاد آخرت باشیم، در وجود ما تقوا احیا میشه، زنده میشه. خداوند عزوجل در جاهای متعددی از قرآن کریم وقتی که تقوا را ذکر میفرماید، بعد از اون متصل یاد آخرت را، چون میخوای تقوا نصیبت بشه به آخرت فکر کن. مثلا میفرماید یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد، هر نفسی ببینه برای فردا چی آماده کرده.
این که ببینی فکر بکنی این تقوایت را اضافه میکنه. واتقوا یوما ترجعون فیه الی الله، از اون روزی که بازگشتت به سوی خداست بترس. پس همین که به فکر آخرت باشی این نیروی تقواییت چی میشه؟ تقویت میشه، زیاد میشه. اینجا هم الله عزوجل همین نسخه را بیان فرموده، واتقوا الله، خدایا چطور؟ واعلموا انکم الیه تحشرون، یعنی یقین کنید، باور کنید که به سوی خدا حشر میشید، جمع میشید. و من الناس من یعجبک قوله فی الحیات الدنیا، مثل این نوع مردم نباشید که تقوایشون ظاهری هست، ایمانشون ظاهری است. اینجا خدای عزوجل اشاره به بعضی از منافقین داره که اگر اینها ادعایی دارند ادعایشون تو خالی است، در درون چیزی نیست، در درون خلوص نیست، تقوا نیست، خوف خدا نیست. لذا الله تعالی می فرماید که این نوع افراد را خدا دوست ندارد. و من الناس، بعضی از مردم ظاهرشون هم خیلی خوبه، لحن حرف زدنشون هم بسیار زیباست، چنان چرب و نرم شما را با الفاظ و با کلمات راضی می کنند که شما اونها را می پسندید. و من الناس، بعضی از مردم هستند که یعجبک فی الحیات الدنیا، من یعجبک قوله فی الحیات الدنیا، اونهایی که شما را در شگفت واقع می کند، در تعجب واقع می کند، یا شما را خوشنود و خوشحال می کند سخنش در زندگی دنیا. وقتی که صحبت میکنه چنان صحبت میکنه که خوشتون میاد، اما این ظاهرش هست. و برای اینکه شما اطمینان بکنید، شما بیشتر باور کنید، خدا را هم شاهد میگیره، به خدا سوگند یاد میکنه. یکی از علائم منافقین، دو تا علامتشون اینجا ذکر شده، یکی زبانشون خیلی چرب و نرمه، یکی هی خدا را شاهد میگیره، خدا شاهد است چقدر تو را دوست دارم، والله بالله تالله در دل من جا داری. از این حرف ها هم سوگندش زیاده، هم چرب زبانیش زیاده. الله می فرماید که و یشهد الله علی ما فی قلبه، خدا را گواه میگیرد بر اون چی که در دلش هست، یعنی بر اخلاص خودش. ولی این اخلاص ادعایی هست. الله میفرماید باور نکن و هو الد الخصام، این در میان خصام یعنی دشمنان، خصومت کنندگان سرسختترینش هست. الد هست یعنی اشد هست. گرچه آیه درباره میگوین اخنس ابن شریق هست، اخنس ابن شریق یکی از منافقینی است که در مکه بود، خدمت رسول الله می آمد، خیلی چرب زبانی می کرد. همین کلماتی که آیه اشاره کرده نسبت به رسول الله، همین محبت را، همین ارادت را اظهار می کرد، سوگند هم یاد می کرد. آن حضرت عالم الغیب نبود، خبر نداشت که پشت سر چیه، خداوند خبر داد. و بعد از اینکه از محضر رسول الله بلند می شد، تا جایی که در توانش بود ضرر می رساند، مال مسلمانان را می دید، مال را از بین می برد. اگر حیوانی، سواری، شتری، الاغی می دید او را از بین می برد. یعنی در اضرار، ضرر رسانی هم کوتاهی نمی کرد. الله تعالی می فرماید این انسان ظاهرش اینطوره. و اذا تولا سعی فی الارض، هرگاه پشت میده، هرگاه بلند میشه و برمیگرده از محضر شما، سعی فی الارض، در زمین تلاش میکنه، لیفسد فیها، تاکه در زمین فساد ایجاد بکند، و یهلک الحرث و النسل، و کشت و کشتزار را و نسل را از بین میبرد. نسل یعنی
حیوانات را بعضی گفتن انه کان بعد الانصراف من حضرة النبی صلی الله علیه وسلم، این انسان چرب زبان بعد از انصراف از حضور رسول الله یشتغل به ادخال الشبه فی قلوب المسلمین. نوع فساد این است، مشغول می شد هی شبهات در قلوب مسلمانان ایجاد می کرد و به استخراج الحیل فی تقویت الکفر، و هی در تقویت کفر حیله می آورد، یک سری شبهات، اشکالات، سوالات اینها را مطرح می کرد. و بعضی نوشتن در بعضی تفسیرهای جایی رفت خرمنی دید کسی نیست، این خرمن را آتش داد. یه جای الاغی بود مال یک مسلمان، اون الاغ را شمشیر زد کشت. بعضی گفتن یهلک الحرث و النسل، این معنی است. بالاخره چه فساد ظاهری باشه مثل این فساد، چه فساد معنوی باشد، یعنی ایراد شبهات، ایراد اشکالات، شک و تردید ایجاد کردن، مثل بسیاری از مفسدینی که امروز نسبت به قرآن، نسبت به اسلام در دل جوانها ایجاد می کنند از طریق رسانه ها. هر دو باشد، هر دو نوع فساد را الله تعالی دوست ندارد. الله عزوجل می فرماید والله لا يحب الفساد، خداوند فساد را دوست ندارد، نمی پسندد. چه فساد مادی باشه، ظاهری باشه، چه فساد معنوی باشه. بعضی ها شبهات ایجاد می کنند. عرض به خدمت شما، بعضی ها شهوات ایجاد می کنند، بعضی شبهات و بعضی شهوات، اینا همه فساد هستند. الله می فرماید و اذا تولی و اذا قیل له اتق الله، هرگاه به این انسان گفته میشه و اذا قیل له اتق الله، از خدا بترس، از خدا پروا داشته باش، چیکار میکند؟ اخذته العزة بالاسم. عزت اینجا به معنی نخوت است، به معنی غرور هست. در راه گناه غرور او را میگیرد. العزة فی الاصل خلاف الذل، در اصل عزت خلاف ذلت است، ولی اینجا مراد چیه؟ و ارید بها الانف والحمیه مجازا، اینجا اون تعصب خشک جاهلیت هست. لذا اخذته العزة بالاسم، غرور در مسیر گناه او را میگیرد. الله تعالی میفرماید این انسان مغرور، این انسان متکبر که چنان از خود غرور نشان میده، فحسبه جهنم، فیکفیه جهنم، جهنم کفایتش میکنه. ولا بئس المهاد، این جهنم جای استراحت بدی هست. مهاد اون رختخوابی که برای استراحت هست میگویند، اما اونجا مجازن گفته شده چون همونجا باید بخوابه، همونجا باید استراحت بکنه. استراحتگاه بسیار بدی هست. و من الناس من یشری نفسه ابتغاء مرضات الله. دو گروه داریم از انسان ها، یک گروه مفسد، یک گروه مصلح، یک گروه منافق و یک گروه دیگه مخلص. اون بحث مفسد بود، اینجا بحث مصلح هست. اونجا ذکر منافق بود، اینجا ذکر چی هست؟ مخلص هست. صحابه رسول الله و یاران آن حضرت صلی الله علیه وسلم، اونهایی که برای اسلام هر نوع فداکاری و قربانی میدادند، میگویند که این آیه در رابطه با حضرت صهیب هست، یکی از یاران رسول اکرم صلی الله علیه و سلم، که وقتی که هجرت کرد و داشت به مدینه طیبه تشریف می برد، متوجه شدن مشرکین دنبالش کردند، محاصرش کردند. حضرت صهیب کسی بود، صهیب رومی، که در تیراندازی بسیار معروف بود. به اصطلاح امروزی ها تک تیرانداز بود، تیرش خطا نمی رفت. تیرهای خودش را در آورد و آماده باش شد
و به مشرکین گفت شما میدونید که یک تیری از تیرهای من خطا نمیره، سوگند به اون ذاتی که جانم در قبضه قدرتی او هست، اگر شروع بکنم به تیراندازی تک تک شما را میزنم تا جایی که بتونم شما را از بین میبرم و تیرهایم تمام بشه، بعد از اون با شمشیر با شما مبارزه میکنم. ولی اگر با شما آماده به معامله باشید، آماده هستم با شما معامله بکنم. من میخوام هجرت بکنم، دینم را حفاظت بکنم، من میرم به مدینه طیبه، شما به من کار داشته نباشید، تعرض نکنید، مزاحمت نکنید، برم در عوض به شما مال میدم، مقداری مال دارم در مکه یه جای گذاشتم، به شما آدرس میدم، نشانی میدم، بری برداری برای خودتون. اونا راضی شدند، اونا ایمانی که نداشتن، اونا از خودشون بود که بالاخره چرا اینو بکشیم، بریم مالش را ببریم. آدرس گرفتند و رفتند. از اونجا وقتی که ایشون آمد خدمت آن حضرت صلی الله علیه وسلم تعریف کرد، آن حضرت فرمود معامله بسیار سودمندی کردی. این آیات نازل شد و من الناس من یشری نفسه ابتغاء مرضات الله. بعضی از مردم هستند که می فروشند، شرا خریداری را هم میگن، فروختن را میگن، یبیعها، نفس خودش را می فروشد، به خدا میده. ابتغاء مرضات الله، برای طلب رضای خدا. و خداوند عزوجل نسبت به چنین انسانهایی مهربان است. والله رؤوف بالعباد، خداوند نسبت به چنین بندگان بسیار مهربان است. چه الطافی نسبت به اینها الله تعالی عنایت خواهد فرمود. یا ایها الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافه. بعد از اینکه خداوند دو نوع از بندگانش را ذکر کرد، یکی اونه که اخلاص داره، یکی اونه که صداقت و اخلاص نداره، نفاق داره. برای اینه که مثل اون اولی نباشیم، مثل دومی باشیم. بعد از این خداوند میفرماید که در اسلام به صورت کامل داخل بشید. قبل از این قبل از حج بحث جهاد بود، بعد از این بحث جهاد می آید، جهاد و انفاق. لذا شیخ ما معتقد است این آیه هم درباره جهاد است. یا ایها الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافه. ای مؤمنین در اسلام به صورت کامل داخل بشید. حالا شأن نزول آیه وقتی که مورد خاصی باشد، حالا شأن نزول های مختلفی بیان می‌کنه، ولی دستور یک دستور کلی و دستور عامی هست. خداوند می‌فرماید در اسلام کامل داخل بشید. این مسلمانیه که بعضی از ما دارند که در بعضی از مسائل مسلمانند، در بعضی ها دیگه هرچی که دلشون بخواد. این کافه نیست، این کامل نیست. مثلا نماز میخونند، در بعد عبادات مسلمانه، اما در بعد معاملات میگه که منفعت خودم را نگاه میکنم. یه جای منفعت ایجاد میکنه یک معامله ربوی انجام بده، یه جای منفعت رشوه را ایجاب میکند. این دیگه مسلمانی کامل نشد، کافه نشد. یا مثلا در نماز و روزه و عبادات و معاملات میاد مسلمانه، ولی در بقیه مسائل زندگی، در معاشره، آداب معاشره یا در حقوق، اونجا هرچی که منفعت ایجاب میکنه. در رسم و رسوم نگاه میکنه، عرف چی میگه، منطقه چی میگه، دستور خدا را نگاه نمیکنه، دنبال رسومات میره، دنبال خرافات میره، دنبال منکرات میره. این هم مسلمانی کامل نشد. یا اینکه در همه امور که مربوط به عمل کردن هستن عمل میکنه، اما در وقت جهاد میگه این نمیشه دیگه از من. نه، اگر مسلمانی 100% مسلمان شو، درصدش را پایین نیار. این آیه همین را میگه، یا ایها الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافه.
ای مؤمنان شما داخل بشید در اسلام، کامل داخل بشید، ناقص داخل نشید. ولا تتبعوا خطوات الشیطان، شما دنبال نکنید گامهای شیطان را، یعنی از شیطان تبعیت نکنید، پیروی نکنید. بالتفرق و التفریق، یکی را عمل بکنید یکی را عمل نکنید، یکی را انجام بدید یکی دیگر را نادیده بگیرید. نه، این تبعیت از شیطانه دیگه. هر جا که دل ما خواست، منفعت ما ایجاد کرد، انجام میدیم، هر جا که نکرد نمیدیم. انه لکم عدو مبین، همانا اون شیطان برای شما دشمن آشکاری هست، دشمن ظاهری هست. اون در فساد شما هیچ کوتاهی نمی کند. فَإِن زَلَلْتُم من بعد ما جاءتكم البینات، حالا دیگه جای لغزش نیست، علم آمده، بینات آمده. گرچه قبلا هم خدمت شما عرض کردم که بعضی میگویند این در رابطه با بعضی از علماء یهود هست که بعضی از احکام را میگفتن بر اساس دین موسی هم عمل میکنیم، بر اساس دین اسلام هم عمل میکنیم. نه دیگه، الان که دلائل را دارید، علم آمده، باید بر اساس اون علم خودتون عمل کنید. فَإِن زَلَلْتُم، اگر لغزیدید، زلت خوردید، لغزش خوردید، من بعد ما جاءتكم البینات، بعد از اینکه بینات و دلائل آمده، فَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ عَزِيزٌ حَكِيمٌ، بدانید که خداوند غالب هست و کارهای خدا با حکمت. اون وقت خداوند عزوجل بر اساس قدرت خودش و بر اساس حکمت خودش خدا اقدام میکند، رسیدگی میکند. هل ينظرون الا ان يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الامر. اینا منتظر چی هستن که عمل نمی کنند؟ اینها منتظر نیستند مگر اینکه بیاید خداوند در سایه از ابرها و همچنین ملائکه بیایند و امر فیصله بشه. و قضی الامر، منظور چیه؟ ببینید، بعضی معتقدن این آیه از متشابهات است، آنجوری که یلیق بشأنه تعالی، مطابق شأن پروردگار هست، خدا می آید. اما بعضی معتقدن نه، این آیه چون درباره یهود هست، یهود معتقد است که خدای عزوجل وقتی که می آید طوری می آید که اطرافش را ابرها احاطه کردند و ملائکه، و خداوند عزوجل به این حالتی می آید در اون جایی که با موسی علیه السلام کلام فرمودند و 70 نفر از نخبگان یهود را بردند، اونجا خدای تعالی هم کلام فرمود، ابری بالا سر آمد و صدایی از داخل اون آمد. لذا بر اساس اون اعتقاد و باور یهود با اونها سخن گفته شده. و بعضی معتقدن نه، هل ینظرون، منتظر عذاب خدا هستند. عذاب خدا کنایه از عذاب خداست، چون در قیامت در حدیث صحیح می آید خداوند عزوجل در قیامت وقتی که تمام انسانها در میدان محشر هستند، الله عزوجل تشریف می آورد، الله تعالی اونجا می آید. خداوند کی می آید؟ یه ابری اونجا هست، اطراف ابر تمام ملائکه هستند. خداوند حاضر میشه و سوال و جواب را آغاز می فرماید، حساب و کتاب را آغاز می فرماید. لذا این کنایه از عذاب هست، از آمدن قیامت هست. والله اعلم. چند قول بودن که خدمت شما عرض کردم. علامه آلوسی هست غالبا نوشته
وذلك لأن اليهود كانوا على مذهب التشبيه. يهود بر مذهب چی بودند؟ تشبيه. وكانوا يجوزون على الله المجيء والذهاب، بر خداوند آمدن و رفتن را جایز می دانستند و می گفتند همونطور که ما رفت و آمد داریم خدا هم داره. و كانوا يقولون انه تعالى تجلى لموسى على الطور في ظلل من الغمام، بر موسی در طور تجلی فرمودند همراه با ابرها، در میان ابرها آمدند. لذا اینجا بر اساس قول اونها و بر اساس ذهنیت اونها تعبیر شده. بالاخره اصل همون بحث اولی هست، چون در قرآن هم آمده، در حدیث هم به همین صورت آمده. خداوند در روز قیامت میاد. ما معتقدیم این آیه از متشابهات است. خداوند می آید همینطور در عرض کنم که همراهی با ابرها فرشتگان، اما کیفیتش را الله بهتر بداند. اونطوری که حقیقتش هست ما بهش ایمان داریم. و الی الله ترجع الامور، به سوی خدا برمیگردد همه امور. سل بنی اسرائیل کم آتیناهم من آیه بینه. خب خداوند عزوجل گویا تخویف بیان فرمودند در آیه گذشته که منتظر عذاب خدا هستید. حالا نمونه از عذاب در اینجا بیان میشه، نمونه از تخویف دنیوی. میخوایی نمونه از اون عذاب را بدونی؟ برو از بنی اسرائیل بپرس که برای بنی اسرائیل چقدر آیات روشن و واضحی خدا تعالی بیان فرمود، فرستاد. معجزات ظاهر موسی علیه السلام بودند، دلائل بودند، تورات بود. اما اونها چیکار کردند؟ اونها تبدیل کردند نعمتهای خدا را به نقمت و عذاب. نعمت را تبدیل به نقمت کردند، نجات را تبدیل به عذاب کردند. پس شما مخاطبین مثل اونها نباشید. سل بنی اسرائیل، از بنی اسرائیل بپرس، سؤال کن. کم آتیناهم من آیت بینه، چقدر ما به آنها دادیم از آیات روشن. آیات روشن عرض کردم هم شامل معجزات موسوی میشه، هم آیات مبرهن تورات میشه. اما و من یبدل نعمت الله، هر کسی تبدیل کند نعمت الله را، میتونی پایینش بنویسی کما بدل بنو اسرائیل، همان گونه که بنی اسرائیل تبدیل کرد. و من یبدل نعمت الله من بعد ما جاءته، هر کسی نعمت الله را تبدیل بکنه بعد از اینکه نعمت پیش او آمده. اونا چطور نعمت را تبدیل کردن؟ ببینید پیش اونها آیات بینات آمد. المراد آیاته و دلائله، آیات و دلائلی که بر وحدانیت خدا بود. و هی من اجل اقسام نعم الله، از بزرگترین اقسام نعمت خدا همین آیات دال بر بزرگی خداست. ببینید خداوند برای ما هم آیات زیادی داده، نعمتهای زیادی داده. یک نعمت مادی هست که ما همه چیز داریم در زندگی خودمون، هیچ کسری نداریم. از نظر خوراک، پوشاک، مسکن، مرکب، همه چیز هست. اما از همه اینها بزرگتر اون آیاتی هست، اون نعمتهایی هست که ما به وسیله اونها خدا را میشناسیم و آخرتمون را میتونیم اصلاح کنیم، درست کنیم. از همه اینها مهمتر اونها هستند. پس به بنی اسرائیل هم هر دو نوعش داده شد، هم مادی هم معنوی. اما می فرماید و هی من اجل اقسام نعم الله، این آیات دلائل از بزرگترین اقسام نعمت های خداست. لانها اسباب الهدى والنجات من الضلاله، چون این آیات
در واقع اسباب هدایت میشه و اسباب نجات از ضلالت میشه. لذا الله می فرماید و من یبدل نعمت الله من بعد ما جاءته، هر کسی تبدیل کنه نعمت خدا را بعد از اینکه نعمت پیش او آمده، فإن الله شدید العقاب، همانا الله عزوجل سخت عذاب میده، یعنی نعمت را از او میگیرد. نجات تبدیل به عذاب میشه، امنیت تبدیل به خوف میشه، صحت تبدیل به چی میشه؟ به مرض میشه. الله تعالی انواع گرفتاری ها برایش پیش میاره. زین للذین کفروا الحیات الدنیا، اینجا خداوند عزوجل علت را بیان میفرماید. وقتی که اینجا شما بنویسید علت برای تبدیل نعمت الله، خود به خود ربط آیه مشخص میشه با ما قبل. ببینید چه چیزی باعث میشه که انسان نعمت خدا را تبدیل بکنه به ناسپاسی، به نقمت. حب دنیا، زرق و برق دنیا، انحماک و غرق شدن در مادیات. لذا الله عزوجل می فرماید این مسائل باعث گمراهی انسان ها میشه. زین للذین کفروا الحیات الدنیا، آراسته شده، این آثار حب دنیا است، آراسته شده، مزین شده برای کسانی که کفر کردن زندگی دنیا. اونها هم مغمشون اول و آخرشون همین زندگی دنیا است. به همین دلیل است که ویسخرون من الذین آمنوا، مسخره میکنن آنهایی را که ایمان آوردند. این نتیجه حب دنیا است که انسان چیکار میکنه؟ مؤمن را تحقیر میکنه، مؤمن را توهین میکنه، اینقدر مست دنیای خودش هست که نسبت به مؤمن اساءه ادب میکنه. این در دنیا است، اما همیشه این حالت نمیماند، در آخرت بالخصوص. الله میفرماید والذین اتقوا فوقهم یوم القیامه، آنهایی که در وجود اونها تقواست، پرهیزگاری هست، دوری از کفر و شرک، دوری از گناه و معاصی، اونها در برتری هستند، در وضعیت برتری هستند در روز قیامت. فوقهم یوم القیامه، بالاتر از این هستند در روز قیامت. اما در دنیا، رزق دنیا این بر اساس شایستگی و مقبولیت نیست، این بر اساس مشیت خداست، تقدیر خداست، تقسیم الهی است. والله یرزق من یشاء بغیر حساب، الله است که رزق میده هر کسی را که بخواد بدون حساب میده. لذا بعضی را زیاد میده، بعضی را کم میده، این به مشیت پروردگار بستگی داره. کان الناس امتا واحده، بحث جهاد بود. اینجا خدای عزوجل دلیل جهاد را ذکر می فرماید، هم دلیل جهاد هم دلیل بعثت انبیا. چه نیازی هست که این همه پیغمبر؟ آیا یک پیغمبر کافی نیست دین را نشان بده تا آخر مردم به همون عمل بکنند؟ آخر مردم بر یک مسیر نمی مانند. بعد از پیامبران افرادی می آیند و در دین اختلاف ایجاد می کنند، در دین خرافات ایجاد می کنند، در دین تفرقه ایجاد می کنند. چنان تفرقه و راهها زیاد میشه که مردم سردرگم می مانند. لذا یکی از فلسفه های جهاد مبارزه با این نوع افراد هست، افراد فتنگر. لذا الله می فرماید کان الناس امتا واحده، مردم همه بر امت واحده بودند، ای متفقین علی التوحید. روح المانی گفته همه یک تا پرست. اما فبعث الله النبیین مبشرین و منذرین، اینجا میتونیم مقدر بکنیم فاختلفوا را، یعنی نیازی نبود پیغمبر بعداً بیاد. چرا پیغمبران آمدن؟ فاختلفوا. این فاختلفوا را از کجا مقدر میکنیم؟ از ادامه آیه معلوم میشه. پس اختلاف کردند
بر این توحید نماندند، متفرق شدند، گروه گروه شدند، دسته دسته شدند. پس خداوند فرستاد نبیین را، در حالی که این نبیین مبشرین هستند و منذرین. گروه که بر مسیر درستند اونها را بشارت میده و اونهایی که بر مسیر خلافند انذار. و تنها الله عزوجل برای علاج اختلاف انبیا نفرستاد، کتاب هم فرستاد. امروز تنها راه اختلاف بین مسلمانان و علاج اختلافات کتاب خداست. همه بیایم روی این یک محور جمع بشیم و هم متحدیم. عقایدمون را، افکارمون را، اعمالمون را، اخلاقمون را با این تطبیق بدیم. اختلافی نمیماند. لذا الله می فرماید و انزل معهم الكتاب بالحق، نازل فرمود همراه با اونها کتاب نازل فرمود، به حق نازل فرمود. لیحکم بین الناس فیما اختلفوا فیه، تا که این انبیا فیصله کنن بین مردم در آن چیزی که اختلاف دارن در آن. کتاب میاد و چیکار میکنه؟ فیصله میکنه. اما این عوامل اختلافات کیا هستند؟ کیه که این اختلاف را درست میکنه؟ اختلاف را کی انداخت؟ چرا انداخت؟ کی انداخت؟ چه وقت انداخت؟ این سه سواله. این سه تا را جواب داده. الله می فرماید اختلافات را کسانی انداختند که نسبت به اون کتابها علم داشتند. یعنی اهل علم، افراد عامه، افراد بی سواد. عوام هیچ وقت اختلاف خودشون درست نکردند. علماء دین فروش، علماء باغی و علماء گمراه. کی انداختن؟ من بعد ما جاءتهم البینات، من بعد ما جاءهم العلم. در جای دیگه میخوانیم دلائل برایشون روشن بود، علم پیششون آمد، حقیقت را میدانستند. این زمانش است، بعد از علم، نه اینکه قبلا نمیدونستند. چرا؟ بغیم بینهم، حسادت، طغیانگری، سرکشی، بغاوت. خداوند انسان را از صفات رذیلان نجات بده. این صفات وقتی که بیاید علامت الدهر باشی هم راه گمراهی را میبری. به این خاطر الله عزوجل اینجا نشاندهی می فرماید که چه کسانی اختلاف انداختن و مختلف فیه، اختلاف نکردن در این مسائل الا الذین اوتوه، مگر کسانی که آن کتاب به اونها داده شد. یعنی اهل کتاب، اهل علم با سواد. کی؟ من بعد ما جاءتهم البینات. این اختلافات را بعد از این که دلائل روشن و واضح پیششون آمد، یعنی حق واضح بود برشون. چرا؟ بغیم بینهم، ای بینهم و بین دعات التوحید، به خاطر حسادت بین اینها و بین دعوتگران توحید. با دعوتگران توحید حسادت داشتند. علماء یهود حق را می دانستند. چرا با رسول الله صلی الله علیه وسلم هماهنگ نبودند؟ چرا ایمان نیاوردند؟ به خاطر اینکه حسادت داشتند. می گفتند ایشون از فرزندان اسماعیل، ما منتظر بودیم از فرزندان اسرائیل کسی بیاید، از بنی اسرائیل کسی بیاید. پس این هست علت اصلی. الله می فرماید فهدى الله الذین آمنوا. خداوند چه کسانی را هدایت کرد؟ قبلا خدمت شما عرض کردم برای هدایت، قبل از هدایت چی لازم است؟ انابت، اراده. آمنو، شیخ ما می فرماید که ای قصد الایمان، او که از قبل ایمان داشته خدا چطور او را هدایت کرده؟ تحصیل حاصله. فهدى الله الذين آمنوا، ای فهدى الله الذين قصدوا الایمان. کسانی که در وجود اونها انابت بوده اونها را خدا هدایت کرده.
کسانی که در وجود اونها تعصب نبوده، عناد نبوده. فهدى الله الذين آمنوا، خداوند راهنمایی فرمودند، هدایت فرمودند آنهایی را که قصد ایمان داشتند. لما اختلفوا فیه من الحق باذنه، هدایت و راهنمایی فرموده در آن چیزی که مردم اختلاف کردند در آن از حق. خداوند اونها را هدایت فرمود به اذنه، با اذن خودش، با توفیقات خودش. و این خداست که کسی را هدایت میکنه. والله یهدی من یشاء الی صراط مستقیم. و خداوند هست که هدایت میفرماد کسی را که بخواهد به صراط مستقیم. بعد از این الله عزوجل، این خدمت شما عرض کردم به خاطر اینکه آیات، ربط آیات برای شما مشخص بشه، دوباره یادآوری میکنم. این علت و فلسفه جهاد بود. یکی از دلایل جهاد اینه که باغیانی میاند و در دین رخنه میکنند، اختلاف ایجاد میکنند، مردم را سرگردان میکنند، مردم را به سوی گمراهی میکشند. پس این یکی از دلایل عمده چی هست؟ جهاد هست. اما بعد از این ترغیب به سوی جهاد، ام حسبتم ان تدخلوا الجنه ولما یأتکم. حاصل و خلاصه این آیه یعنی ترغیب الی الجهاد اینه که باید در این مسیر مصائب را برداشت کنید، سختی ها را برداشت کنید، از مصائب نهراسید، عقب نشینی نکنید، نترسید. الله عزوجل می فرماید که ورود به بهشت، دخول به بهشت با تحمل شدائد است، با تحمل سختی ها است. واقعا دنیا همیشه برای اهل حق سخت بوده و سخت هست. گاهی عزیزانی از جاهای دور و نزدیک می آیند و همش از مشکلات می گویند، بالخصوص دینداران، کسانی که میخوان در مسیر دین حرکت کنند. برای اونها مشکلات هست، برای اونها سختی ها هست. به ذهن می آید که در کدام زمان از تاریخ بوده که اهل حق مشکل نداشتند؟ در همه ازمنه، در همه ایام مشکلات بوده. خود رسول الله صلی الله علیه وسلم در زندگی 23 سالش بیشتری مشکلات را تحمل کرده، بیشترین رنج ها و مصائب را دیده. زندگی 13 ساله مکه را ببینید. بعد از اینکه در مدینه طیبه تشریف آوردند، هر روز از طرف دشمن محاصره بود، جنگ بود، درگیری بود، بهترین یاران شهید می شدند، بهترین دوستان را از دست می دادند. مشکلات. کدوم روز بود که مشکل نباشه؟ کدوم 2 روز متوالی بود که حتی شکمشون سیر بشه؟ لذا مشکلات همیشه هست. نه اینکه همیشه هست و هیچ وقت روز خوش نمیاد، روزهای خوش هم می آید. بالاخره اگه یک روز احد هست، یک روز دیگه بدر هست. یک روز اگر محاصره هست در مکه، یک روز دیگه فتح مکه هم هست. روزهای خوش هم هست. اما اینکه ما بخواهیم که همین دنیای ما بهشتی بشه، هیچ ناگواری نباشه، هیچ سختی نباشه، اینم نمیشه. سختی ها برای مؤمنین بیشتر از راحتی هایشون هست. راحتی ها هم خدا میده به بندگانش. یه روزی میفرماید نصر من الله و فتح قریب، اذا جاء نصر الله والفتح و رأیت الناس يدخلون فی دین الله افواجا. یه روز این را میفرماید، یه روز دیگه میگه واصبر و ما صبرك الا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. هر مکر توطئه میکنند، نگران نباش، صبر کن. پس سختی ها بیشتره. لذا اینجا الله عزوجل میفرماید شما فکر میکنید که همینطور به بهشت میرید بدون تحمل شدائد، بدون کشیدن رنج ها؟ ام حسبتم ان تدخلوا الجنه، آیا شما میپندارید اینکه وارد بهشت بشید؟
ولما یأتکم مثل الذین خلو من قبلکم، در حالی که پیش شما هنوز نیامده. مثل الذین یعنی واقعات اونهایی که خلو من قبلکم، مثل واقعات و مثل مصائب اونهایی که قبل از شما گذشتن نیامده. بازم خداوند بر آحاد این امت لطف فرموده، اون سختی هایی که در گذشته بوده در امت ما نیست و به ما هم آموزش داده که همیشه اینطور دعا کنید: ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته على الذين من قبلنا. لذا اون حالات الله می فرمه بر شما نیامده. حالات اونها چی بود؟ خلاصش: مستهم البأساء والضراء، به اونها رسید انواع ضررها و انواع آسیبها، آسیبهای مالی و آسیبهای جانی. البأساء آسیبهای مالی را میگند، ورشکستگی های مالی. و الضراء آسیبهای جانی را میگویند، بهترین عزیزان را از دست میدادند. و زلزلوا، و به تزلزل افتادن. زلزلوا به انواع البلایا، با انواع مصیبت ها به تکان افتادند. یعنی چنان مصائب بر اونها فشار آورد که مثل زلزله که چطور تمام عالم را تکان میده، اونها را خوب تکان داد. چنان تکان داد که حتی یقول الرسول والذین آمنوا، حتی که رسول اونها و مؤمنین اونها به التجا و تضرع افتادند، به دعا و زاری افتادند. حتی یقول الرسول، حتی که رسول میگفت و کسانی که مؤمنین بودند والذین آمنوا معه بهش ایمان آورده بودند: متى نصر الله، خدایا نصرت تو کی هست؟ این استفهام طلبی هست. قبلا خدمت شما عرض کردم گاهی به صورت سوال ما یک چیزی را طلب میکنیم، از دوستمون یه لیوان آب میخوایم، به صورت سوال میگیم: یک لیوان آب به من میدی؟ یعنی به من بده. خدای نصرت تو کی هست؟ یعنی خدای نصرت را بیار. لذا هم پیامبرشان هم مؤمنین میگفتند: متى نصر الله، بار الها این یاری تو، این حمایت تو از ما مظلومین کی هست؟ الله عزوجل پشت سر اعلام می فرمود این اجابت الهی است. الله می فرماید: الا ان نصر الله قریب، خبردار آگاه باشید همانا نصرت الهی قریب هست. اون فتح و موفقیتی که از سوی الله می آید نزدیکه. لذا بعد از این تزلزل ها برای اونها نصرت می آمد. بنابراین در راه جهاد تحمل شدائد هست، تحمل سختی ها هست. باید سختی ها را تحمل کرد، باید برداشت کرد. خب پس در کنار جهاد خدمت شما عرض کردم انفاق. البته انفاق دو نوع هست، یکی انفاق در راه خدا و یکی انفاق به مصارف دیگر که اینم انفاق در راه خداست. به خویشاوند و به یتیم و به مسکین و به فقیر و اینها هم چی هستند؟ انفاق در راه خدا هستند. بعد از این بحث انفاق میاد. یسألونک ماذا ینفقون، از شما سوال میکنند که چی خرج کنند، چی چیزی در راه خدا خرج کنند. ببینید این سوال درستی هست، اما مهمتر از این اون مصرف از کجا خرج کنند. این آیه در جای دیگه مطابق سوال جواب داده شده. در همین سوره شما میخواند قل العفو، چی خرج کنید؟ مازاد از نیازتون، اون چیزی که بیشتر از حاجت شماست اون خرج کنید. اما کجا خرج کنید این مهم است.
خداوند چند تا از مصارف بیان میفرمه. فللوالدین، اولین چیز برای والدین، پدر و مادر. بهترین مال انسان اون مالی هست که برای پدر و مادر مصرف میشه، برای ما یحتاج پدر و مادر، لباس اونها، خوراک اونها، درمان اونها. این مال واقعا مبارکی است و این فرزند هم فرزند مبارکی است که این توفیق را دارد که حقوقش را میگیرد، بخشی را برای پدر و مادر مصرف میکند. شاید خودش هم نیاز داشته باشد ولی بهترین مال این مال است. فللوالدین، و بعد از والدین والاقربین، بقیه خویشاوندان. هم صله رحمی هست و هم عرض کنم که دفع حاجت فقیر است. این اقربین هم از طریق والدین اقربین ما شدند، خویشاوند ما شدند، چون که یا فامیل پدر یا فامیل مادر است. پس بعد از نوبت والدین نوبت اقربین است. والیتاما، یتیمها، اونهایی که سایه پدر و مادر را از دست دادند. والمساکین، بازم در یتیمها هم انسان همین عرض کنم خدمت شما چی را در نظر بگیرد، ترتیب را. از میان یتیمها اول اونهایی که نسبت دارند، خویشاوندند، اونها اجرشون از اون یتیمهایی که هیچ نوع نسبتی ندارند بیشتره. بعد از اینکه از اینها تمام شد مازاد، یا اینجا از این نوع یتیمها نیست، بعدا به بقیه یتیمها. هر کسی باید یتیم خودش را، خویشاوند خودش را، نزدیک خودش را دریابد. وقتی که همه مردم رسیدگی بکنن، این کسانی که دستشون درست مال دارن در همه هست، در هر شهری هست، در هر فامیلی هست، در هر گروهی هست، اون وقت کسی حاجتمند نمیماند. اون وقت جامعه یک جامعه غنی میشه. ولی متاسفانه به این فرامین عمل نمیشه. والمساکین، به مساکین، مساکین اونهایی که هیچی ندارند. او مسکینن ذا مطربه، اگر تو خونش بری بگردی خاک میبینی، بغیر از خاک چیزی دیگه نیست. و ابن السبیل، به مسافری که درمانده هست، کرایه برگشت ندارد، نیاز خودش را ندارد، پول ندارد غذای شب بخورد. لذا اینها مصارفی هستند. این مصارف مهم هستند. و ما تفعلوا من خیر، اون چیزی که شما از هر خیری انجام بدید. ببین، خیر به مال هم اطلاق میشه، به غیر مال هم اطلاق میشه. اگر به غیر مال اینجا معناش بکنیم تعمیم میشه، هر خیری که از دست شما بشه. ببینید گاهی اینطوره که شما توان مالی ندارید ولی توان بدنی دارید، جانی دارید، کسی را کمک میکنید. کسی فقیری هست، دستش را میگیرید، بارش را میبرید تا جایی میرسانید، راهنماییش میکنید، الدال علی الخیر میشید، یک سرمایه‌داری را راهنمایی میکنید. لذا اینا همه و ما تفعلوا من خیر هستند. فان الله به علیم، همانا الله عزوجل نسبت به این چیز دانا هست و علیم هست. بعد از این الله عزوجل بحث جهاد را دوباره مطرح میفرماید. کتب علیکم القتال، بر شما جهاد نوشته شده و هو کره لکم، در حالی که طبعا اون برای شما چی هست؟ شما اون رو نمیپسندید، مکروه هست، یعنی به نظر شما ناپسند هست، شما از او طبعا دوری میکنید. طبیعی است دیگه، انسان دوست نداره بره زخمی بشه، کشته بشه، قطع عضو بشه. در جهاد اینا هست. اما الله عزوجل میفرماید که در چنین مسائل شما به اون طبیعت و به اخلاق خودتون نگاه نکنید. فرمان پروردگار، معلوم میشه که فرمان پروردگار بر
تمام مسائل حتی عقلی مقدم هست، گرچه دستورات خدا همه با عقل مطابقت داره، اما بعضی جاها عقل ما قاصره، عقل ما نمیکشه، عقل ما متوجه نیست، نمیفهمد. مثلا همین جهاد را خدمت شما قبلا عرض کردم، فلسفه جهاد در غالب آیات هم می آید. جهاد که باشه فساد نیست اگر به معنی واقعی باشه، جهاد اگر باشه ظلم نیست، جهاد اگر باشه امنیت هست. چرا؟ چون زورگویان حساب کارشون را می کنند، فاسدان حساب کارشون را خواهند کرد. پس این زحمت داره، تکلیف داره، اما منافعش در همین دنیا، اون که در اون دنیا بماند. چه بشارت هایی برای مجاهدین خداوند وعده فرموده در همین دنیا. لذا الله عز وجل می فرماید و عسى ان تکرهوا شیئا وهو خیر لكم، چه بسا نمی پسندید چیزی را در حالی که وهو خیر لكم در واقع خیر است برای شما. و عسى ان تحبوا شیئا، و چه بسا این که دوست می دارید چیزی را. بعضی وقتا هستن که یه چیزی را شما خیلی دوست دارید، مثلا امنیت را، ماندن در خانه را، از کنم که رفاه را، ولی و هو شر لکم، اون هم برای شما ضرر هست، جهاد نکردن را. پس والله یعلم و انتم لا تعلمون، خداوند میداند و شما نمیدانید. یعنی حقیقت هر چیز را خدا میداند، منفعت هر چیز را خدا میدوند، ضرر هر چیز را هم خدا میدوند. بنابراین هر چیزی که عقل شما یا هوای نفس شما یا خواهشات درونی شما میگه برخلاف دستور خدا هست، به اون عمل نکن، به درون خودت نگاه نکن، به تمایلات شخصی خودت نگاه نکن. اینجا به فرامین پروردگار، به دستورات رب توجه کن و بالاخره عمل بکن، چون که والله یعلم و انتم لا تعلمون. صدق الله مولانا.